سلام، به نام خداوندی بخشنده مهربان. خدا را شکر که ما را به این روز پنجشنبه که 16 ماهگی 2021 است رساند. این هفته خاصی بود. چرا خاص؟ چون هر روز که می گذرد عمر بدگوهران کم می شود و ظلمشان زیاد. اما چرخ دنیا قرار ننشسته است. با چرخ زدن خود دنیا را دارد تنگ و تاریک برای تنگ دلان می کند و جا و منزلت هر آن زنده دلی که دروغ نمی گوید و عاشق عدالت است بالا می برد. همیشه این را باید دانست که در دنیا دو سیر پنهان نهفته است. سیر اول این است که انسان ناپاک و زورگو و ظالم در ظلم خود غوطه می زند و غرق می شود تا حدی که خود را فراموش می کند. سیر دوم این است که انسانی پاک و راستگو و راست قول را خداوند در دلش عدالت را پنهان کرده است و در هر کجایی که راستی و حقیقت را ببیند به آنجا شتاب می کند و راستی و انسانی را می آموزد. هر نفری که این سخنها را گوش دارد و احساس می کند در دلش عدالت هست، دلش گرم می شود و ناخواست احساس خوشبختی می کند. من در این برنامه از شما خواهش می کنم با احساس و غرور پاک باشید تا در طول این برنامه خود را خوشبخت احساس کنید و بتوانید بدون اینکه خسته شوید برنامه را تا آخرش تماشا کنید. در بازپخش کردن این برنامه و لایک گذاشتن کمی نکنید تا به این معرکه پر از محبت همه شامل بشوند و از دوستان خواهش میکنم که برای من بگویند که اول صدای مرا دارن یا نه. خب صدای من دارین دوستای عزیز؟ خب و چنانه که ما و شما امروز ها میدونیم فصل زمستان هم در ما را میکوبه و امروز چنانه که همه ما و شما میدونیم مردم ما را بزوری و از آن جمله جوانان را میخواهند به خدمت ببرند. به خدمت نه، به خدمت مادر وطن نه، بزوری میخواهند مردم را به خدمت ببرند. این یک کاری هست که برای هر یک جوان این کشور خیلی بد تمام می شود. چون که شما میدونید موضوع امروزه ما مثل همیشه 50% درباره مشکلی های داخلی کشور و 50% درباره سیاست جهانی. موضوع اول درباره آن است که چرا جوانها را به زوری به خدمت مادر وطن میبرند. دور نرفته باید بگویم که این خدمت مادر وطن نه، بلکه جوانها را به مبلغ یا به مزد کاری در خانه های رئیس ها و کاسلیسان دربار زلالت کار فرمیدن است. بله، امروز خدمت برای جوانهای ما بد تمام می شود. چرا؟ فصل تیر ماه تمام شد. می بایست دیگر به قول مردم ما ابله نکنند، اما باز هم این کار غیر قانونی را انجام می دهند و غرور جوانان را از همه مهمتر این را باید درک کنند. در دلهای خسته و گرسنه آنها سبز نشده می کشند. وقتی که یک جوان اشک می ریزد و با چشمان پر از آب ناله و زاری می کند، کسی به داد او نمی رسد، همین جاست که جسارتش دیگر زخم‌آلود می شود. به زور او را به خدمت می برند، غرور او شکسته می شود. بله،
درباره اشک گفتم. امروز من وقتی که ناله های جوانان را میبینم دلم ریش می شود، چون در کشورهای دیگر جوانها در سن و سال جوانی تنها وظیفه رشد کردن دارند، باید رشد بکنند، باید سواد بیاموزند. اما در کشور ما ظالمان به زوری غصب کرده ای که حتی تا به سر قدرت آمدنشان بیل و کتمن را از همسایه قرض می گرفتند و برای 1 لیتر سلرکه در کلخاس 18 ساعت کار میکردند. امروز آنها پیشوا و مردم هر روزش در بیچارگی و تنگ دستی می گذرد. در روزهای زمستان به جای کمک کردن به مردم، دست یاری رسانیدن به آنها ظلم می شود و جوانهای آنها را به زور به خدمت می برند. اینها وظیفه دارند که با هر راه غروری همت مردم ما را شکنند. راه حل چیست؟ راه حل مبارزه و مقاومت در برابر این کوچمنچی های آلوچخور و غارتگران تاریخ و اجداد ما است. یگانه راه مبارزه است. در سیاست جهانی چی میگذرد؟ این موضوع دوم است. اسرائیل به ایران تهدید کرده است که در حالت صاحب شدن ایران به بمب اتمی به ایران حمله میکند، حتی اگر امریکا کمکش نکند. دیگر راه به جز حمله کردن به ایران ندارد، چون این گفت رئیس جمهور اسرائیل. در برنامه گذشته ما درباره هجوم روسیه به اوکراین گفتیم و از این طرف شدت یافتن تهدیدهای اسرائیل به ایران نیز جامعه جهانی را به تشویش آورده است. همه دوستانی که میخواهند با ما در برنامه هم صحبت شوند و صحبت خوشی داشته باشند، از همه شما خواهش میکنم که تلفن‌های خودتون بالا بمانین تا اینکه گردن‌های شما خم نشود. رگ‌های گردن شما خیلی آسیب پذیر هستند، میتوانند در خم کردن گردن شما یا اینکه پایین آوردن گردن شما رو ناراحت بسازن. و همون خاطر خواهش میکنم که همین میگن که سرخمی هم در مردی و انسانی بده، هم در تلفن تماشا و در تلویزیون تماشا کردن هم اگر سرت خم باشه عصبات ناآرام میشوند. این یک نصیحت کوتاه برای شما دوستان بود که فایده ببرید، نه اینکه خوب. دوستای عزیز، من از لینک برنامه را در اینجا میگذارم. مدیراتورها در اینجا هستن، همه کسا. من از لینک برنامه را میگذارم. از نفرایی که در اینجا حضور دارین خواهش میکنم که برنامه را بازپخش بکنین، لایک بگذارین تا اینکه دیگر نفرها هم بتونن شامل این برنامه شوند. بله، در روزهای قبل ما برنامه را ساعت 19:30 به وقت آلمان میگذراندیم، اما امروز به خلاصه آمدم چون یک برادر بود، خواهر بود، از مسکو برای من نوشت که در ما خیلی دیر می شود و خواهش داشتن که کمی بروقتر این برنامه برگزار شود و من نیز کوشش کردم که کمی بروقتر به صحبت بیام و با شما صحبت کنیم، صحبت خوشی داشته باشیم. که و یک خواسته دیگر دارم از شما دوستان عزیزی که در اینجا این برنامه را تماشا میکنین. میخوام که خوشحال باشین، خنده در تو باشه. بله، دنیا با همه مشکلاتش میگذره، چی گپی هست در دنیا چی گپی نیست، اینها همش ماندنی هستند. اما ما و شما امروز تاریخ نویس هستیم. امروز وقتی آن آمده است که ما و شما تاریخ بنویسیم. بله، هر یک انسانی که در این دنیا می آید یک تاریخ می نویسد و از این دنیا رحلت می کند و می رود و ما و شما نیز از دیگر انسان ها بالا نیستیم و مثل همه انسان ها این دنیا را پدرود خواهیم گفت، اما باید یک نام نیک در تاریخ برای خود داشته باشیم، یک نام نیک برای خود گذاشته باشیم که در آینده وقتی که فرزندهای ما، وقتی که نبیرگان ما این نوارها را تماشا میکنند، وقتی که آنها تماشا میکنند که پدر بزرگان آنها چی میگفتند و چی اشک و چی دل سردی و چی دل خون بودن برای ملت، برای وطن، آنها از ما و شما عبرت میگیرند. هر یک نفری که امروز صحبت میکنی، خدمت میکنی، کار میکنی، مبارزه میبری، ایرا بفهم که در آینده فرزندان و نبیرگان تو از تو فخر خواهند کرد و آن تاریخی کوچکی نوشته تو را خواهند خواند و برای تو
دعای نیک خواهند کرد. خوب، در اینجا من باز هم چنانه که به شما بعد دادم لینک برنامه را میگذارم دوستای عزیز که برای ما بیشتر دوستای عزیز داخل برنامه شوند و ما نیز کمی صبرم میکنیم با برادرایی که در اینجا کامنتر می نویسن. میتونین سوالای خودتون بنویسین و خوب دوستای عزیز، من در این چتم میگذارم لینک برنامه را. در اینجا من پیامنده که برنامه را گذاشتم. دوستای عزیز، شما نیز از اینجا میتونید استفاده برین و مدیریتورای عزیز خواهش میکنم اینا را شما کپی بکنین و برای انسان هایی که در یوتیوب نمیبینن که چطور داخل شوند برای انسان ها بفرستین. خب، چون که همه ما و شما میدونیم یا اینکه شاید همه ما و شما تا حال با خبر نیستیم، در کشور ما با خدمت بردن جوان ها که تیرماه می بایست تا آخر تیرماه تمام شود، تمام نشد و جوان های ما را به زور دارند به خدمت میبرند. برای از طرف دیگر اگر نگاه کنیم آنها میخواهند با این راه پول کار بکنند و هم جوان ها را غرورشون بشکنند. ما وقتی که درباره غرور صحبت کردیم، چطور از غرور یک انسان زخمی می شود، چطور یک جوانی که تا حال از 100 گلش یک گلش نشکفته است غرور را شکسته می شود، در حالتی که وقتی که یک جوان امروز در تمام دنیا نگاه بکنیم کم جوانایی را می بینیم که گریه و زاری میکنند، اما جوانهای ما امروز در گریه و زاری هستند. وقتی که یک نفر به خدمت میبرند، وقتی که سر یک نفر ظلم میشود، دیگه از اینه که دیگه هیچ کار کردن نمیتونه، تنها گریه میکنه و زاری میکنه، لانه میکنه، اما به داد او هیچ کس نمیرسه. کی باید امروز به داد مردم ما برسه؟ کی امروز باید به داد جوانهای ما برسه؟ امروز کشور ما دارد به 10 میلیون نفر میرسد. شما چی میخواهید با این ملت بکنید؟ و کیها هستند که وظیفه دار هستند که خدمت به زوری نباید جوانها را برد؟ این چیزها باعث آن میشوند که یک ملت غرور شخصی خود از بین ببرد. وقتی که جوانهای یک ملت عشق میریزند، وقتی که جوانهای یک ملت بدون اینکه بدون اینکه آنها را ضربه بزنند آنها عشق میریزند، این به آن معنا است که جامعه در یک راه خطایی رفته ایستاده است و این راه خطا را ما چطور میتونیم که درست بکنیم؟ بله، راه اولش همین است که ما باید مبارزه بریم و راه دومش این است که ما باید کوشش بکنیم که جوانهای ما زنده دل باشند، ناامید نباشند برای آینده ملت، چون اگر که جوانهای ما ناامید باشند این میتواند باعث از بین رفتن یک جامعه شود. اینجا یک نفر به نام من با جناب عالی میخوام که در اول صحبت با این شخص صحبت داشته باشم. آمادگی ببینین، میتونین که صحبت بکنین. فرمایید دوست عزیز. سلام علیکم. و علیکم السلام. همون گپ دوام تیم گفتم من بحث روزانگی منوچر ما وقتم کمتر بود رفتم گفتی واسه سیروگا فایرود کرد برایم قامی رو دیدم تا بود درآمد اینا سیروگا گفتی فایرودم کرد. بله فرمایید. ولی من گوش کنم این روز به حضورم بیکارم کاکراس یک گپای ترا گوش کنم دوستان. نه شما بفرمایید صحبت بکنین. یعنی شما که همون بحث او هفته ما را میخواین دوام بدیم، ما میتونیم اون بحث رو دوام بدیم. گپای ما مثل همیشه یک نیستن که برای مردم وعده بدیم که این هر سال برق میآید. ما در هر برنامه موضوع خود داریم. این مثلا درباره همین بازور خدمت بردن جوانها چی گفتنی؟ بازور بردن جوانها به خدمت خیلی ممکن نیست. ایو بود قاعده شگیری اگر باید هر یک مرد خدمت کنه، خدمت وطن. برای کی باید هر یک مرد خدمت کنه؟ برای کی؟
چی تو در وطنت خدمت نمیخوای کنی؟ نه سوال است برای کی باید یک سوال از خودت نه برادر برای کی باید یک آدم خدمت کنه برای کی؟ برای وطنش. برای وطنش. تا او خدمت وطن چی میدروه؟ در خدمت وطن محافظت وطن. بله. فرمو گپ زن. باز چی؟ اینا سالدات. حاضر میبینن همسایه کشورهای ما که سالدات نداریم و نظامی نداریم، کادر نظامی نیست، سالدات نیست. و چه خیلی فکر میکنن؟ خودت چی می‌دی؟ نظر تو چیه همین؟ نظر من همین است که میگویند 200 مرگ جنگی به از 100,000. همون 100 مرد هم نباشه یکی جو 20,000 شوه. اینا خود بس که خدمت باید. یعنی شما با این نظر هستین که در تاجیکستان ما جوانها مرد نیستن که به خدمت نمیروند. یعنی اما مرد پروستا باید خدمت رویم تمام. چرا مردم از خدمت میگریزند؟ چی مشکل است؟ چرا که یک جوانی که میداند که باید خدمت کند، میداند که باید وطن خود حفاظت کند، اما از خدمت میگریزد؟ نمیدونیم برای چی میگریزن. برای که عیب خود مونه. خیلی من تو را میگم اخی عیب خود مونه. این سالداتش میره و یک سال خدمت کرد، دیون سالداتی بیچارهش که اومد ددافشین را سر میکنه. این سلوخا уже با فیسیو تاجیکستان دا میره و میگن نره که میزنن تو سالداتو رو خوشون زدیسیان. اونجا هیچ کیش که رقم نداده. سالدات خورده سه تمام. یعنی حکومتدارا و جناب عالی یگان گناه نداره به گفته خودت. جناب عالی بیاره امر میکنه که زنی همون دمبلور هم جناب عالی همه جد جناب عالی بدایده همه جناب عالی امر میکنه که زنی او سعادت خیز سعادت زن ای بی جناب عالی چه ایجا و خودش عقل نداشته باشه که همون خودشه یک سال پیش میزدن هوای با چی دوام میتی همین کار جو پیدا میکنه همین عقل فهمیش آدم یک جو پیدا میکنه یک جو پیدا میکنه نه منوچر قصدگیریه این همی توجیک در پسی توجیک تیراندازی قصدگیریه براتان فهمیدی تو و اصلاح نمیشه که خودش یک سال زدن و باید اصلاح شوه که من همین فرزندی همسایه‌ام اومده فرزندی همشهرم اومده فرزندی مادری ما اومده همین من چی بزنم که وقت شده خودم زدم و خودش رزبیرت سنه که عقل نداشته ای بی جناب عالی چه اینجا تا جناب عالی میگه زنه یک من سوال از شما گذاشتم برادر عزیز که همین عقل فهمیش آدم یک جا پیدا میکنه مثلا این انسان تولد شد خوب 7 ساله شد همین عقل تمیز انسان پیدا میکنه یکم تعلیم ای پدر و مادرت میگیری همه ایت سای پدر مادر میگیری یعنی مکتب این چیزا اصلا یگان چیزی در کار نیست مورا خدا با شکر وقتش ده معلمای ما استادای ما را درس دادن که تعلیم دادن هوای نمیشدن که تو این میواز ابو معلم بود نمیشه تو همجا کتاب خونده میتونستی حرف جنگ انداخته میتونستی خطیابی نه انا گپ دک جای دوستی عزیز گپ دایی است که خوب گوش کن که بفهمی وقتی که رحمانوف در دوام 30 سال استقلالیت 1 میلیارد دلار در معارف کشور سرمایه گذاری نکرده است وقتی که جوانها برای ریمونت مکتب باید پول جمع کنند برای همه کاری که میشه پول جمع کنند کتابا را باید بخرند با مشکلات به مکتب بروند در اون وقت چطور میتونه که یک جامعه علم بگیره وقتی که یک معلم ماهانش 1000 سامانی با 1000 سامانی چطور میتوند که یک معلم یک جامعه درست تربیت کنه که او برای عسکر شود و همتای خود لد نکنه اگر پیت توری 1000 سامانی 2000 سامانی واشه ما شکم اینه که وقتی که همون جامعه هم تاجیکستان در خودش در یگام همو دولت خودمون یگام پریبل نداره گاسودارство داشته پریبل نی گاسودارство نیست و برای اویلیک دادن باید حکومت خودش پریبل گاسودارство داشته باشه چی دوره مینا من همو کار یک کشوری را به نظر بیار که این یک کشوری که بویای اصلا یگان بویگری در داخلش نداره ما که بویگری داریم ما بسیار بویگری داریم همین کوههای تاجیکستان خودش بویگری است مثال عادی هستن کشورهایی که برادر عزیز حتی نمک ندارن اما تاجیکستان کانی نمک است این مثال عادی که برای همه فهم باشه باید نمک خوردن هم نمیشه بکو این مثال نمیشه بکو رای حل در جای همه که مردم به زور به خدمت میبرند جوانا را غرور شما میشکنن و چرا که یک تاجیکی که اینه مثلا من شما امروز طرفدار رحمانوفین من بر ضد رحمانوف همینطور است همه گوش کردم گپو تو بزیده یعنی من بر ضد رحمانوف هستم شما طرفدار رحمانوف
اما ما و خود به حقارت صحبت کرده ایستادیم. چرا که یک عسکری که در یک راه است و یک کار میکند با همدیگر جنگ میکند و همدیگر عذاب و اذیت میکنند؟ چرا چون این کار میشود؟ آیا شما نمیدونید که یا فکر نکردید که این مشکل در همون معارف کشور باشه، در همون سطح تربیتی باشه که جوانای ما امروز نمیتونن تربیت درست بگیرن؟ من به درستی که من وقتی که مکتب میخوندم، دوستی عزیز، وقتی که مکتب میخوندم انسان‌های بودن در همون صنف که نام خود را تا صنف 8 نوشته نمیتونستن، اما هیچ کس از آنها سوال نمیکرد که نه معلم نه دیرکتور که به خاطر چی شما نوشته نمیتونین. انشا را می نویستن با 4 حرفی که در همون از همون مثلا 100 کلمه گفتن، همون 10-15 کلمه شمی نویستن، تمام هیچ کس از اونها پرسان نمیشید. به خاطر چی؟ به خاطر که معلم ما، نمیخوام نامبر بکنم، وقتی که ما درس میخوندیم روز درسی بود، یکی از معلم های ما را گفت که ما باید بریم او را در گندم درویش یاردمش کنیم. وقتی ما از حسنات ناراضی شدم، من گفتم که من راضی نیستم که یا برگه دوستی هست وای معلم وای استاد نه، وای معلم نه، وای خودش معلم بی تعلیم، وای احمق بودم. وای گفتیان که تو فردا نه شما معلم من احمق نگین. احمق نبود، سوادش خیلی خوب بود، مثلا زبان تاجیکیش، ادبیاتش خیلی خوب بود، اما همون پولی که از طرف حکومت میگرفت، از طرف دولت میگرفت، همون پول بسنده برای زندگیش نبود و مجبور میشید که یک کاری کنه که باز هم زندگیش پیش ببره. فرزندی همسایه را گیره کار بره، شاگردا را کار بره. همین اسکر بچه‌هایی که موضوع ما اسکر بچه‌ها بودن، به زور به خدمت بردن جوان‌ها، همین اسکر بچه‌هایی که امروز به زور به خدمتشون میبرن، همونا در خانه‌های همون کاسالیسانی دربار زلالت و رئیس چهکای شکمدم کار نمینن بی پول. ماجد کار میکنن. من اینشتا تا جواب گفتن نمیتونم براتن. با چی خاطر اگر طرفداری جنابی؟ با چی خاطر طرفداری جنابی؟ من تو را نگفتم که طرف افسر چکویم. من تو را نگفتم و حروما هستن، حرومزاده ها بسیار و جناب گناه نداره در اینجا. هر یک تو از گفته سی که منو چرجون که یا ستارشینی احمق دا او جناب کجا میفهمه که وای ستارشینی احمق چیکار کرده، یا پرپری احمق دا او چاس چیکار کرده، یا کماندیر زبانش همی خوب باشه، یا ستارشینه یا پرپرا یا سرژانت و احمق کار کرده. و جناب کجا میدونه هریتی وای هر یا او باتالیونا چند باتالیونا در تاجیکستان تو خودت میدون چند روتا چند روتا اینا تو در یکم سواب نمیدونم. اینا تو را من نمیدونم. در هر یه روتا کجا میدونی که چی گبرسته در او جناب اسپید نمیکنه کمباتی وای دونه که چیکار کرده. از کجا میدونی؟ تو از همین خودت در سوال 7 فرزند داشته باشی، میدونی که من 7 فرزندی تو در کدام کارو بندم؟ من میدونم نفرایی که 20 فرزند دارن میدونن که فرزنداشو در چی بندن. من میدونم که در همسایه کشوری ما، در همسایه کشوری ما گوش برادر، در همسایه کشوری ما، در همسایه کشوری ما چین است، میدونیم با فکرم. یا میلیارد هم از 1 میلیارد زیاد نفر دارد، اما همه کنترل همون مردم در دست دارن. همه سطح زندگی مردم در دست دارن. خیلی حکومت کمونیستی و دیکتاتوری هم که باشه، باز هم یک قانون، یک راه رویه دارن. اما یک چیزی که یک چیز دیگر باید بگم. یک چیز مهم دیگر شما گفتن که انسان باید از کجا تربیت بگیره؟ از پدر و مادرش. بله، اول پدر و مادر. استاد هر یک که شما اول پدر و مادر. روی خدا را بگو، کج بشین سخن راست بگو. گفته خدا رحمتی بیبین، روی خدا را بگو. اینمی امروز چند فایز جوانهای ما بدون پدر تولد شدن. پدراشون در روسیه هستن، در خارجه هستن و اونو تولد شدن. و اگر او فرزنده که برادر 20 فایز او فرزنده اگر خودش عقل سالم داشته باشه، پدرش در غریبه عذاب کشیده و باید پدر و مادرش حرمت شدونه براتن. اولش حرمت ما و پدر و مادرمون امی تعلیم ما امی سر میشه. و یا خیلی روزی پدرش تو گفته گام میزنه، بعد دیگه چی تو ای اجداد میکنی او کادر چی اجداد میکنی، چی اجداد کنیم او کادر دیگه تمام شه دالش بولش. بزرگان میگن با کلمه های میده چیده نمیچسبن. جواب سوال امروز کشور ما میگوی که یگان دخات ندارن، ما یگان کارگرد نداریم، ما زواد نداریم، با گفته خود ما هیچ چیز نداریم. یعنی یک کشور هستیم که فقط تولید مهاجر میکنیم. خیلی است.
چرا که حکومت در دوام 30 سال وقت داشت همین مشکلات از بین نبرد؟ چرا که رفت نکرد همین مشکلات حکومت در دوام 30 سالی که در سر قدرت هستند و من جواب توضیح میتونم برای 30 ساله که در ولایت بود حکومت تاجیکستان 20 سال همی بند بود که با هر کاری که بعد سال 92 شدگی بود. تو مرا گوش کردی منو چه صحبت می‌کنم و بسیاری بعد همه دفعه استفاده می‌کنم در مواقع درباره همین شما مواقع که ولی معلم که به 100 سوم شد ولی که معلم که 100 سوم شد یک کوپی اورو 150 سوم باید خرید تربیت نباید خرید درست بحث میکنه و یعنی برادر در تاجیکستان باشه روی دون خدا بگو که همین ولی که معلم وزیر چانسوی ای ولی که می‌نیسته 2000 سوم 3000 سوم 5000 سوم ولی که معلمی که همین بگیم پدر مادر همین مطور همین جمعه همین چه 7 سوم ای 7 سوم ای ولی همه برای یکنی مادر سوم میگه این در اینجا تو میگه و 20 سال استاجی کنی و 30 سال استاجی کنی یکنی مادر سوم در اینجا تو میگه اوگالونی که بینیش افرادکانه میتونه 3000 سوم میگیره هر برادر شهیده است مرا هم برادر که در اون افیر تاسم برادر شهیده است همین گپوی مرا بله بله این برادر شنویده است از گپوی خطاب فرمو معلم پاس کن کوشتن 6 استاجی کوری داره 6 استاجی کوری داره یگون نه طرفی مخالف نه طرفی بود حکومت یگون خطر اندازه اونی که معلم بلنده یا که ای میریسه ای اوگلونی امنیتیش هم اوگروا معلم همه میتونه با الله قسم های 250 سوال رو میگیره ما هوایی در داخل فکرات نمیدونیم 500 سوال های ورچه چانس میگیره همه ورچه اوزو پاستن اوزوش پاستن اوزات برادر اوزات پاستن نمیتونی که در استودیو پاستن در استودیو کلان پاس میاو اوزات بسیار پاست های دوستی عزیز پاس نیست های پروس ای خکتی نمیشه شنیده میشه میشه خیلی نمیشه خوب برادر عزیز با استودیو پیوست شد برادر عزیز با استودیو برو رامی عبیدالله رو گماره قصاول جواب کنه ختیمان عبیدالله پیدا شد کو دوست عزیز ما در تاجیکستان چند نوع حکومت داریم مثلا نشنیدم گاوزن از پر دیگه سوال چند نوع حکومت داریم ما در تاجیکستان میتونی نمبر باشه دوست نگاه که دوست عزیز ما حکومت قانونگذار داریم اجراییت داریم و سودی داریم درست سه تا حکومت داریم نگاه که حالا ما میتونیم بگیم که سودای تاجیکستان مستقله ما میتونیم حکومت قانونگذار رو بگیم که مستقل است میتونیم بگیم ایسا صدات گم شد کو گپ زن الو صدات نیست همین استودیو منو چرا دا پرابلم صدای اشترا من میشنم گپ میزنم تو نمیفهمی گپی من نه بهتر شدیده میتونیم بگیم که قانونگذار و سود مستقل در تاجیکستان تو گفتنی که سودیای تاجیکستان مستقل نیسته یا یعنی میتونیم بگیم که قانونگذار این حکومت این پارلمان است سود در تاجیکستان میتونیم دو شاخه حکومت یک اجرایی که در دست حکومت است رحمان و فلان دیگرش هم در قش دیگرش هم میتونیم بگیم مستقلن اینو باید که قصص مستقل باشن میتونم بگیم مستقل کنشنا مستقلن
هر کس کاری خوشا میکنه کو در کاری خوشا میکنه کاری خوشا میکنه. پارلمان تاجیکستان چقدر اعضای حزب خلقی دموکراتی یعنی کسانی که در حکومت هستند تشکیل میدن؟ چند من ایش نمیدونم. من نمیدونم ایش. میتونی وقتی نمیدونی میگوی که مستقل است. وقتی نمیدونی مستقل استفاده نباید. این یک نکته دیگه نگاه کن. میدونی که از سبب‌های شدیدترینی که مثلا همین ابله در همونجا میزنند چی است؟ غذاشون کم میتیان این همین ابله میکنن سر میکنن. میدونی سببش چی است؟ ای برادر خیلی وقت خدمت هم نرو و بعد دیگه چیکار کنن کن او خیلی نیست. این سبب اصلیش در این است که حکومت رحمانوف یک طرف درآمدش است. از این پل میکنه از مردم، پل میسیتونه. به خاطر پل سیتوندن و مردم ترسوندن تا میترسونه میوحشونه که مردم نرون همونجا بگریزن بیارن پل پرداخت کنن. حالا 27000 دیگهش کردن. این 27000 تومانی میتی یکی از سبباش پل سیتوندن است. اگر مثلا تو در خدمت یک سولت کنن اذیتت نکنن نزنن دویده میره. همه ما دوست داریم سلاح یاد بگیریم. سلاح این مرد باید یاد بگیره، باید بآموزه. وقتی که هیچ بگن که تو در اونجا اوضاع خود خوراک تامین وقتی هیچ کس مشکل ایجاد نمیکنه میره سلاح آموزی را رانندگی را نوشتن خوندن در اونجا همه درس میکنن یاد میگیری. همه جوان دویده میره با. اما وقتی که بته میگن که در اونجا میره تو میزنن میکشن خوراکت نمیتین گرسنه میمونن مردم میگریزن 1000 پلا میگن از اونجا چیکار میکنن خلاص شود. این یک وسیله پل کار کردن برای نظام است. حالا چرا رحمان با خبر نمیشه؟ رحمان گوسپنده وقتی که نظام در سر قدرت نظام کلید در دستش این نمیدونه که نظام چه میره. مشکل در نظام است، مشکل در افراد نیست که افراد یا مثلا یک وزیر چیکار مینه این وزیر اجرا میکنه چیزی که از بالا سپارشش میاد. پس مشکل در اون یک گایشتی که در قدیره میسته فساد میگیره یا که یک ناظری را به زبان تاجیکی میگن در اون نیست. مشکل در نظام است، در کسی که حکومت اداره میکنه. میفهمی این مشکل کجاست؟ جناب دولت جو بتونه سبب اساسی مشکلات جناب دولت است، سرچشمه شو. اوضاع میان یا که خاموشی دیگه؟ بفرمایید اکو دوامی صحبتات بپوش که کوی اکسه تا دلیل مو بیار. نه من چرا گوش کردم آوازهای همت خوبن، آوازهای همت 100% در این برادر عزیز که طرفدار جناب میگین جواب بدین. آوازهای همت خوبن، آوازهای همت 100% در این بفرما دوستی عزیز گپ زن در سوال جواب بده. یعنی به این خلاصه میاد که یگان پشتی باید جناب تا نگیری. یعنی این همین درست همه دوستی عزیز به خاطر چی امروز مردم به طرف حقیقت به طرف آزادی خواه دارن میشتابند؟ به خاطر چی دوستی عزیز؟ به خاطر اینکه این حکومت نه اینکه نه طرفدارانش و نه خودش و نه یگان نفر دیگه نمیتونن که در سوالای عادی مردم جواب بگن و این باعث شده است که امروز مردم رو به طرف مخالفین بیارن، جواب ندادن در سوالهای مردم و با مردم همکار نبودن. یعنی امروز حاکمیت ما حکومت خودش گذاشته است در بالا و مردم در پایون. اگر که بخواهم مثل همون که یک نفر اگر در بالای دیه زندگی کنه همون سیب زمینی یا این هم کارتشکای همون بسیار کلون میان. به خاطر چی؟ به خاطر که همه اول به خونه او میاد بعد به خونه مردم میره و ایتای او. این رحمانوف همین حاکمیت همین خیلی که کی مردم باید همون قطره کمی را بگیره، فقط همین نم برا باشه که همون غلامیش انجام بده، برای رحمانوف خدمت بکنه، برای رحمانوف کار بکنه، برای در روسیه زن فرزندش در غریبی زن فرزندش ببره، خودش در غریبی بیچاره فرزنداش بدون تربیه کلون میشوند. بله این برادر ما که در اینجا گفتک چرا که امروز در اینجا من سوال گذاشتم چرا دمبل هایی که این برادر گفت میزنن دیگر عسکر بچهای نو آمده رو؟ به خاطر چی؟ به خاطر آن دوستان عزیز که ما تربیه درست نداریم.
جوانهای ما تربیت درست پیدا نکردن. شما ببینید که بعد 2005 از همه زیادتر دیگر جوانی در تاجیکستان ماندگی نیست. امروز وقتی که یک پسر تولد می شود، وقتی که مردی و نامردی و خوبی و بدی را از پدرش نآموزد، چطور اون نفر میتواند که برود در خدمت و به دیگران رحم کند؟ بله، این طرز نادرستی تربیت کردن جامعه از طرف رحمانوف است، اما ما باید انتظار از رحمانوف نداشته باشیم که او ملت ما را تربیت میکنه. رحمانوف یگانه راهش، یگانه کارش همین است که مردم ببره به ضلالت و مردم غرورش بشکنه که دیگه برای زندگی خود هیچ کوششی نکنه و برای بدن خود، برای خودشناسی خود کاری نکنه. امروز کشور را به همین سطح آوردن رسوندن. جوانهای کشور به زوری به خدمت میبرند و از این طرف هم جوانها، هم پیرانسالان، هم زنها امروز در روسیه زیاده از 10% مهاجران تاجیک زنهای تاجیک هستند. این حقیقت هم بیایم قبول بکنیم. اگر که ما یگان نمیگیم که رحمانوف بگی در غار پر، ما تو را گفته ایستیم رحمانوف که اگر که نمیتونی در سر قدرت نشستن، بیا حاکمیت در دست جوانهای بسپار که او جوانها بتونن برای آینده ملت برنامه داشته باشن، خدمت بکنن و کار خود برای ملت بکنن. امروز وقتی که رحمانوف نه این گپ قبول میکنه و نه میخواه که یک کاری برای ملت بکنه، پس معلوم است که یک دیکتاتوری هست که فقط با همون خواسته های پوچ خود حرکت میکنه. امروز اکثری مردم اگر سالهای اول 10 سال پیش میگفتن که خیلی رحمانوف رفت کی پرزیدنت بمونیم، امروز زیاد هستن نفرهایی که میتونن پرزیدنت بشوند. امروز ما میتونیم جامعه را در دست نسل جوان بسپاریم که اونها بتونن برای آینده کشور کوشش بکنن. وقتی که یک حزب، وقتی که یک نفر برای همیشگی در کشور میماند و برای همیشگی میخواهد حکومت بکند، او نمیتواند که مردم به یک راه درست ببره. این هست مشکل اساسی ما. اما نباید ناامید شد. نباید ناامید شد که اگر امروز ما به هدف ما نرسیدیم، فردا حتما به هدف خود خواهیم رسید. همیشه وقتی که یک هدف ما دنبال میکنیم، اون هدف میتواند هدف کوتاه یا اینکه طولانی باشد و در طولانی بودن اون هدف هم یک حکمت از طرف خداوند گذاشته شده است. بعضی وقتا یک چیز دست ما و شما نمیرسه، ما حسرت میخوریم، گریه میکنیم، زاری میکنیم، میگیم چرا که همین کار نشد. اما در رفت وقتی که ما ایچ میبینیم، احساس میکنیم که همین کار به خوبی ما نبوده است و خداوند همین یک حکمتی را در همین کار گذاشته است که همون کار به خوبی بنده تمام شود. و در طولانی بودن مبارزه هم، در طولانی بودن حق گویی هم، این هم یک حکمتی هست که جوانها با همدیگر صحبت کردن، آموختن و همدیگر را احترام کردن را بیاموزند که ما در کشور آینده وقتی که ما حاکمیت از دست رحمانوف میگیریم، شما فکری را نکنید که همه خیلمیان خب میکنن، گپ نمیزنن. در اون وقت مردم میخوان از آزادی استفاده برن، در اون وقت مردم میخوان که حق خود طلب بکنن و همون نفرانی که حاکمیت به دست میگیرن و قدرت به دست میگیرن باز هم مخالفین خود پیدا خواهند کرد. اینها سبب میشوند که ما باید همدیگر فهمی، همدیگر شناسی را بیاموزیم. دوستی عزیز، برادری که در اینجا بحث داشتین، من میخوام که شما در اینجا بحث خود دوام تین. در اینجا ما یک نفر داریم که طرفداری امام علی رحمانوف است و میگوید که هر کاری که رحمانوف میکند درست میکند و باز نیز به این عقیده است که رحمانوف گناهگار نیست و تنها گناهگار کسانی هستند که وظیفه های آن قدر کلان دارند. اما امروز گناهگار هم رئیس شهر است، هم رئیس کوچه است، هم رئیس دیه است. امروز همه گناهگارند به غیر از رحمانوف. اما گناه اساسی در سر رحمانوف است. مردم عزیز، دوستانی که در این برنامه اشتراک دارین، به خاطر که باز هم عقیده های ما و آزادی خواهان زیاد شوند، خواهش میکنم برنامه را باز پخش نمایید، لایک بگذارید تا اینکه صحبت ما گرم شدن بگیره. بله، باید تذکر بدهم که چرا امروز ساعت 17 برنامه را آغاز کردم، یعنی 17 آلمان 19 مسکو، به خاطر آنکه به من نوشتن که هم در تاجیکستان دیر می شود و هم در روسیه خواهش کردن که کمی بر وقت‌تر باشد که بعضی از دوستانی که شوقمند هستند بتوانند تماشا کنند. خوب، طرفدار جناب علی بفرما. جناب خالی.
بفرما. من شما رو گوش کردم مولی. نه گپ زن آخی خیلی ما را اینقدر گوش کنی. چند وقت میشن مخالفین گوش گوش کنو کم چیک بگم گوش بیسار کنو کم گاوزم. من شما رو گوش کردم. نه آخی شما مقصد گپای شما چی معنی داره کنی؟ نه شما چند وقت میشه که برنامه مخالفین تماشا دارین؟ من تویستون هم کم تماشا میکنم زاینترسونی بودم اما حسین کتی اما کم گاو زدگیم یک چند کس کتی گاو زدگیم. نه بخاطر چی خاطر میخوای گپ زنی؟ خود طرفداری بی‌طرفی هدفداری به هدفی سانسوری بی‌سنگی چی؟ من میخوام که در تاجیکستان ما هیچ محل دیگه پیرورو جنگ خانمانسوزی که بود نباشه. حاضی همین تنجا شرایطی تاجیکستانی ما همین خیلی تنجا رفتن گیره بسیار به نهایت تنجی را در چی میبینی؟ همین تنجی را در چی میخورد؟ ملتچگی سامی گلانی ملتچگی بر ما ملت از قوم و از دهه و از این چیزا میتونیم بفکرم. ما ملت چی میبینیم؟ اگر امروز خیلی پیشرفت کردن داریم ما ملت چی نیستیم. ملتچگی بود تو همین سال پیرورو داشتگی هم ملتچگی خودش چیه؟ هم ملتچگی خودش چیه؟ خیلی احمقی یک تنیمته را نشون میتدم. یک تنیمته احمق ملتچگی را برای من خواهش میکنم که بفهمم که هم ملتچگی خودش چیه. خیلی تو میگی من طویل دارم منم میگی تو ای دوشنبه و بایدلو را میگی تو ایوانی نیپایدیو تاک براتم باید یک کس در اینجا گپ زنه. همه آدمی که یک کس از طویل داره شد یکی از یوان شد یکی از غرب شد همش ملت نیستن. همه ما توجیکم الحمدلله. نو بچ خیلی ما ملتچگی داشته بستیم. بودک همین کاروخی اوی منو چنده تولدی تو چیزا نه برادر از من میفهمم که این کار بود و هست اما همین ملتچگی خیلی همین کلمه گوش که برادر از همین کلمه که مردم ما استفاده میبرن اکثرا ملتچی ما نیستیم. ما ملتگران نیستیم. ما ملتچی نیستیم. ما اگر ملتچی میبودیم امروز رحمانوف در سر قدرت نبود. ما اگر ملتچی میبودیم امروز کشور ما خیلی پیشرفت کرد. ما ملتچی نه ما قومگرایم. ما محلگرایم. اینی چیز است بگو. شما همین ملتچگی میگین ملتچگی میگین همین کلمه همین کلمه را حتی همون سردارهایی که در معارف و نمیفهم وزیر معارف کار میکنن همین ملت از یک محله فرقیت کردن نمیتونن. ملت از قوم فرقیت کردن نمیتونن. ملت تو گفته درود نیست. نه ما دو کلمه داریم. یکی نجات پرستی داریم اینه که به ملت تعلق داره. یکی دیگه محلگرایی و قومگرایی. محلگرایی نه یک هر بله این برای ملتچگی است. نجات خودش ملت است. ما کلمه ملت چیگی نداریم. نجات داریم. نجات پرست. بله این همه گپ ده همه کی امروز اکثر مردم ما و از اون جمله همین نفرایی که از ما سوال میکنن و فکر میکنن که رحمانوف همه کاره حکومت به یک جای خوب ورست که همه گناه در سر همون کارگرای حکومت بغیر از رحمانوف. ای برادر عزیز وقتی که حتی همین رحمانوف خودت کلمه ملتچگی را نفهمه ملت نفهمه چی معنا داره چطور میتونی یک نفر که طرفدار رحمانوف این چیزا بفهمی وقتی که استاد دو چیزا نمیفهمه؟ اولین چیزی که ما باید اصلاح کنیم همین مثل همین که میگن که در شهر روسیه هستم. آخه ما در شهر روسیه نه، ما در کشور روسیه هستیم، در شهر مسکو. این چیزا یک چیزایی هستن که اینها را باید آموخت دیگر دوستای عزیز. همین بچه در این مردک در جای قها است. یک سوال در کدام حالت در یک کشور جنگ به میون میاد؟ در کدام حالت سببی بیشتر از جنگ ها در دولت های عربی در دیگر دولت ها برای همین چی شد که سبب شد که جنگ شد؟ در تاجیکستان برای چی جنگ شد؟ نگاه کنین در تاجیکستان برای چی جنگ شد؟ در تاجیکستان برای این جنگ شد که 4 نفر کرسی با دندان خود قپیده بودن. اونا از کرسی استعفا دادن. امامعلی رحمان با تیم فرانت خلقیش از طرف ازبکستان به نیروهای خارجی وارد تاجیکستان شد، زد همه رو به خاک یکسان شد جنگ. این اما در عموم سبب جنگ هر یک کشور این دیکتاتور است. وقتی که یک انسان من همین سوالی خود جواب میدم دو یا منو بایدلو همین محمد اقبال صدرنی کرده ما همین با کرد بحث کردیم شما ای کجا گرفته که رحمانوف اومد زد همه را تیتی پیت کرد اوجا در دیگر کسو بودن ای برادرو من دیدگیم همه شد چشم دیدگیم
رحمانوف در کجا وجود داشت؟ رحمانوف در کجا وجود داشت؟ فرانت خلقی با رحمانوف چه خیلی در اومد در پایتخت؟ از کجا در اومد؟ رحمانوف در فرانت خلقی میگه رحمانوف در کجا وجود داشت که وقتی اپوزیسیا بود، میدان شهیدان آزادی بود، میدان حیوان کجا حیوان در حیوان برای جنگ انداختن. اونجا رحمان نبیوف گفت تو من اگه که رحمان نبیوف اساسگذار جنگ تاجیکستان عروج رزدوات کردگی رحمان نبیوف گفت یک محمود گروی گفت یک در ایباد کماندیر گفت اینا رو چی به شما گاونا میزنه یا با اپوزیسیا تو چی گاونا میزنه یا با ریشکی اومدن گو او بریشوش نیست همه که گوش کن همه که خودت گفتی همون وقت که رحمانوف 70 کیلو طلا قطعی آرد آورد مردم از گرسنگی نجات داد از ازبکستان همین گپ یک جا آوردی رحمانوف اینجا پیدا شد وقتی که رحمانوف در خوجند همچون 70 کیلو طلا این گپ تو منو چرا کی جا گرفتی با من در کجا گفتم 70 کیلو آرد آورد مردم داد من در کجا گفتی که هم دفعه همون صحبت دیگه گفتی که منوچه програма додони худо абран матат ко бин инга па ман дӯсти азиз гуфтагинес вай ватсап кат як аз қатит спорт карса буд я ахмак ватсап кат спорт карса ҳава им гапаро гуфтеса ман ба худо ин гапа гуфтагинес дӯсти азиз ба ин назар асти ки раҳмон набиев ҳами ҷанг манга оварда тоҷикистон раҳмон набиев ҷанг навард нигоҳ ки чӣ гап буд советский союз вақте распад шуд раҳмон набиев первый секретаря исполнитель ҳамон вақт қор маҳкамов буд якум президенти тоҷикистони раҳмон набиев гуфтани одам оваранд монданд баъди қор маҳкам искандаршои вудуҷа бисёр буданд одамои ба илм ба бисёр буд вақте ки овардан мондан раҳмон набиев ранги елсини ки дар россия полопян ки мегашт раҳмон набиевтонам мардими хуҷанд мана бояд дуруст фаҳме ҳамун хел буда власт да дасти хуҷандиё буд 70 сол власт да дасти хуҷандиё буд ягон маҳаллагӣ чӣ меги ягон ай халқи дуруни тоҷикистон ғайр ай хуҷанд власта ягон инсоне вуҷуд надошт раҳмон набиев полопян буд ранги барои елсин россия полопян гирифт оружие раздават кард бес ҳами раҳмонов баъд кай омад сари қудрат раҳмонов соли эмомалӣ раҳмон соли 92 вақте ки раиси шӯрои олӣ ки шуд ҳамун вақтам ҳамин ҷаноби олиро ку оста оста ин мардак ҳамаро тинҷ кард ҳамун вақтам ку ҳеҷ ки признават намекард вале ахмақое ки бурона рафтане ахмақо бо признават намекард ҷангда тоҷикистон кай сар шид ҷанг соли 92 ба чӣ хел раҳмон набиев ҷанговар боша вақте ки раҳмонов якум мутила 12 сабити буд сангшапак аввал сар кардан урузғамтеира ин ҳамид намедонам ки иҷа ки будаи коро қуш буд ва ҳоли давраи бардошти худат аз таърих хеле бардошти нодуруст аст ва ин ҳам миллатгароҳои рус ба ҳамин бовар ҳастанд ки тоҷикистонда урузғамтии сар шид будак 12 сабит русия таърихи тра навиштааст ин пропагандаи русияи дӯсти азиз фақат русҳо ба ин боваранд ки тоҷикҳо руси ғамтиира сар карданд ин фикри хато худ чанд солаи ман 41 дар майдони озодӣ дар майдони шаҳидон будӣ ман чида мерафтам ки вақти ман силфи 5 не авод буд падар чӣ хел ту метуни дар бора гап занӣ ман инсонҳоро ман 12 собитий начинать ҳамин сар караган кора переворот Советский Союз ҳамин сар шудаган дар Тоҷикистон переворот Советский Союз کوهستانی یه لحظه نگاه که گوش کن شپک یک نفر دو نفر در اینجا قصه بود چون که گفتگو بین مخالفان و بین حکومت درست نآمده بود اما جنگ در کدام حالت نیروی قوی گرفت در حالتی که فرانت خلقی به میان آمد و بعد از فرانت خلقی با کمک کشور همسایه ما از طریق ازبکستان وارد تاجیکستان شد چون حکومت در دست مخالفان بود 6 ماه مخالفان حکومت اداره کرده بودند بعد از او رحمان با فرانت خلقی از داخل ازبکستان مد زد به خود یکشون قرمه را جنگی دیگه دروغ بکو دروغ مدگه رحمان و فکریم بردن تا رو بروش موند گفت که این میتونم من پریزیدنتت میمونم
یعنی میتونم من پرزیدنت میمونم هر چه که تاجیک بکشش. رحمانوف گفت که تمام من همه چیز رو گرندگیم. رحمانوف اومد همون 70 کیلو طلایی که همون چوبلوس دیگه گفته بود همون 70 کیلو طلا را گفتن که به 70 کیلو طلا کریموف آرد هیچ زوری کرده است. نه اینجا یک انسانی که تاریخ شناس است خوب نقل کرد که همه خیلی مردم فهم کردن که از طرف ازبکستان همه آذوقواری را آوردن مردم به جنگ انداختن. اما موضوع امروزه ما این جنگی که خود گفته است درباره این جنگ نیست. موضوع امروزه ما چرا که امروز جوانهای ما وقتی تیرما امروز تمام شده است اما باز هم به زوری به خدمت به گفته حکومتداران ما در وطن میبرند. برای چی؟ برای چی امروز مردم ما از خدمت میگریزند؟ برای چی امروز مردم ما نمیخواهند که بران در کشور خودشون خدمت کنند؟ این میگه موضوع بود. موضوع را اون طرف جنگی که هم تکرارا گپ میزنیم نباشه. به خاطر چی امروز جوانهای ما نمیخواهند خدمت بکنند؟ این میگه گپ بیا بزنیم. امیر تو در یک سوال برای همین خدمت تو طرفداری که همین هر یک مرد باید در وطنش خدمت کنه یا نه؟ تو در یک سوالی کارات کی؟ من طرفدارم اما در همین حکومتی که حاضره خدمت کنند درست نیست. حکومت کلی چون تو وطن دا خدمت میکنی محافظت وطن دا میبروی حکومت خدمت وطن باشه برادر عزیز. اون خدمت اگر برای وطن باشه که خدمت کردن درسته. اما وقتی که خدمت برای یک رئیس ای وقتی که نفر خدمت کرده از 2 سال از خدمت کرده در همین برنامه یک برادر اومد گفت 2 سال خدمت کردم یک شیر زدگی نیستم. در ایش چی میگوی؟ بیاین تپوس کنده بگوین که روز جوانش در خدمت یه اموالی رحمانوف های فهمیدی یا میده کلون سالش در مهاجری های دیگرش همش در غریبی. این میتونه یک برادری که باید امروز طرفداری برادر طرفداری آزادی خواه باشه که وطن دولت گذشته امروز در خطر های میگوی که همه گناهگار رحمانوف گناهگار نیست. همین طرفی اینا با من طرف میگم من طرف مردمم باید یک سوال با همین برادر وقتی خودت میگو که خود طرفدار اونه که مردم خدمت کنند درست؟ طرفداری من طرفدارم که وطن ما گنجی باشه. من طرفدارم که وطن ما برادر خدمت کنند. تو طرفداری که جوانو خدمت کنند یا نه؟ فقط این سوال نه اون که تنجا. من طرفدارم برای که خدمت به اسپیتال میکنن. لوبول جوان خدمت به اسپیتال میکنن. پس ضد قانونه که هستی که این همین سال قانون قبول شد کسی که خدمت کردن نمیخواد 27000 بسپره آزاد باشه. همین قانون با ضدش هست بکنه. شرایط فضولیت کنه راو سپرو. انا مو 27000 سومونی که تو من مسپرم برای فرزندمون میدونی با کجا میره؟ انا مو اویلی که معلمو دا میره، اویلی که دکترا دا میره. با کام تو برای خدمت بگو که زید. خاطر میگو که من طرفدارم خدمت کنم. پس خدمت نه که یا خیلی پلا میتیم میرم فیلم میگم خدمت نمیکنم. یعنی همون چیزی نیست که ایما چی میگیرن. یعنی با پلهوز همین سبب بس نشدنی همین خدمت هم ده همین است. تا اون پلا جمع کنن از مردم به سیتونم بگیرن. 27000 از همه به سیستان بگیرن تمام دیگه. سببش ده همین بودجه تاجیکستان میره. کی میگیره؟ بودجه تاجیکستان میره. کی میگیره؟ بودجه تاجیکستان باید مردم با پول خودشون پر کنن. مردک من وقتی که معلم اویلی البته برادر عزیز خود دوره غلامی را فکر کرده است که یک غلام فرزندش تولد میشه او را باید کاری کنه که برای بزرگی خودش خدمت کنه. تینا 27000 سومونی معلمو داره نه 27000 سومونی کیسه کی میروه؟ همین 27000 سومونی در کیسه کی میروه؟ در کیسه رحمانوف و طرفداران رحمانوف. اگر که این پول در کیسه میرفت هیچ کس گپ نمیگفت. چرا که تا امروز این قدر بایگریه که این قدر چیزایی که از تاجیکستان فروخته شد، این قدر کن طلا، این قدر پولی که در داخل تاجیکستان از طرف روسیه روان کرده می شود که باز هم مردم همون آرد و روغنی که از دیگر کشورها آورده میشن و 2 برابر نرخ گذاری میشوند برای مردم فروخته میشوند. همین نرخ گذاری را چرا که نتونستن همین پول ملا جمع کنن بدون اینکه با 27000 از مردم جمع کنن بودجه کشور را پر کنن.
این گپت برادر نادرست خیلی خیلی کرده ایستاده برادر عزیز خیلی گپ نیست. ماموچه تو ده سوال تو باید این سوال مینیستر اکونومیکای تاجیکستان دادی که من جوابشو میگم. تو بیزنسمنی یک قوچه در قزاقستان میخری 175 سومون پریمرنا میبری تو دوری تاجیکستان میشود 220 سومون. تو باید 230 سومون فروشی کو. تو برای فایده خودت کار کردی کو. تو بیزنسمنی تو تجارتکار. برادر عزیز ای امی خطا فهمی دمی چیزای همین خطا فهمی وقتی که بار از دیگر کشور در تاجیکستان میدروید در حالتی که موادهای آذوقه‌واری نباید که اینقدر پول زیاد بسپارن میان در اوجا تا به بازار اومدن ای بار او کالا و او آذوقه‌واری که میان ببینید چقدر پول صرف میکنه همون نفر. همون پول کجا میرود؟ همون تماز همین کوشتانی میگه که همین کجا میره منظورش بودجه کشور. همین بودجه کشور چند فایزش در فوند شخصی رحمانوف میرود که رحمانوف هر کاری بخواد با او میکنه یگام کس حق نداره بگه که این پول در کجا میرود. همین فوند رحمانوف مگر از همون پول 23000 ما و از همون پول بودجه ما به رحمانوف نمی. رحمانوف کی است؟ چیکار داره پول بودجه ما رو میگیره؟ با پول بودجه چیکار داره اگنی؟ چرا پول بودجه مخصوص فوند باز شده است از بودجه چند فایز در جیبک رحمانوف میگذره؟ چرا؟ ما غلامی تو همین دیدی که در جیبک رحمانوف گذاشته؟ رحمانوف همچنان افسیگه که فوند پیشوای ملت امومالی رحمانوف چند فایز بودجه میگذره رسما از انداز هر ماه هر سال هم فوند هم پول میگذره در اونجا. همین به نزدیکی 5 میلیارد چیه مثلا تریشته بود. اینا من تو دوازی میگم که اما فوند فایده در بودجه ما میبیا 20%. تو همین باوری داری؟ آخه این رسمی است. پارلمان یا تصدیق کرده است. گپی از آسمون نمیگه مطلع. این چیزی تصدیق شده پارلمان است که این قدر بودجه فایدهش به پیشوای میانی فایده نه اینقدر بودجه پول جدا کرده که به فوند پیشوای ملت میره. پیشوای ملت در هر کجای بخواه مصرفش میکنه. مثلا بخواه یک باغ میکشه بخواه مثلا میره گوش مثلا شیر بیشتر چی میکنه میشه به گوساله روشن میده. خیلی دیگه اوشه اونم تری بازی میکنه میگرده. در دستی خچه این پارلمان قبول کرده است. گپی من نیست. گپی سامانه ها نیست. گپی رادیو نیست. گپی پارلمان است. تو پارلمانی رحمان و قبول نداری مگر؟ داره قبولانه پارلمان رحمانوف. دوستان عزیز برادر عزیز میخوام یک درخواست داشته باشم باز ان شاء الله داخل میشم. جناب قبول دارم. جناب قبول داره ولی بیسی اومده بعد جناب تا حالش تنگ میکنیم بعد ما را قبول مینی بعد میگویی که ما شما را قبول داشتیم همین شما زور بیستین ما پشیمانیم. برادر من اینجی وطن میخوام. من تا اینجی وطن میخوام. تو تو 2000 من به سعود هم موندگی. منو نه همین نوتنجی وطن کی میخواه؟ همین نوتنجی وطن کی میخواه بگو کو؟ یگام اینسو ها اینه منم نوتنجی وطن نمیخوام. من میخوام که دوش که من حق ندارم که پرزیدنت شم. حق داری چی بنی؟ نه چرا که امروز باید 30 سال رئیس جمهور در دوام مثلا 30 سالی که رحمانوف رئیس جمهور بود ما میتونستیم که زیاده از 5-6 کادر داشته باشیم که در اونجا رئیس جمهور باشن. خیلی 5-6 تنه اگر 3-4 رئیس جمهور عوض میشید وضع کشور ما را عوض میشید. آخه رحمانوف خودت گفت که 2005 همه بی سواده. من نگفتم که بی سواده. من گفتم که از 2005 اوس مردم ما اکثرش رفتن به مهاجرت و اکثرش فرزندا بدون پدر مادر تولد شدن یا که پدرشو در روسیه بود تولد شد بیچاره فرزند مادرش موند رفت کار ایوس گشت اومد که کودکش 18 ساله شده است. همین خیلی هست یا نه یا که 17 ساله شده است. امروز ما من نیسپوریست با یک گپ درست. انا که یک سوالی تو داد من جواب میدم رادنوی همیجدا. این رحمانوف وقتی که ویبری پرزیدنتی شد من کاندیداتو را تماشا کردم یک لاو. من ریشات کردم که باید من دامی جناب اولی باید آواز متیم. برای چی گفتیم؟
آخه وای کاندیداتورا خودت اینا برآوردی پروگرام کار یاتش گفته که من مترو میسازم اون مترو من چی در کاره که در دوشنبه مترو ساخته نمیشه هنگامی که زمین لرزه است در تاجیکستان مترو را پزولیت نمیکنه تاجیکستان یاتش گفته من مترو میسازم من وای تماشا کردم من گفتم این مترو ساز مانده نیوسترای پرزیدنتی ده این مانده نشد یاتی دیگهش گفته که من ترالبوس هم خیلی میکنم که به سوئد میروه ما گفتم ایش هم نشد همین عقوبت اومدن گفتم بیا همین جنوب اولی با همین دالش پرزیدنت شوه همین وطن با تنجی همونی هم خراب همین کادرایی که خودت همین کادرایی که ما مثلا در اون ویدیوهایی که شما تماشا کردین در این ویدیوها کادرهایی هستند دوستی عزیز که همون کادرها رحمانوف خودش پیشنهاد ملت که اگه امروز ملت ناومد است این کادرها را پیشنهاد کنه ما پیشنهاد ملت ما خلق میخواه که ما باشیم پیشنهاد ما باشیم کاندیدات که رحمانوف اونم وزیر کدام وزیر خارجه بود کدامش بود امروز در رادیو آزادی تماشا کردم گپ میزنه ایروی ورق دقیقاً نمیتونه که به کمک دیگران صحبت بکنه امروز وقتی که یک رئیس جمهور با زبان مادری خودش صحبت کردن نمیتونه امروز وقتی که یک وزیر با زبان مادری خودش صحبت کردن نمیتونه چطور میتونه که مشکلات جامعه را بفهمه امروز ما پوست کنده بگیم که تمام نفرایی که در حکومت کار میکنن 90% باید چاپلوس باشن که بعد در حکومت کار کنن هیچ وقت به سواد آنها نگاه کردن نمیشه و هزارها نفر دیپلم خریدگن و امروز جامعه ما دارد به یک در یک راهی بد رفته است خودت برادر عزیز میگوی که رحمانوف بیگناه است آخر رحمانوف همون کاندیداتای پرزیدنتی که خودت نگاه کردی همون رحمانوف خودش آورد به خاطر چی مردم طرفداریشون نکردن به خاطری که او مارینت که رحمانوف بودن وقتی که خودت یک برادر که ده ها سوال میکنی چونین فکر میکنی که همینا با اختیار خودش اومدن کاندیدات شدن میخوام پرزیدنت شدن او را بازور آوردن که شما اینجا بیستین گپ زنه تمام حالی هم نفهمیده که در تاجیکستان انتخابات چند سال شد نیست همه انتخاب فقط رحمانوف ای امروز وقتی که دوستی عزیز خود درباره رحمانوف گپ میزنی که رحمانوف گناهگار نیستک باید در این گپا جواب بدی نکی همو خمیکوی این طرف او طرف مجبور میشه که همو گپای زدگی ما را بگیری سوال بدی این خیلی صحبته که همو گپای گرفتگی ما اگر بگیری ما را سوال بدی این خیلی صحبت هر یک کودک 15 ساله هم کرده میتونه ما اینجا بیایی که واقعا همینجا جوگزاری که این آواز یک طرف در همینجا میمونیم یک نفر دیگه در برنامه میمونیم که اینم یک سال او برادر بگذارد یک سال دیگه من چرا که رحمانوف در دوام 30 سال نتونست که یک کشور بسازه که حداقل ما مهاجر نباشه مردم ما در عذاب نباشه مردم ما در شکنجه نباشه چرا رحمانوف همین کارا کردن نتونست این سوال برادر عزیز پوست کنده جواب من دای سوال تو جواب میگم امامعلی رحمان جناب علی 20 سال فقط بند بود که همین تاجیکستان تنجی امونیش اول بینا امنیتی تاجیکستان اول تنجی ش بینا امنیت ش اول برای که مینوسای رحمانوف هم میفرد ما گاو زنم تا منو چهر ای سال 92 مینوساش فقط گاو میزنم میخوای مینوساش گاو نمیزنم حالا اول مینوساش گاو میزنم ها شما در اینترست نکن میگم مینوساش میخوایم فهمیم ما روز حسین در اومده مرا قبول نمیکنم من مینوساش گاو زنم جناب علی مینوسی نام رحمانوف یا فضای برای همون قال نمونده است تو برادر حسین به منوچر مینوس شگاو زنم یکم مینوس سال 92 رئیس شورای ملی شد جنگ پیرگرشت کرد یکم مینوس دیوم مینوس سال 97 صلح بر میانه اپوزیسیون تاجیک بین حکومت تاجیکستان مون ریشکی را برگردون سوم مینوسش گریزای افغانستان بدگی را برگردون آورد چهارم مینوسش روی اوهانی قتلون دوشنبه را وستنوید کرد پنجم مینوسش تونل انزاوی که للنبوتیاتون 70 سال در ولس بودن یک بار همو تونل نکش فکر کشودنش نکردن که تاجیکا مرن وای خوجندیو دا اینترست نه مردم ایسون ایکوی زیده است اینترست نه وای استرات سکران که ما مرن که سرانو ما نمیمره ما مرده نداره جناب علی پنجم شما در همین صحبت تو مردم خوجند تحقیر کردین در همین اول صحبت تو گفتین خوجندی ها 70 سال حکومت کردن اما موضوع امروزه ما دیگر بود موضوع امروزه ما دوستای عزیز خواهش میکنیم که لایک بگذارین باز پخش بکنین که بیشتر لایک دیگه گوش که حالی دیگه گپ میزنم قطعال به ده همه سوال جواب بتون بعد دیگه انشالله با سوال نداشته باشید در مخالفین. خب دوستای عزیزی که در اینجا حضور دارین تک تک شما را خوش آمدید میگویم به برنامه سوگند به قلم. این 8مین برنامه ما و شما هست دوستای عزیز. این برنامه شما هست
و شما می توانید داخل این برنامه شوید، نام خود را نویسید یا این یک نام مستعار که شناخته نشوین، میتونین که سوال بتین، جواب بگیرین و یک صحبت خوشی با همدیگر داشته باشیم و نوار را بازپخش کنین، لایک بگذارین تا اینکه بیشتر شوند همان نفرانی که حقیقت را میفهمند. درود بر قلم و درود بر حقیقت. خوب دوستی عزیز، گوش کن. میگویی که رحمانوف رای آهن ختلون دوشنبه را ساخت، واقعا همین خنده آوری هایی که اگر این گپ به این گپو باشه ما باید همین شوروی را دایم تعریف کنیم. شوروی خیلی چیزا در تاجیکستان ساخت، اما آخی او ایپلی خودش ساخت. اولی گوش که برادر عزیز، رحمانوف ایپلی خودش ساخت. رحمانوف رفت در جنگل آلیچه جنگلی خاک کرد، آورد فروخت، رهساز کرد. رحمانوف رفت نمیفهمم ای دیگه کشورها چیکار کرد، قرض گرفت. رحمانوف ایران آورد که ایران هم تونل اساس کنه، حالی هم او تونل فایدهش به ایران و تاجیکستان رفته ایستاده است، یعنی فایدهش به ایران حالی هم رفته ایستاده است. این گپای خود میزنی راه آهن دوشنبه و ختلون باید شرم کرد نفر دای برها گپ زنه وقتی که آخه این یک چیزی عادی ترین است. چرا که از لویجر تا پامیر طرف دولره راه نساخت، یک قدم راه نساخت؟ چرا؟ مردمی دیگه مردمی که دو کوهستان حق ندارن. رای شما سازه با شما تو چی در کنه که تو دویل درست و بری؟ ما ساز نیستن، 1 متر راه ساز کردگی نیستن در جای ما، 1 متر راه ساز کردگی نیستن. صدها کوپر که سیل میبره، یک کوپر که ساز نمیکنن. شما ببینید همون دیوها هر روز نواراشو میآیند که مردم خودشون مجبور میشن پل جمع کنن که کوپرکاشو اساس کنن. هیچ خیلی حکومت هایی که طلای ما را میبرده است، زوادای ما را کار میفرمیده است، نمک ما را میبرده است، از آب ما استفاده میبرده است، پخته آمد است، حق مردم ما نمیده است که برای اون راه ساز کنه. راه هم سازه منو چه؟ راه تاجیکستان هم سازه. راه سازه در هیچ جا راه ساز نیست. مردم حالی هم در عذاب و اذیت هم، برف میزنه 3-4 ماه دوشنبه اومدن نمیتونن. هیچ چیز عوض شدگی نیست از 20 سال پیش، هیچ چیز عوض شدگی نیست. این همون همون راه موندگی که شوروی خودش ساختگی، شوروی ساختگی بود با مردمی که در اونجا مجبور شو کردن کار کنن، از زن تا کودک همه مردم با زاغنول کدمن کارشو فهمیدن که راه ساز کنن. رحمانوف در همون راه تیار 1 متر اسفالت نکرد. آخی درباره رحمانوف گپ میزنی، او برای قرغن تیپه و این گپات آخی در روز زمینی که شد هر کس هر کار کردن میتونه. آخی رحمانوف همین رفت اولیچه قاق کرد و ور فروخت او ساز. وقتی که یک مرد میگه که رحمانوف فلان چیزا ساخت، رحمانوف فلانی چیزا نه، رحمانوف یک بولی قرصی سوش دوچ که اگه نیست که چی میسازن رحمانوف؟ پلی ملت گرفتن کشور میسازن، پلی ملت گرفتن همه کاری که میخوان میکنن، در بیزنس شو تا خورده از پلی ملت. باز هم میایه این یک تاجیکی که کمک فهمیش داره نداره نمیدونم، امیاس میگه که راه قرغنته پرخ خطی دوشنبه ساز کرده، راه آهن کرده، تونل ساز کرده، در اینجا برادر خوجند تاخیر میکنه. همین خصومت شخصی خودت به مردم خوجند چی ای؟ اینو میوازی هم جواب بگو. برای که 70 سال دولت بدن چی بنیاد کردن؟ در دوشنبه ایمینه چی بنیاد کردن؟ همین سوال دا جواب بگو. برادرای خوجندی که در اینجا باشین میتونین که در این سوال جواب بدین. این سوال میگذارم برای جواب شما، اما من فکر میکنم که همین همه پرزیدنت هایی که اومدن در همین 70 سال از خوجند بدن، از کجای بدن نبدن، از رحمانوف کردن. گوش که برادر عزیز خیلی خدمت کردن. یگانه خدمتشان بود که یگانتش میلیاردر نشید، یگانتش میلیونر نشد. آخه چم خوجند هم تاجیکستان نیست؟ ده همون خوجند هم کردن. چه تو گفتی مهالداری نکن؟ مهالداری من مهالچی نیستم، لیکن من ماچو را در نظر ندارم، عینی را در نظر ندارم. من این استالیتسیا یعنی للنبوتی پیشتره را سوویتسکی سویوز در نظر دارم. تمام چینونیگا همونجا بود. میرفتی خوجند هم میدیدی للنبوتا استالیتسیا للنبوتا خوچا میدیدی دیگه خیلی میمدی دوشنبه با همه دهان کنده و پارچه کنده بود. سوویتسکی سویوز دا مترا گفتم، سوویتسکی سویوز تو سال 90. یعنی رحمانوف همین چی خونه رحمانوف چی ساخت است؟ خیلی بیا اینا من چه سیلفی یک روی اوجه عقلت کم تر بجو میبیا که کودکی میبروی یا سیلفی یک رفتگی کم تر اوجه دیگه خیلی استرگی خطا پراویل نه سیلفی یک وقت
من تو سوال جواب من سال 87 جورا سلفی یک رفتگیم سال 87 سال سوویتسک سویوز دا تلویزور خودجانی را گیران میکردی یا جورابک مراد میخوندک یا مستانه ارگش و غیر همین دو کس دیگه هیچ کی نبود. همین سر تا بگر جورابک مراد گوش میکردم بیزار شدگی بودم نمیدونستم که دیگه همین تاجیکستان حافظ داره یا نداره. اینا تو ده یک سوال پریمیر حالی شما همین یافته رحمانوف ای مردک همه را باید چک خیلی کردن اوهای خیلی کردن ایش خیلی کرد ما باید خب کنیم یک اون گپ نگیم ما امروز دشمن ما جناب عالی همه را باید چک داره. جناب عالی روزی اول شروع عالی دومد گفت که من توجیکم نگو من دنگرایم گفت من توجیک همه ما باید همین گپ بگیم ما توجیک تمام. جناب همه را باید چشم نگاه داره که با چیکار کنه تو کنی گپ زن با کدام چشم نگاه کرده است مردم همون یک چشمش خیلیه همون رنگی کنای ریمبو و یکون چیزی سیاه موندگه دیجش بستگه همون یک چشم بفهمونده چقدر کاره نکاره کم بغل در خدمت مردم های این همی 30 سالی تو گفته زی در خدمت های یعنی همین رحمانوف هم میگوی کمبغل در خدمت مردم های. خوب در اینجا مردم در استودیو هستن ما میخوام که خود مردمی که در تاجیکستان سالهای آخر بودن و هستن در این سوال خودت برادر عمر تیجه چی گفتن این گپی این برادر؟ ما یکم بار السلام علیکم و رحمت الله و برکاته صغرای کوهستانی دیم سلام خود با تمام بینندگان شما میرسانم. امیدوارم که همه شما خوب هستین. ما اون چیزی که میگم که منوچهر جان ما حقیقت تحقیر نمیکنم باور که با همی ابله شده رفته سای از ما خفه نشد با همی ابله شده رفته سای حق تلخ است اما فایده آور است. من شما با این نظرن که 30 سال 20 سال یک سوال عادی ترین جواب دادن نمیتونه 20 سال بگذار رحمانوف در امنیت تمامی مشکل قوا و افسلش صرف کرد در امنیت وطن چرا در مدت 10 سالش یک سویت برقرار کنه تونست یک سویت دیگه زیاد نرای همی سوال 20 سالش بگذار امنیت تشکیل کرد امنیت برپا کرد تاجیکستان در امن داخت اما 10 سال آخرش چرا یک سویت برقرار کنه تونست چی بس سویت هسته کو و گفتن که پرابلم تکنیکی شده یارو در نظر نمیگیره شما انا یک دقیقه از ما خفه نشه ما یک انسانی هستم که دروغگوی جا و مکانش میقپم که هیچ کلمه خفه نشه قسم بزن طلاق 3 طلاق قسم بزن طلاق بخیر که راست میگوی که سویت هسته فقط پرابلم همی یگون جای ریمونت قسم بخیر در باین درواردیسی تو چه خیلی انسانی یگانه شما خدا نداره فقط شما ای طلاق میترسین من این رویه شما نگذارم قسم بزن طلاق بخیر که تو همینجا شنیدی که داجه من نامی خدا و رسول در باین آوردم تو چه خیلی خدا نداری تو خدا نداری گپ بحث نبر در مدت 20 سالش در امنیت چرا 10 سال سویت تامین کنه تونست سویت هسته روغون آوسته نوید کرده قسم بخیر که دروغ نمیگوی من قسم من قسم بودگی نیستم من برای هر چی قسم نمیگم من دلبایو نیستم که قسم خورم اون فرد روز قیامت برای اون که دروغ میگوی مرا قسم ته بزن طلاق قسم میتی به خانت بچه قسم میتی قسم میخورم که بعض به غرض شب در بعضی منطقه ها سوید لیمیت ساعت قطعی میکشن ساعت قطعی گریان میکنن من تیارم در قسم خوردم تو نخواه زن تا برای سوید دروغ میگوی تو دروغ میگوی برای میترسین شما ای خدا نمیترسین ای رحمانوف میترسین اما از طلاق میترسین بگذار مایلیش ده مایلی یک سوال دیگه سبب آشکار نبرآمدن چیست که خط آشکار نمیبره ایشونتی خوب ببرختن شونتی برادر عزیز ما چی خود من نشون میدیم بس رحمانوف یگان گناه نداره رحمانوف یگان گناه نداره رحمانوف سببی که خط ایشان نمیتی طرفدار رحمانوف خدمت به مردم کرده است یگان گناه نداره پس از چی میترسی سبب در چیست خط ایشان نمیتی انا می رحمانوف همیشه گناه داره که دمو خدمت کرده برای همیشه گناهگاره
همین مدت خدمت کردی برای چی ترس داری که خطا ایشان نمیتی چرا تمیز اینمی ساغرای کوهستانی اینا من روشاد چیز این فورا روشاد میگمش برای رو پرو میبینمش ترس از چی داری که خطا ایشان نمیتی همین سوال جواب ده از چی نخیخت میگوی رحمانوف گناه نداره بازی حکومت نیستی حکومت هم باید کاردار نیست طرفدار خلقی سبب ترس از چی است که خطا اشکار نمیکنی ایشان نمیتی من نمیخوام که جنگ باشه من نمیخوام کی میخواد جنگ شه منوچهر یک دقیقه قبل که صدود نیست منوچهر صدا نیست در همین حالتی که مردم ما در عذاب و اذیتند در همین حالتی که مردم ما در یک حالت تنگ قرار دارند خودت گفته سوده که ما جنگ نمیخوایم آخه خیلی جنگ عید زیاد میشه و همین کشورهای جنگ زده را حاضر ببینی اقتصادش تاجیکستان بالای همین سوریه جنگ زده کو اقتصاد تاجیکستان بالای میدونی با نگو که اون سوریه در اونجا گاز بنزین ای نه یا آخه عید جنگ بالا نمیشه گوش که امروز در اخبار خوندم که زیاده از 300,000 کودکای تاجیک قد پست اومدگن همین مدتی که ما دهک اومدگن که یک 50 یک 60 دیگه قد شو بلند نمیشه برای چی برای که مواد غذایی نمیرسه امروز وقتی که جوانای وقتی کودک‌ها امروز 300,000 نفر در یک کشوری 1 میلیون نمیتونن که بزرگ شون با غیرت شون قد بالشو بالا شوه چون که امروز خودت گفته است که رحمان گناهگار نیست همین جنگ بالاتر میشه و بفرمایید برادر از گپ زنید کودک اول وقت قدش با بلند میشه و کودک تا ما اودروزی خبر نظر داری با فکرم نه برادر عزیز منوچهر جان یک دقیقه به منوچهر جان موضوع دیگه نبر منوچهر جان یک دقیقه به موضوع دیگه نبر سبب تو در چیست که تو طرفدار خلقی رحمانوف گناهگار نیست چرا اشکار نمیبروی صحبت کنی چرا تایشون ته سبب من طرفدار خلقم که من نمیخوام که دیگه در وطن ما برادرکشی باشه چه خیلی کشتن کو امر نیست کنن 300,000 ما جنگ نگفته سه مطرح گفته سم که سبب ایشان ندادن خودت چیست که رحمانوف گناهگار نیست من قبول کنم رحمانوف گناهگار نیست خود طرفدار خلق سبب در چیست که تو از حقیقت از راست میترسی تو اشکار نمیکنی که روشاد ببروی که من از جوان رحمانوف خدمت کرد دولت آبادای وطن سوید داره خطا اشکار که تمام بگذار ما طرف ببینیم که ما طرفدار کشیم ترسی تا از چیست حالی منو میبینی بعد من چی صدردین اینیم در تیجه بروم گاو زنم صورت ما اونها که گاو زده سم گوش کردم با خدا قسم بیش از یک بیوزن بیش از یک ترسو یک دیوس یک چاپلوس یک احمق یک گمراه یک لعین کسی دیگه نیستی منوچهر در اودالی چی کوسنش که ابلا میرای با همی ابلا شید با ابلا شیشتی ابلا میشای منوچهر مطرح خبرت کردم اگر انسان فهمیش داشته باشه این ابلا را دور که این با یگام روی را راست کنه میتونی یا یک انسانای هستن که اگر من میدونم این انسان را اما عقبشون طلب کنی پولشون بده که میتونی براشک منوچهر جان یا نه این ایمان دارن نه انصاف نه راستی نه قول نه وجدان نه با دربار مردمان هیچ کنستن یا ما اودالیچ که منوچهر جان اوش یک انسان دیگر نبان برادر عزیز برادر عمر تیج خود راستی کم سخت رفته شده امروز حیران شدم عصبات خوب نیستن یا که نارامی ما باید که با مخالف خود صحبت داشته باشیم تا زمانی که این برادر حقارت نکرد دشنام نکرد مثلا همه هم گپ خود سلام علیکم مردم در مشکلی هست برادر یک مینوت همی طرفدار خلق یک ده سوال دارم نیکی این طرف کاری فورچکا میگن که نکن فورچکا و همی مردک بوره جواب ته همی معاشی معلیما چنده اوزی اوزی همیشه تو نفهمیدی معاش معلومه رو منوچهر گفت که 1000 سومونه 1000 سومون این پتالوک شاید من میدونم 250 سومون میگیرم معلم
300 сомон мегира, 500 сомон мегира, 700 сомон мегира. маоши духтуро чандай медонӣ? аввалаш амоқа қайна ба гуфти ту амоқа баъд далши ба гуфти ту нея ҳами диромадӣ гапзани диромадӣ ҳақиқата гапза. маоши уголовнико чанд сумай? уголовник гуфта ту ҷинояткора мегӣ чӣ фаҳму майна уголовника ту маънеша мефаҳмӣ чӣ меша ба ҳамун забони худат на забони адабӣ гап мезанӣ на кӯчагӣ на ҳамун забони наму беадабонаи гап задестай ма ба наму забонот мегунам уголовник ма фаҳмидим ура меган уголовник розыск меге ку уголовнико омадан меган ку уголовникои дар қадои кӯча мегардан ҳамара зулм мекунанд ты худат медуни уголовнико киянд як уголовник дӯз бизан жулик и уголовник меша ту коргарои уголовник рост инами гуфти худат коркунои полис ты хитаеқа чӣ мегирӣ ҳамира ты бугу ки чанд сумӣ мегиранд ҳавоёш амоқай ҳамин дар Россия мебиан кор мекунам мегам дурӯғ нагӯ ростша бугу милисоҳо ай 1000 сум 1500 2000 3000 4000 то 5000 ам мегиранд чӣ дурӯғ мегӯй начальник адели 5 сомон намегирад чӣ ба ту дурӯғ мегӣ дар инҷа начальник адели ҳами ҳисор 1200 сомон буд 1500 ойлик мегирӣ начальник ёвонам начальник ленскиям то якҷо гирифти ин нарха то ҳози худат дуромадӣ гуфтеста ки ту ҳама чизи не хай нарх наво наихелай таъриф ке ҳози бо бурди дар заминаш зади ку 500 сум 1000 сум ускади ку ба экономика позволяет ҳамун буржети давлат миллиард неста ҳамун буржети давлата нигоҳ кара метия ҳамаи духтуро ай тоҷикистон ту медонӣ ки ҳамаи духтуро буромада рафтаистан ҳамаи врачо ҳамира ту медонӣ якта дигар момент ҳамаи маълимо дар стройкаҳо кор карданд дар Россия дар Москва кадом милиса кадом коркуни паспорт нисто кадом уголовни розыск дар Москва дар стройка ту мебинӣ кадомеша ки уволид кардагиам бетағаббуд ҳо дигар ҳамаш дар дуруи тоҷикистон ту шинавида ягон бор ки ягон коркуни милиса бас кард кора Россия рафт ягон коркуни БДА бас кард Россия рафт фақат маълимай дар дуруни стройко фақат духтурай дар қади Россия дигар ягон маълимо инаи чизо мераванд милиса амният вай дигар сохторое ки ҳамин зулм мекунанд конкретно дар ҳамун тоҷикистон гуфти ҳамун мардуми маҳаллӣ ки фукшон дар руғанай ира худуд медонӣ ягон руғана нест бародар мара ҷияни худ ба амният кор мекуна ҳамун гуфти худ ама 1200 сум ойлик мегира вай кати гашта чун мекини гав зада фукш дар руғана чи қавра фукш дар киҷо дар руғана 1200 сум ойлик мегира ҳамин бародар манчери кӯҳистони ҳамин гуфтанидем ки и ҳамин чоплуса касе ҳаст и одам гарен ихча ба галугӣ медоза ис намерава як исш ҳамин фортичка мекова ис мерава фортичка мекова чӣ гапа ҳарси тов метӣ ту ҳамара прекрасно худат медонӣ чӣ гапа исуси тов метӣ دوستای عزیز ماشینشان برادر صداتون بسیار پست است اسفره بسیار صداتون پست است برادر تاچ کینگ شما در اینجا انتظار باشین در اینجا یک نفر عبدالله که چند باشید داخل میشن میخوام که داخل بشن برادر عزیز فرمایین فکرتون رو بگین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر اینا من خود شکایت دارم امروز که 3-4 برنامه آخر تا برادر این برنامه تام چاپلوسا نمی آدمایی که طرفداری رحمان وفا میکنن طرفداری اویلر میکنن بسیاری بعد مونده چون گپ زده است و تمام برادرایی که دستوریت بدگه باید خاطی مردم صحبت کرد اخی یکم ها نه گپ درست که اینا وقتی صحبت یا بحث شدن در قانون در بین میمونه که من چه هم قانون در بین میمونی گپ میزنی هم صحبت هم بحث آره قانون باید بحث کنه اینا فهمونده سه گفتم برادر تشکیل خچ با گالوگی دخته سه یا تگاش خوشکو با وز انتظار میشه خمو صحبت میگیره تگاش میدوره بو
یک کمتر با ناموسترش بذاره به ناموسی بد بخشش برادر نه که به ناموسی بد کردی شما همه باور که هم تحقیرش کردین که بیچاره ما فکر میکنیم که اون کارگر امنیت هست معلوم است تحقیرها هست معلوم است که اون کارگر امنیت باشه. باز هم دوستای عزیز خواهش میکنم در اینجا کم انتظار باشین که با تماشابینان عزیز یک صحبت داشته باشم، بعد ان شاء الله که میتونیم بحث خود دوام بدیم. برادر عبدالله گپ شما درست. خوب دوستای عزیز که در استودیو هستین خواهش میکنم کمی سکوت رعایت کنین. تماشابینان عزیز هر یکی شما را به این برنامه خوش آمدید میگویم، به این برنامه‌ای که پر از حقیقت است، پر از دوستی است، پر از برادری و همفهمی است، برای اینکه کار ما بیشتر بتواند پیش برود و ما همفکران خود را پیدا بکنیم و یک خدمت کوچک برای جامعه کرده بتوانیم و بتوانیم یک روزی ما و شما را بگیم ما وطن داریم، ما تاجیکستان داریم، ما تاجیکیم و بتونیم با پاسپورت تاجیکستان با تمام دنیا برویم، نه به کار، تنها برای تفریح، برای همچون توریست. ان شاء الله او روزا اومدنی هستند. به خاطری که ما مبارزه خود پیش بریم، شما میتونین که نوار باز پخش بکنین، لایک بگذارین و کوشش بکنین که در همین کاری که من مثلا کرده ایستادم خدمت بکنین. ان شاء الله که خداوند پاداش هر یک ما و شما را میدهد. بحث امروزه ما موضوع اولین ما امروز درباره بازور خدمت بردن جوان ها. شما چون که میدونید فصل تیرما هم تمام شد، اما باز هم مردم بازور به خدمت میبرند. به هم معلوم است که این ابله‌ای که اینا نامگذاریش کردن، این ابله به خاطر پول کار کردن است و همون غرور جوانان را میخوام بشکنن. یک ملت وقتی که غرورش از جوانی شکسته می شود، در پیرانسالی او غرورش دیگر نمی سبزه، چون درخت فقط در همون یاشیش می سبزه. اگر که کم کرد دیگه سین سالش رفت پیر شد دیگه نمی سبزه، مجبوری که اونجا یگونجا یک نودش ببری و یگون پیوندش بکنی. به همون خاطر دوستای عزیز ما به خاطری که غرور جوانها کشتن نشود، ما به خاطری که جوانهای ما سربلند باشند، فرزندای شما، آینده شما، امروز داریم راه مبارزه را برای خود انتخاب کردیم و امید آن را داریم که شما با ما هستین و با دعاهای شما، با کمکهای شما ما این مبارزه را پیش میبریم. تشکر زیاد. خواهش میکنم داخل شین دوستای عزیز. امیدیم بحث برادر عبدالله گفت تمام نکردی، بفرما. برادر خیلی در موضوع برای بازوری خدمت بردن جوانو یکم سببش وضعیت شرایط خدمتی خوب نیست، حساب خوردن هم حساب تعلیم هم از تمام طرف شرایط خدمتی خوب نیست و از طرف دیگر تمام چیزی که تفریقه در بین دختران ما کلوبیم ما چیزم نه که. خوب برادر عبدالله مشغول هستم، بیاین در اینجا برادر من یک دو سخن کردم نسبت همی ابلا و گفتنی چیز. برادر جان اینجا همی حکومت خودش میخواه که همه ملادیوش در بیرون باشه، هر چی که سر بزنه همی ملادیوش میزنه. حکومت همی سیستم را همی خیلی کردگیه که آدم همی خودش لوبای مکتب بازی میره، لوبای کسا سوال میتی، اول سوال میدادن که آینده در چی میشه، آدم میگفت لیوچیک میشم، آدم میگفت میلیسا میشم، مثال یگون انجینیر میشم، یگون مهندس میشم، بازی میگوی چی میشه، روسیه میرم. همه جلانش هموس نه. همین سیستم را همی خی کردگی که صنف 11 را بود کرد راست روسیه میروه، ای وطن ترک میکنه میروه، 30 ساله شید میویا. گفتی خود توزی برادر قید کردی، بعدی که اوجه اومد بعد 30 سالگیش زن فرزند تمام پای زندگیش نه اوجه دیگه در کلاش یک چیز میشینه، نه سواد داره نه هیچی، اینوالید میشوه، کسلی میشوه، باقی مونده عمرش درونی بالینسا و بالینسا میگرده. این همی قای این راهی که هازی کم 20,000 سومونی و 15,000 سومونی و این بلیتا رنگی نمیدونم چی هم چیپتا فروخته استند در مردم، 10,000 هم فروخته استند. از یک کس هم میگه میقبید توین بلیت میکشم میتیاتا. این راهی که او دپوتاتای ما و مجلس عالی پیشنهاد کردگی این یک راهی با همون فسادکاری ای رنگ دیگه جو یک سالش کنن به همین آدمی که خدمت نکرد زگران پاس پرتشناتیان همه میروه خدمت میکنن، نه سرکن میشن نه یگان چیز، همه میوه، همه راستی، همه خدمت بکنه با روسیه میروه. یا خودشون میخوان که مردم بگریزه بروه همون تاجیکستان، خودشون میخوان همی کورا دسترخ همه در گریز و گریز و ابلا و این ای اومد
духшона мешканан. Ами мардума ҳози чӣ хеле қайд кардӣ, маладёжа духша мешканан. 6 та милиса, раиси ҷамоат, амният хона ба хона мегарданд. Преступнике ки 10 одама мекша, уқа одам намековаш. бовар мекунӣ? Чӣ хеба одам наметарса? Вай тарс ваҳм дар дилиш ҷо мешава. 6 та милиса сирш кина, аблава 6 каса 7 каса мераванд. хонара гирд мекунанд. амонсо собр дар Москва ва дар миҷо мора қабида буд, утарина аён дар хуже меқапанд. Чӣ хеба духт намешкана? мара хидма ҳамитари мамен чидаги буд, қабидаги буданд. 2 соли дига фақат дара як кас мезад, ҳами хидм автоматически уже дилм дар трап меомад, мегуфтам бо қабиданӣ омадан, чӣ омадан, ки ман ягон ҷинояткор набудам. ҳамитари дара задан дуромадан маскашов меган. Тоҷикистон айнан ҳами ҳолай мардума духша мешкананд. дуруст қайд кардед бародар Манучери Кӯҳистонӣ ки именно ҳами чиза ҳукумат худаш ҳами системара мондагия ки мардума ҳамитари духша бишкана, ҳами тарсуш кана. او حال با در روسیه دوام میکنه. در تاجیکستان همون خیلی میگریزونن شو، در روسیه در واگونا و در استرویکا همون خیلی با فیمیس ای روسیه میترسن. همون خیلی خیلی که میگن همی بخشیش مرغ میشوند، ترسو میشوند دیگه، در یکگان جا گپ نمیزنن. این سیستم خودش همی خیلی استروید کردگی، خودش وقتش رفته است. فهمیدی برادر؟ این همی سیستم همی خیلی строит кадагиай синфи 10-11 ра буд кад, тамом сиркуно пешкиш медозан, ҳамун хе мегреза мерава 30 сола юсмия. бо далчи да Москва ҳамун хе метарсунан, талхакафшон мекунан. Да Москва ис фемес, ис иш любой стройка, любой одаме дар Россия медона ки фемес вақте қати полис мия 2-3 круг ҳамита мепечонан. айнан ҳамун ҳол дар Тоҷикистон, дар ҳар як хона раиси ҷамоат, қати коркунош, қати участковой, қати амниятиё анам хе хонара мепечонан, меқапан барои чӣ? Барои аблава бурдан. охи ҳукумат, коркунои ҳукумат 1 солш кунен, 1 сол на сир мекунен, на ягон чиз. мардум худаш загранпаспорт нати, ҳама мардум худаш мерава хизмат мекуна, очрат мешина, ранги дига ҷо, Узбекистон, Эрон, ҳама ҳами давлатҳои ҳамсояра нигаҳ ки ҳами то хизмат накунӣ загранпаспортет наметиҳанд. то хизмат накунӣ заграница рафта натонӣ, ту чӣ кор мекунӣ? маҷбур мешавӣ бирай. кор дар давлат қабул намекунанд. ё ҳамин чизҳои оддиянд. ҳама чигара копируют мекунӣ, законҳои Россияра, налогора мегирӣ, ҳамин чиза чӣ ба копируют намекунӣ, бигиред бар системаи давлатдорӣ ту ҷорӣ кунӣ ки одам ки хизмат нарафт, загранпаспортиш натеҳ, куҷо мерава? маҷбура як роҳ дора ки хизмат бирава. тамошо ки чӣ очрат мешава. ҳамаи системара медонанд, ҳамаи ҳамин чира медонанд, намекунанд. барои чӣ намекунанд? барое ки мардум бояд бигреза, бирава, дарбадар шава, тарсу шава. дар Россия ки тарса, шумо мегӯед ки инқилоб. дар инқилоб ки мебирояд? у одаме ки иқа воима дар дилиш, иқа ваҳм дар дилиш боша, у ай куҷо мебирояд майдун гап мезана? ира ҳама медонанд ки ҳамин одама як бор ду бор тарсонди, ҳамин кӯдака як бор ду бор ба оби ҷӯш месӯзониш, тамом ҳаёте дора сини ҳамун қарабоӣ ва чойника нигоҳ намекуна ки о ҷӯш пуф меган, тамом месӯзонанд. ин ҳамин система, ин ҳамин хели ай ан ҳамун хе ба ҳамин қуввоҳош метарсона. ай ҳамин хеле ки гуфти қайд кардӣ, ай ҷавони мардума метарсона, тарсу мекуна, тамом мардум дарбадар Россия меран, бо дар Россия ҷо талхакаршон мекунанд, миёянд дига саршон ҳамин замин боло намекунанд ки о милисара мебинанд 160 градус дар пишти дарахт ва ҷо мешавад ки набинем руш дарун назана. любой марда ки бачаҳои моро ҳозир бепурсӣ, гапш ҳамия биё лезид накӣ, биё қуш наша, биё лезид накӣ, биё қуш наша. маладёш поколени мо ҳама ҳамин гап мезанам. ман ҳамсинфон қади гап мезанам, любойш ҳамин гап мезанам. барои чӣ? ай куҷо пайдо шудӣ?
تشکر جاد. واقعا خیلی خوب گفتی دوست عزیز که همین سیستم همین خیلی ساختگی هستند که باید همین جوان‌ها در داخل کشور نمونن، همین جوان‌ها باید از کشور فرار کنن و برنامه امروزه ما هم دوستای عزیز درباره به خاطر چی به زور مردم خدمت میبرن و در قسم دوم برنامه یک چیز دیگر باید بگم دوستای عزیز که یک چیز خیلی مهم است. اسرائیل تهدید کرده است که میخواهد به ایران حمله کنه در حالتی که ایران اگر صاحب بمب اتمی بشه. کارا در سیاست جهانی هم بسیار چتاقند. برای هموقع نوارا بازپخش بکنین، لایک بگذارین، ان شاء الله صحبت گرم میشوه و در اینجا ما هم درباره سیاست جهانی و هم درباره مشکلات کشور صحبت میکنیم که از دو طرف برای ما فهمو شوه که در کجا چی گپ میگذره و مغز سر ما بیشتر باز بشه که نگاه بکنیم که این تهدیدی که ایران با این تهدیدی که اسرائیل به ایران کرده است تا چه حد راست است و تا چه قدر فکر میکنیم که میتواند اسرائیل به ایران حمله کند. و نیز اسرائیل تاکید نموده است که دوستای عزیز که اگر اینکه حتی امریکا به اسرائیل کمک نکند به این نگاه نمی کند و به ایران حمله می کند. در این برنامه در قسم دومش درباره حمله اسرائیل به ایران خواهیم صحبت کرد و 2022 فکر میکنم سال خیلی سخت میآید، سالی یعنی در سیاست جهانی کار سخت میشه و مشکلات زیادی خواهد پیش بیایند. از یک طرف حمله ای که شما هم امروز ها در اخبارات دیده ایستادین. من 2 هفته پیش در این باره صحبت کرده بودم، 1 هفته پیش در این باره صحبت کرده بودم که روسیه به اوکراین حمله میکنه. اکثریت هیچ چیز خوب اهمیت ندادن، اما شما دیده ایستادین که مشق‌های نظامی روسیه هم سر شد در نزد مرزهای اوکراین و اسرائیل هم تهدید کرده است که به ایران جنگ میکنه. به همون خاطر اینکه بفهمیم که در حالت با وجود آمدن جنگ یا اینکه یگان تحولات جدی در جهان باید که حالت شهروندان ما چخیل باشه، در قسم دوم برنامه در این باره صحبت میکنیم و در قسم اول که ما درباره به چه خاطر به زور مردم ما را یعنی جوانها را به خدمت میبرن، چرا که این برادر گفت که یعنی این سیستم این ماشین همین ترس همین خیلی ساخته شده است که مردم به زور کوشش کنن که مردم از کشور دلسرد شوند بگریزن. همین سیستم همین خدمت هم که مثلا دیمبلو میگن لد میکنن همین نو اومدگی را به خاطر چه دوستای عزیز؟ به خاطر که مردم از خدمت بترسن و اینا از این چیز استفاده برن، مردم بترسونن که مردم پاسپورت خریدن بگیرن، پل طرف خانه پیشو رفتن بگیرن و مردم باز هم بگریزن به مهاجرت. به همون خاطر به این چیزا خیلی خوب اهمیت دادن در کار. این چیزا چیزای مهم هستند و چنانه که گفتم ما در اینجا درباره شاید حمله اسرائیل به ایران در آخری برنامه صحبت خواهیم کرد و ببینیم که تا چه قدر سیاست جهانی در سال 22 عوض می شود، یعنی 2022. دوستای عزیز را نگفتن امانت که 2 برنامه دیگه داریم ما بعدی یعنی 2 برنامه دیگه داریم ما در همین سال 2021 به خاطر اینکه بفهمیم که چی چیزها میگذرد در سال 2022 و تخمین بزنیم و فکرای خود داشته باشیم. میتونیم که در این برنامه اشتراک کنیم، صحبت کنیم، بحث داشته باشیم. بله، خواهش میکنیم به کسی تحقیر نکنین. نفرایی که در اینجا نوارا رو تماشا دارین خواهش میکنیم لایک بگذارین، باز پخش بکنین تا اینکه برنامه برای همه ما شما جالب شوه، همه ما شما بتونیم گپ بزنیم و حرف دلی خود بگیم. و او خواهران و برادران که زیاده از 60 نفر در فیسبوک تماشا دارین در لایف زنده، خواهش میکنیم که خواهران و برادران عزیز شما نیز در فیسبوک لایک بگذارین و همون استرانیس ایمانوچهری کوهستانی را زیر بکنین تا اینکه همه برنامه‌های ما به شما بیایند. خوب برادرای عزیز گرامی، ما زیاده از 40 دقیقه دیگه داریم درباره خدمت گپ زدن و چی راه حل است و با چه خاطر غرور مردهای ما، غرور جوانهای ما در سن و سال جوانی کشته می شود و چرا جوانهای ما امروز در یک حالت آمدن یا انتخاب دیگر ندارن بجز یا پاسپورت میگیری روسیه میگریزی یا که در تاجیکستان مره مجبور میشه خدمت میگین یا 27000 سومون میتی و بلیت خدمتی را میخری. به همین خاطر در اینجا ما با برادران صحبت داریم. بله، شاید از شما سوال بیاد که آخر در جامعه ما عالم ها نیستن که بیان داخلشان گپ بزنن، با سواد ها نیستن. دوستای عزیز، واقعا این خبری خوشه یا که ناخوشه من باید برای شما بگم که در جامعه ما عالماش اکثرش خب کردگیان، همونایی که گپ میزنن غیرت دارن، همون برادرای هستن که یک کم بیش میفهمن. اما ما باید اینها را تنگ نظری نکنیم و از همینها کادرهای بهترین بسازیم که در آینده کشور که از دست رحمانوف گرفتیم با در پارلمان یگون کس بیویم که گپ بزنه. خوب برادرها،
بفرمو برادر رشتان زمین. فرمایید دوستی عزیز. برادر رشتان زمین بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم السلام. ما شما را میشنویم، گپ بزنید دوستی عزیز. سلام برادر منجی. و علیکم السلام دوستی عزیز. و علیکم السلام. فرمایید دوستی عزیز. منجی سلام علیکم. و علیکم السلام. من شما را شنیده ایستادم دوستی عزیز، گپ بزنین. شما ای یوتیوب نگاه نکنید، این برنامه صدای من بشنوین. خوب فکر میکنم که برادر مشکلات تکنیکی دارد. در اینجا باز هم نفرایی که نو اومدین میتونین که داخل استودیو شوین و سوالهای خود بگذارین و چون گفتم در قسم دوم برنامه درباره حمله اسرائیل به ایران خواهیم صحبت کرد. کمک سیاست جهانی را کافتکاب میکنیم و نگاه میکنیم که ما را چی انتظار است. چون گفتم سال 2021 نزدیک است که تمام شود و ما شاید دو برنامه دیگه داشته باشیم. به همون خاطر از همه شما خواهش میکنم که بیشتر کوشش کنیم برای بازپخش کردن نوارها و بازپخش کردن برنامه. خوب برادر حفیظ شما یکون گپ میزنین؟ فرمایین. حفیظ بفرما. خوب حفیظ صحبت نمیکنم. برادر بهرالله بفرمایین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر منشیر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدین برادر عزیز. فرمایید. برای خدمت بگم کمترک برای چی جوانای ما را شکستگی یعنی سال کارتوش یعنی سببش ای علم دور کردن بود، ای علم قرآن، یعنی که علم قرآن بعد مردم از لقمه حرام تامین کردن. یعنی که چه بسیار پدران و مادرانی که بسیار کار میکنند در کارخانه‌های دولتی مهنت کمتر است، البته که کمتر است. بعد همون مزد مهنت مردم بسیار کارخانه‌ای را دیدیم که همراه با نیمشه میزنند. نیمشه همون نیمی اویلی که میزنند دیگه. همون سبب ما نه چیزی خمونه با مزد مهنت خمون تلاش کرده میتونه نه دیگه چی. و دیوم که همین سال 2004 2005 2003 بعد همین سالداتو بسیارش گشنه و تشنه و پرسش نون میومدن. یعنی که نون طالبی خلق عذابی اونا را بسیار میدید، بسیارش میدید. بعد همون سبب ای ترسیدن خدمت همین خیلی ما هم خیلی فکر میکنیم. نه بعد بسیار ابلا و میگن برای چی؟ برای سون کور کردن مجبوری میقفن میبرن کو. بله این برای سون کور کردن یکمش. مرا ای سر راننده اتوبوس بودم، مرا ای سر رو خبیدم بودن در آخران ایستگاه استودگی. باید سر میکردم کورا ابلا و اومد خپید بود. بگم برای چی مرا ابلا و اومد کارخانه دولت کار کردستم، باید خدمت کنی. 3 ساعت بودن گردوندن و اومدن سر بودن. برای چی؟ با کدوم مقصد؟ بعد چند شب بودن و در راه پلش میگیرن سرش میتن مثل دگاور میکنن. ما که نفرینس رفتم یکم چی نکردم، مرا تو و این کما تا بودن میگم سرم رو سرم میتن. ما برایش که یک سرم باور نکردن بودن. 3 ساعت گردوندن دانی خطی فقط که جایی که دانی دوران هم چیزاشون فقط یو ای رئیسوی محله همه چیزو کدوم خونه ایده که سالدار تیار شدگه همون را دانیوشون دوران با وایو را خپیدن و سر و مرا تو وای کما تا بودن 2 ساعت هم جای سودم و داکیومنتوی همون پخش کردگی مرا آوردن و سرم بودن. این بسیار برای پول کار کردن اینا تگاب داشتم که من میشه. تشکر زیاد دوستی عزیز، تشکر زیاد. در اینجا
باز هم خوب صحبت دوام میتیم. خوش آمدیم باز هم به برنامه ما دوستای عزیز. این 8مین برنامه سوگند به قلم هست و عزیزانی که در اینجا خدمت دارین تشکر به شما و همه عزیزانی که در اینجا حضور دارین. ما کوشش داریم که به هر طرزی که میتونیم برای شما خدمتگار باشیم. خوب، ما در زیاده از 1.5 ساعت درباره خدمت صحبت کردیم دوستان عزیز، درباره ارتش صحبت کردیم که چرا جوانهای ما را به زوری به ارتش میبرند. این یک فاجعه بزرگ است برای همه ما و شما. قسم دیگری برنامه را درباره حمله اسرائیل به ایران خواهیم صحبت کرد. در اینجا اگر نفران سیاست شناس باشند، نفرانی که واقعا سیاست خوب میدونین برادرای عزیز، نفرانی که از سیاست فهمیش دارین، میتونین که داخل بشین و حدس بزنیم که آیا این تهدیدهای روبروی اسرائیل که میخواهد به ایران حمله کند و از این طرف روسیه به اوکراین تا کجا میرسد، یا اینکه این هم مثل پیشتر بازی های همون خودشان هست. اما پیشتر ایران تهدید میکرد به اسرائیل، اما در این دفعه اسرائیل تهدید کرده است به ایران که میخواهد به او حمله بکند. بله، ایران هم یک کشور همزبانی ما و شما از دوستای عزیز. با دیگه چیزش کاردار نیستیم، با سیاستش کاردار نیستیم. چی کاری که هست، کی کدمی هستم، با دینم، با مذهب و به هیچ شو کاردار نیستیم. اما از طرف دیگر اگر که ما نگاه کنیم، ایران یعنی همزبانهای ما در زندگی میکنن و ایران یک مشکلات داخلی ما و شما است، مشکلات خارجی نیست. یعنی اگر در حالت حمله به ایران فکر میکنم که خب به همه مردم ما ضرر خواهد رسید، به همه مردم جهان. اصلا هر یک جنگ میگه اگر جنگ میگه اگر آخری همین حقیقت صداقت میگه جنگ باشه باید نکنی. خوب برادر، درباره برادر تبابک شما کامera تا بکشین. خوب برادر سوخت، شما کامera تا بکشین. درباره همون برادری که درباره سعودی ها گپ زد و میتونین که در این سوالاش جواب بدین. فکر میکنم که شما به همون خاطر میخواستین که در این سوالاش جواب بدین. برادر تبابک سوخت، شما میتونین که در این سوالا کوتاه جواب بدین در اون چیزایی که این برادر گفت. طرفدار جناب بیاین ختم خاطر این برادر در بحث میدرویم. برادر تبابک بفرمایید. هستین اینجا؟ سلام علیکم. همین برادر من گفت و علیکم السلام. ما صدای شما رو شنیده هستیم. شما صدای ما رو دارین؟ چه صدای شما قطع اومد شده است. چون که شما هم از یوتیوب اگر صدای من چون که شما هم از یوتیوب تماشا دارین. من یوتیوب در اومدگی یوتیوب تماشا دارم. یوتیوب تون شما خاموش کنید، فقط با این برنامه صحبت کنید. شما یوتیوب تون خاموش کنید. شما یوتیوب خاموش کنید، در همین برنامه صحبت بکنید. تلفن تا کشگو بگاوزه. خب در اینجا یک برادر دیگر، برادر کاظم فرمایید عزیز. بله، سلام علیکم آقای کوهستانی. و علیکم السلام. حالتون خوب است؟ ممنون. شما چطور، خوبین؟ شما امروز در قسمت ابلغ صحبت کردیم. ما می‌خواستیم یک نظر خود بگیم. بگین نظر خودتون کوتاه میتونین بگین. در قسمت ابلغ صحبت کردیم که جوانان نمیرن اینا. البته زیادتر شما صحبت کردیم، ما زیاد معلومات نمیتونیم چون مردم شما میدونن ابلاغ چی هست. ولی آیا شما میدونین که دیگرانی که مسئول این کار هستن نظر اونا در این باره چی هست؟ یعنی وقتی که یک سرباز کشته میشه یا ظلم میشه برای حقش یا یک کار دیگه در حقش صورت میگیره، نظر اونا چیست؟ مسئولینی که اونجا هستن ما با فکرم در یک برنامه خطی خود صحبت کرده بودم. ما با خودت گفته بودم که در کشوری ما ولا به ملاجه خودت برات بگم دوستی عزیز که در کشوری ما نفرایی که در حکومت کار میکنن، نفرایی که ولا امی حکومتی هستن این وقت نظر ندارن. فهمیدی؟
و نظر کامل ندارن. مشکل در ایست برادر که اونا نمیتن. اونا یک ماشین ظلم هستن. یک ماشین آواز نداره، صدا داره، نه یک ماشین صدا داره اما گپ زدن نمیتونه. این ماشین ظلم هم میتونه از دوستی عزیز که والا هم موتر است اما هم گپ نمیزنه. این هم رحمان و فهمتوری از دوستی عزیز. اینا یعنی در این باره امام علی رحمان به نظر شما صحبت نکرد. رحمان دوستی عزیز اینطوری گپایی که خودت فکر میکنی و که اونا چی فکر دارن این گپا نیست. دوستی عزیز اونا هم در پارلمان اگر هم نیم ساعت هم برآمد کنن با همو 2 دقیقه که 4 روز قاری اذیت کردن همون هم در روی کتاب نوشتن در یک ورق با همون خاطر با خوبی بگم دوستی عزیز که والای گپا نیست که در کشور ما نظری تو چی است نظری ما چی است. با همون خاطر خوب درباره نظری اونا صحبت کردن هم خودش یک پشیمانی میاره. نه من از شما این سوال کردم که آیا او در این باره چیز گفتن یا نگفتن؟ سوال ما شما اونا اصلا هیچ نمیگن در این باره. یعنی هیچ نمیگن در کشور یعنی گوش کن دوستی عزیز. بسیار خوب آقای سلیمانی 30 ثانیه مرا وقت بدین. 30 ثانیه گوش کنین جوابتون. 30 ثانیه یعنی شما 30 ثانیه وقت دارید. فرمایید. یعنی بی‌نظارتی است. ما سپارش دادیم که در جای خواب، جای استراحت، جای فراخوری، دیگر جای من در قسم‌های حربی کمی رعای نظارت می‌کنیم. نظارت کنید. مخصوصاً کمیسیون‌های طبی که دعوت می‌کنند در بسیار حالت فرزندانی که مریض هستند. جواب بسیار بیمار است. شنیدن جوابتون آقای سلیمانی؟ والا ما درباره بزرگ بردن به خدمت جوانا گپ زدیم. فهمیدی بیار؟ ما در این باره هم صحبت میکنم. من فکر میکنم میره و ما به اوجا که بیایم این گپایی که خودت ماندی این رحمان و این گپا را تکرارا هر روز والا میگه. فهمیدی؟ نه پیشتر من این گپایی که خودت گفتی بیادر نمیفهمم والا ما خودت نمیشناسی و هیچ نمیفهمی که چرا طرفداری رحمان فهمی کنی. والا ما حیرانم هستی که امی او خوب ابله‌وره که نفهمی. فهمیدی؟ این معنای او از دوستی عزیز که در تاجیکستان به خدمت بردن مردم باید که مردم یا صدای من دارین یا نه دوستی عزیز؟ مرا بگین یا کس دیگه؟ والا بفرما دوستی عزیز. این گپایی که خودت گفتی گپا خوب اما گپای رحمان فن اینجا یگان نفر از اون سوال نکده. شما پارسی خوب میفهمینی؟ آقای شما که یک لهجه تان افغانی میسازین من فکر میکنم اگر توهین به شما نشه زبان فارسی را بهتر از شما میفهمم میدانم. ماشاءالله خب بهتر باشه. اگر فارسی نه تنها زبان فارسی را میفهمم بلکه زبان شما را تا اندازه زیاد میفهمم. اگر فارسی را بفهمی، اگر که لهجه فارسی را بفهمی، یگانه خائنی که در دنیا و در تاریخ فارس ها خیانت به ملتی اصلا به همین خلق فارس با زبان فارس با تمام خط اجداد و گذشته فارس که اگه امام علی رحمانوف است. امروز همون نفری که خودت طرفداریش میکنی و زبسا و گپاش تماشا میکنی همون نفری که امروز داری میگوی که آدم بهترینه همون نفر چرا که نمیگذاره که در کشور ما خط فارسی باشه و ما با سریلیک ننویسیم؟ ببینین نه دمی سوال جواب ته بازوتر رحمان میگه که یعنی فارسی میگه شکر است همین خیلی است. بله فارسی بگو میگه فارسی بگو هر خیلی که میگو هم فارسی را بگو. اینما هر لهجه‌ای که دوستی عزیز میگو به همون لهجه صحبت میکنیم. اما رحمانوف ضد همه چیزا است. اولش که در کشور ما زبانی نفری که اگر بدون کلمه روسی صحبت کنه میگن که لهجه افغانی داری. اکثر مردم به طرف من میگن که لهجه افغانی داری. در حالتی که من تاجیک هستم از تاجیکستان هستم فقط کوشش میکنیم بعضی کلمه روسی را استفاده نبرم. دوم چرا که رحمانوف در دوام 30 سال یک ملتی که هزارها سال با یک خط نوشت خط خودش نآورد. چرا که در گرجستان در دیگر در ارمنستان که کوچکترین کشوری یعنی همون وقتای شوروی بود توانستن که با حرفی خط بنویسن. اما امروز در کشور ما اون نفری که طرفداریش داری زبان فارسی را از بردگی است، ملت فارس از بین برده شده است، تاجیکیت از بین برده شده است. چرا که خودت طرفداریش میکنی وقتی گفتی که الحمدلله فارسی را خوب میفهمم؟ از این گپت معلوم میشه دوست عزیز که والا فارسی دوستدار هستی. خب بیا گپ ده اخی که چرا طرفداری رحمانوف میکنی؟ ببین اول به اون صورتی که شما میگین ما طرفداری نکردیم، ما اول از شما سوال کردم که آیا مسئولین حکومتی
در قسمت ابله نظر دارن؟ شما گفتین نه اونا سکوت میکنن. پس من ببین زمان انسان میتونه بین دو نفر یک قضاوت درست و منطقی بکنه که هر دو طرف بشنوه. تا زمانی شما هر دو طرف نشنوین، به همین دلیل من شما سوال کردم که آیا شما سخنان امام علی رحمان یا مسئولین شنیدین در این باره چی میگه؟ شما گفتین که مسئولین اظهار نظر نمیکنن. شما نگفتین اونا میگن ولی دروغ میگن. اگر تو میگفتین حرف شما او مسئولین گوش که از هر یک ساحه به خودش مسئول دارم خیلی نیست. ساحه فرهنگ برای خودش مسئول داره، معارف به خودش مسئول داره، نه ارتش به خودش مسئول داره، دیگرش به خودش مسئول داره. این خوب نمیشه که همش حواله بگوی که دیگه همش یک مسئول است. نه دوستی عزیز، اینجا رحمانوف مسئولیت همه دنیا رو در دست گرفته گپ میزنه. اون رحمانوف گپش اهمیت نده. وقتی که ما درباره ابله گپ میزنیم باید اون کمیسریت حربی باید بپرسی. او کو گپ نمیزنه، او هیچ وقت با ژورنالیست‌ها صحبت نمیکنن. ببینید با ژورنالیست که صحبت کنی یا نکنی به خیلی وقتا موضوع را حل نمیکنه، به خاطر که یک ژورنالیست از شما یک چیزی میگه او طبق میل خود گزارش تهیه میکنه. اما من در قسمت مخالفین حالا اینو سر جاش بزنید. من پیشتر بر شما گفتم تا وقتی که یک مخالف از دانش سیاسی سطح بالای برخوردار نباشه قضاوت درست نمیتونه. ببینید حالا اما دانش سیاسی سطح بالا را خود بالا بگو برامو که برای ما فهما شود که ما نفر سیاسی نداشته باشیم. بسیار خوب بسیار خوب. ما لازم مخالفین چند نفر در یک جمله بر شما روشن میسازم. یکی آدمی دوستایی که میان برنامه میگیره بعد میگه آیه قرآن میخونه به اسم سلمان است. سلمان یک وقتی در برنامه‌ای که اشتراک کرد از شفیع عیار پرسید که در قسمت روشنفکر، اول شفیع عیار از او پرسید کرد که روشنفکر چی مانو؟ گفت من نمیفهمم. وقتی که یک شخصی بیا اینجا برنامه بگیره معنای کلمه روشنفکر را نفهمه، آیا او میتونه تحلیلگر شود برای دیگران؟ نه. چون برنامه شما رو وقت زیاد نمیگیرم، با هم یک کلمه به شما اتفاق میکنم. یک کسی که یک برنامه شما چند جمله میخواستین بگین؟ همون چند جمله رو بگین. من این رو میخوایم بگویم. یک شخصی که بیاد 10 دقیقه برنامه بگیره، آیه های قرآن بخونه، تفسیر و تحلیل بکنه، مثلا این میگه که فلان کس زناکار است. اگر شما برین در آیه های قرآن بخونین، زناکار وقتی به یک شخصی خطاب میشه نظر به آیه های قرآن که او شخص 2 نفر یا 4 نفر دقیق یادم نیست شاهد بدون لباس ببینه که او عمل انجام میده. پس آیا یک وقتی که ما شما یک شخص زناکار بگوییم میتونیم نظر به آیه های قرآن رو زناکار بگیم در حالی که با هیچ ندیدیم؟ اینکه یک آدم برای در یک خانه یا در یک مجلس نمیتونیم کلمه زناکار رو به کار ببریم. این آقای مثلا سلمان بود، دانشش اینم قدر بود که روشن فکر نمیفهمه غیره. میایم روی برادر ما اقبال صدرالدین. اگر کسی یک برنامه سیاسی ساخت، از سیاست صحبت کرد، او شخص میاد موضوع را تحلیل میکنه. اولین بار که شما به اقبال صدرالدین زنگ بزنید میگه اول خودت بگو امام علی رحمان لعنت کرده الله هست یا نه. خب این که نشد یک تحلیلگر سیاسی. وقتی که یک شخصی از من بپرسه اول بار که این لعنت کرده الله هست یا نیست، پس من میفهمم که سطح دانشش چقدر است. این در مورد ازی. میام در مورد عبید چند روز پیش در قسمت مسئله بدخشان یک برنامه گرفت، گفت که این جوانا را میخواین محاکمه کنن. گفتن از محاکمه شما معاف هستیم. اینا چی کردن؟ وقتی که تمام شد مجلس اینجا را آبپاشی کردن، رفتن اینا چرا محاکمه شوند. آقای عبید خیلی زود صحبت میکنه، ولی او قدر نمیدونه که قوانین تاجیکستان تظاهرات بدون مجوز من کرده، بعد جزایش از 2 تا 5 سال زندان است. حالا که شما اینجا بیاین یک تحلیلی از خود بکنین که جوانان برای حقوق خود و برای خواهر خود و برای برادر خود تظاهرات کردن، این حرفش جداست. ولی اگر شما میخواین به حیث یک تحلیلگر سیاسی صحبت کنین، باید رجوع به قانون بکنین. قانون تاجیکستان 2 سال تا 5 سال جزا را برای کسی تظاهرات بدون مجوز برگزار کنه. صدای شما نمیاد آقای منیچر. شما گپاتون خوب گفتین، انا که بستنده من جواب توبتم. نه من یک گپ دیگه رو میگم باز تمام. بس باز جواب بدین. نه بستن که ما دیده سمت برادر مهاجری دیده سمت قبولت منم کمک بست. خوب جوابات گوش کن. خوب جوابات گوش کن برادر عزیز. خب ببین یک چیز ازتون خواهش خوب جوابات گوش کن. خوب جوابات گوش کن که
در همون سوالای گفتگی خودت. خب ما والا کوشش میکنم با لهجه خودت بگم که بفهمی. اولشی که درباره او گفتی که سیاستمدارای ما این کارا میکنن او کارا میکنن. برادر عزیز، اگر این سیاستمدار ما بی سواد باشه گناهکار رحمانوف است. همینا هم فرزندای ملت هستن. فهمیدی؟ درباره محمد اقبال، خب او برنامه خودش هست، هر چیزی که میخواد او میتونه بکنه. او مبارزه خودش برده ایستاده است. او یک تاکتیک خودش است، یک تاکتیک سیاسی خودش است و وقتی با چاپلوسا صحبت کردن نداره. وقتی ما که بیشتر است با چاپلوسا کم و بیش صحبت میکنیم. خب درباره او گفتی که یک نفر روشنفکر نمیفهمه، یک نفر آزاداندیش معناش نمیفهمه، یک نفری که بدون تردید با ترس بدون ترس هیچ نفر میتونه فکر اندیشه خود بگه، یک فکری روشنی خود داشته باشه، خوشبین باشه. وقتی که این نمیفهمه ای به اون معنا نیست که بی سواد است. یعنی شما هر برنامه‌ای که داخل میشین درباره ای که مثلا ما ملاحظه سیاسی ما کردن نمیتونن، ولی ما در این باره گپ میگم که ما سیاسی های با سواد داریم و هستن. شما وقتی که امیر رحمانوف که 30 سال در سر قدرت هست، هیچ وقت در زندگی یک کتاب تا آخر ننوشته، 10 کتاب از نامش چاپ شده. فهمیدی؟ ای به همون خاطر است دوستی عزیز که همه گناهگار در همه چیزی که در تاجیکستان میگذره، در بیرون از تاجیکستان میگذره، گناهگار رحمانوف است. والا در این گپی دیگه ما یک سوالک خوب، یک جوابک خوب دیگه برات بتم. برادر عزیز، همین جواب برای خود باید که جواب خوب باشه که دیگه سوال نداشته باشیم. جواب است امین نفری که زبان خط فارسی را از تاجیکستان بیرون کرد که در تاجیکستان دوام این خیلی 30 سال شد که نمی نویسن با خط فارسی، گناهگار کی است؟ رحمانوف است. رحمانوف ای تاجیک نیست، از تاجیکستان نیست و هیچ فارسیت و هیچ والا همون تاجیکیتی که بعضی از برادران میگن او تاجیکیت در دل رحمانوف نیست. رحمانوف یک کوچمنچی که اصلا هیچ کس نمیفهمه از کجا آمده، که یکی همون سالهای 92 و 90 اینا در کشورهای پست شوروی زود مردم به سر قدرت می آمدن. بعضی نفرها پولدار می شدن زود، بعضی نفرها مثل که روسا میگن آلیگارخ می شدن. فهمیدی؟ در همون وقت همی تو یکی آمد همی رحمانوف، همی آلوچهای قاقش در دستش آمد طرف کشور ما، این ما را 30 سال شد داره بدبخت میکنه. وقتی که میگی که باز یک برادر سیاسی ما نمیفهمه روشنفکر چیه، برادر عزیز، ولی یک نفری که در تاجیکستان درس میخوانه، وقتی که مکتب او با سیریلیک باشه، وقتی که تو در اینترنت بنویسی یک چیز با سیریلیک پیدا نکنی که چی گپ میشه، وقتی که یک نفر 2 کلمه با فارسی مینویسه در اینترنت چقدر خبرها پیدا میکنی. چرا که با سیریلیکی که با همون خطی که امروز در تاجیکستان مینویسن یک برنامه رو مینویسی، یک چیز میخوای بفهمی، هیچ چیز پیدا نمیکنی. خب مشکلی اساسی مردم ما را خود والا فهمیدی از کلان تا آمدش که مشکل در سواد بوده. امی بی سواد ملت ما را کی کرده؟ خودش رحمانوف. چون که رحمانوف بغض داره به زبان و خط فارسی، نه خودش خط فارسی را خوانده میتونه نه نوشته میتونه. فهمیدی؟ اما جمله و هم کلمه هایی که او گپ میزنه و کلمه ها را 10 بار نوشته بودن. اگر شما درباره قانون ولا بیادر گپ میزنی، خوب میتونی خوب بشینیم و فهمیدی در سوال شما باز خوب جواب تر بتم که امی رحمانوف در یک برآمدش که برآمد داشت، همون کاغذش دریده بود یا که شمال سخش نبود، همون کاغذ از پیش رفته بود، در اونجا نشسته بود، نمیدونست چی بگه. باز در اونجا گفت که شما همه کار کردن میتونین، فقط با سیاست دست نزنین. یعنی خودش بر ضد قانون اساسی رفت. ما چطور یک نفری که خود قانونی که خود گذاشته و قانونی که خود امضا کرده به او قانونش عمل نمیکنه، ما اون نفر بگیم که او پیشگوی ما است، او الگوی ما است؟ نه. مردم ما شکایت داشت در دوام 10 سال 20 سال که اگر رحمانوف بره کی بیا پرزیدنت شوه؟ ما پرزیدنت میشم. چرا که ما پرزیدنت نشم؟ چی کمی دارم از رحمانوف؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاجیکیتم درست است، 100% است، از کوهستان هستم، از ملتم هستم، زبان ملت ما میفهمم، با دیگر تاجیکایی که در دیگه جاها هستن با لهجهشان صحبت میکنم. فهمیدی؟ از رحمانوف کده خوبتر روسی را میفهمم. چرا که من رئیس جمهور نشم؟ وقتی که برادر درباره سواد گپ میزنن، امروز ما مشکل اساسی ما رحمانوف است که همین رحمانوف ما را با همین بیسوادی آورده، همین رحمانوف ما را با همین بدبختی آورده که امروز ملت ما نمیتونه گزمو جویبار پیشی خانش بگذره. فهمیدی برادر عزیز؟ مردم ما درد دارن، این مردم ما والا در مشکلات هستن. این گپای خود میزنیم مثل همین که برادر آمده از اموج درمو استراتگاهی
ورزابی رحمانوف نشستی همین تو والا همین نشستی کیفی گپ میزنی توی گپا نیست. خوب برادر کاظم جان، ما خوب دل ما برای تاجیکای افغانستان نمیسوزه، ما دل ما برای تاجیکای سمرقند بخارا نمیسوزه، ما دل ما برای همه تاجیکای دنیا میسوزه. و یگانه نفری که خود نفری پیشوای ملت گفته، خود گفته که من پیشوای ملت هستم و امروز آمده نه ملت تاجیک در ازبکستان براش مکتب ساخت نه در افغانستان. والا من با دیگه چیزش کار ندارم. چرا که رحمانوف در دوام 30 سال همچون یک نفری که سیاست خارجی را خوب بگیم که میفهمه یک مکتب یک دانشگاه برای تاجیک‌های افغانستان نساخت. ولی رحمانوف یک نفر باید خیلی بی‌ناموس باشه که طرفداری رحمانوف بکنه. خب برای همه معلوم است که دیگه بحث کردن درباره زندگی رحمانوف، درباره اینکه رحمانوف خائن است، درباره اینکه این حکومت دست نشانده روسیه است، این ولک بحث نداره. ولی ما بعضی از برادرای مبارز خوب میفهمم که اونا نمیخوان بحث بکنن با چوپلوسا. به این معنا است که اونا فکر میکنن والا با این چی بحث بکنی؟ وقتی که ما میگیم شمس اونا میگن روز است، وقتی که ما میگیم این بید است این برادر میخیزه میگه این توت است، وقتی که ما میگیم که نه اینجا جوبار است میگه نه والا اینجا دریا است. جوبار در کجاست؟ اینطوری خو نمیشه. وقتی که جامعه خود در یک فساد قرار داره و اون فساد هم سببش یک خانواده و یک شخص بی سوادی که حتی هم دانشگاه هم نخوانده آمده، خب بگذار به دانشگاه همین نفری بی عقل بوده، فهمیدی که در دوام 30 سال یک کشوری که در زمان شوروی سطح کشور ما خوب بود، زندگی مردم ما خوب بود، امروز آورده زندگی مردم ما به یک قشاقیت آورده. امروز فرزند یک تاجیک بدون ای که پدر خود ببینه بزرگ میشه، از او چی انتظار داشته باشی؟ ولی این گپا را خود دیگه نگو که سلمان سواد نداره، محمد اقبال سواد نداره. این گپا همش خطا هستند دوستی. از هر کس با هم طریق خود میره و هر کس میای ولی بیا بحث اگر که درباره سیاست میکنی بین اینجا بشینیم بحث بکنیم. از یک نفر بپرسی که معنای کلمه چی میشه، معنای کلمه چی میشه. خو شفیعیار هم یک کلکی است که دیگه خوب آزاداندیش است، آزاد فکر میکنه. من با اونا میخوام تحقیر بکنم، اما همین سوالی است که بتی خوب بیا درباره این مسئله گپ بزنیم. ما از یک نفر اینجا بیا بگیم ما درباره ابله و صحبت میکنیم یا اینکه همین بردن بزور به خدمت حربی جوانان تاجیک، ما در این باره صحبت میکنیم. یک نفر بیا بگه که برادر همین کلمه چی میشه، خب باید یک جواب هم تو دندان شکن براش بدی که خودت بگو چی میشه. خب ما به همین لهجه که خیلی صحبت میکنی خیلی آزاد صحبت میکنم، آزادتر هم هستم. در اول با همین لهجه صحبت میکردم چون که اکثر مردمی تاجیک زبان ما که در دیگر کشورها هستند متوجه بشن که ما چی میگوییم. اما من فکر میکنم که لهجه مردم کوهستان و از اون جمله همین زبان ادبی تاجیکی هم خیلی لهجه زیبا است. زبان تاجیکی هم خیلی برای شنونده خوش است اگر با اون زبان خوش صحبت کرد. خوب دوستای عزیز، ما در اینجا صحبت کردم و باز نفران در همینجا هستین. از شما خواهش میکنم دوستای عزیز که لایک بگذاریم، باز پخش بکنین که بتونیم برنامه را جالبتر بسازیم و باز هم آمادگی های ما، برنامه های ما، ساخت های ما خوبتر بشوند که برای خدمت و برای شما جوان های عزیز خدمت بکنیم. ها بعضی ها شاید از این گپا بخندین، اما بعضی ها تا این گپا به عمق فکر میبره. وقتی که در فکر رفتین خوب فکر بکنین که در آینده ما باید چی کار کنیم. خوب در اینجا من یک نفر میگذارم که سوال بده یا اینکه من از او سوال میکنم و یک سوال از این برادر میکنیم که اینقدر چه سیاسی درباره سیاست تاجیکستان جهان گپ میزنه. برادر عزیز، امی مسئله حمله ایران اسرائیل به ایران چی است؟ چی میفهمید این باره؟ در می باره کمی باره ما تذکر بتین که خب بالا یک نفری که از دیگرها عیب میگیره، خب ما هم بیایم یک کمی صحبت کنیم. امی درباره سیاست جهانی خودت چی میفهمی برادر؟ میشنوی صدای من؟ بله دوستی عزیز فرما. خب قبل از اینکه به این سوال تا جواب بدم، اگر میخواستین در این چیزایی که گفتین در گذشته سوالای دیگه تون رو میتونستین جواب بدم در قسمت سیاست که مداخله بکنن جوانا یا نکنن. ما یک مثال کوتاه میدم بر شما. زمانی که ما و شما به سیاست مداخله میکنیم میتوانیم افکار مردم به جهت مثبت یا منفی تغییر بدیم. اگر ما تحلیلی بکنیم که یک طرف مسئله را از یک گناه براحت بدیم، میتونیم دلایلی هم بیاریم و خلاف از او هم میتونیم بریم. پس این مهم است که یک سیاستمدار بفهمه. خدمت شما یک مثال عرض میکنم کوتاه، باز میریم در بحث دیگه. همین چند وقت پیشتر آقای استانایف یک گزارش از یک افغان ما گذاشت
که گویا حرفای نادرست و قبیح به ملت تاجیکستان و مردم تاجیکستان و رئیس جمهور زدن. وقتی که صبح این برنامه پخش شد، آقای استانایف اینو در تلفن خود گرفت، آورد گفت ببینید که این افغان برای ما چی میگه، من خجالت میکشم از افغان بودن. اگر برادر ما استانایف یک اندازه دانش سیاسیش بالا می بود، اول یک تحلیل میکرد امی آقایی که امی صحبت ها رو کرده خودش چیکار است. این آقا 7 سال معتاد به مواد مخدر بود، 7 سال زیر پل سوخته کابل میخوابید و حرفای نادرستی زد. و من زیاد درباره صحبت نمی کنم. اگر بیشتر کنجکاوی کنیم، مصاحبه های متعددی این آقا کرده داده که هیچ کدامش ارزش علمی نداره. اگر ما بیاییم بگوییم این آقایی که درباره ما تاجیکا این تحقیرا کرده خودشان همین طور یک شخصیت دارن، پس من میتونم به سیاست مداخله کنم، کسی مرا چیزی هم نمیگه. ولی اگر او را بیارم یک شاهد بگویم من یک تاجیک هستم، خجالت میکشم به خاطری که امی آقایی که خودش 7 ساله مواد مخدر سابقه داره، پس معلوم است که من از سیاست چیزی نمیدانم، بهتر است که مداخله نکنم. از این مثلا من زیاد دارم، وقت برنامه شما رو نمیگم. ما ولد ای گپ خودت ما ولد گپ خودت راضی هستم در این باره که ما باید از کوچک نگیریم و ایره به توهین بکنیم. یعنی امروز میدیا دیجیتالیزاسیا اینا اینقدر پیشرفت کرده که نفر میتونه که خبر بگیره چاپ بکنه. بله ما درباره خوب برادر بیا اینمی یک برادر هستی درباره همه مخالفین صحبت کردی همه دیگه‌شون مونده. خدا را گپ بزن والا. امروی خدا رو میفهمی چی است؟ ببینید مسئله را اگر دینی ساختیم، ببینید آقای فستانی ما یک چیز دارم سوال جواب بدین اگر که اجازه ببینید یک چیز من براتون باز جواب میدم. میترسی روی خدا را گپ بزنی؟ نه ببینید نمیترسم. اگر خواستیم مسئله خدا و قرآن صحبت کنیم وضع ما مثل افغانستان میشه. حتی کسانی که در جامع الازهر مصر تحصیل کردن، شما گوش کنید یک دقیقه، حتی کسانی که در جامع الازهر مصر تحصیل کردن با هم یکی نیستن. همین دلیلی است که در افغانستان هم طالب خوب است هم بد است، هم حکومت قبلی خوب بود هم بد بود، هم پیش از او کمونیستا خوب بودن هم بد بود. چون هر کسی که به هر قسمی که بخواهد یک آیه قرآن کریم رو میگیره یا یک حدیث را میگیره و نوعی که خودش میخواهد تفسیر میکنه. همین دلیلش است. اگر ما یک کنجکاوی قانع بکنیم در مسائل دینی، به همین نتیجه میرسیم. از 1400 سالی که به همین طرف که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله رحلت کردن، همه مردم به نوع خود تفسیر کردن. به همون جهت است که حافظ میگه جنگ 72 ملت بر سر چیز چون ندیدن حقیقت راه افسانه زدن، هر کس به نوع خودش که خواست تعبیر کرد. پس اگر شما حال مسئله دینی را مطرح کردین، من 100 دلیل از خود میتونم بگویم، شما 100 دلیل از خود. برادر عزیز، ما صدای شما را خاموش کردم در اینجا که ما براتون بگم یک چیز دیگه برای شما بگم که خیلی سیاست فهم هستین، همینطور نشان میدین که سیاست هم میفهمین. بعضی کلمه ها و جمله ها از دین ها تبدیل شدن به فرهنگ یک ملت. وقتی که در این کلمه ها و جمله ها استفاده کرده میشن، به معنای این نیست که ما میخوایم از دین صحبت بکنیم. ما بحث دینی در اینجا ندارم دوستی عزیز. ما میگم روی خدا را یعنی راست بگو، دروغ نگو، یعنی حقیقت بگو. یعنی به این معنایی که ما با شما توهین کرده باشم و قسم داده باشم، نه. ما از شما فقط خواهش کردم که در ما مردمی تاجیکستان، مردم بومی تاجیکستان میگیم روی خدا را بگو. بعضی ها یک اصلا لهجوی است، به این معنی که حقیقت بگو، درست بگو، راست بگو. اینو میگه بگو بفهمن که واقعا اینا. شما در هر برنامه برای صحبت میکنین، بله من ندیدم که شما داشنام کنین، من نمیخوام شما رو نااحترامی بکنم، با شما میخوام در این باره صحبت بکنم که شما که طرفداری رحمان رو میکنین، همین خط فارسی چی گناه داشت که باید در تاجیکستان نیست که همین خط فارسی؟ بسیار خوب. شما خواستین سوال بکنین در حقیقت پیروز شدین، من جواب شما رو میگم. دلیل از این است چون کشور ایران در رسم الخط فارسی خیلی پیش از خیلی کتاب ها نوشته، خیلی چیزها نوشته. زمانی که تحولاتی که در تاجیکستان در گذشته آمد، یک موضوع در این موضوع علمای تاجیکستان هم اشتراک کردند در یکی از برنامه‌های BBC. در حقیقت در زمان قدیم وقتی که ایران خود نفوذش خواست به کشورهای دیگه توسعه بده، کتاب‌های زیاد نوشت، افکار مردم را زیر تاثیر خود آورد. از آنجا که رابطه تاجیکستان با ایران خوب نبود، نخواست که تاثیر ایران بالاش بیاد، اینا در حقیقت یک دلیل شد که تاجیکستان
دوباره فاصله بگیره از رسم الخط فارسی. این کوتاه براتون. اگر میخواید گپ خط آخری سوال این جواب درست نیست آخی. من نمیتونم در اینجا خط کنم بگم که بله. من این سوال این جوابی که شما اصلا هیچ ربطی به ایران چیز نداره. ما به ایران یک مرز مشترک نداریم یکمش. ما ایران قطعی مرز مشترک نداریم. همه یک تاجیک باید بفهم از نگاه ملی گرایی بگو، از نگاه همین ملت بگو، از نگاه مردم. وقتی که یک تاجیک هم دیگر یک تاجیکی که مثلا 12 میلیون تاجیک در او پره کشور نمیفهمش، گناه همین اثر کیه؟ هست اثر رحمانوف یا نه؟ ببینید من برای شما اتر جامع الکمالات نیستم، اهل از این کارم نیستم که همیشه به اون قسم تشریح کنم که او قدر که لازم باشه. شما کسانی که در رسم الخط بلد هستند، شما کسانی را که همی که گفتن رسم الخط فارسی شد باز نشد، باز تغییر کرد، 2-3 بار تغییر کرد، از اونا باید دعوت بکنین تا یک معلومات کامل بر شما بدم. من معلوماتی که از کامل برای خود پیشنهاد داریم که رحمانوف از اینکه خود خط فارسی را خواندن نمیتونه و ده ها معلم گرفتن که بیاموزن، همین 2 جمله الله بلا را یاد نگرفته، فهمیدی؟ تا طلا رفته یک دندان شکسته، نتانسته که همین کلمه ها همین حروفات فارسی را یاد بگیره، به خاطر که خودش نمیتونه فارسی بخونه بنویسه همین خط نآوردن. میفهمی امیره؟ این حقیقت همین آزاد حقیقت است. میفهمی که همین رحمانوف به خاطر خط فارسی را نآورد تاجیکستان که او خودش نه نوشته میتونه فارسی نه خوانده میتونه. چرا که این حقیقت قبول نمیکنه؟ حقیقت آزاد است که هر یک کودک تاجیک میدانه. خب این بحث شما در اینجا بحث ما دوام داره برادر کظیم. در اینجا بعضی برادرها هستن. برادر درکشف فرمایین، درکشف فرمایید صحبت کنین، چون که وقتی زیاد مردم نگیریم. باز هم خوش آمدین دوستای عزیز به این برنامه ما. برنامه خود شما هست. بله، با هر لهجه‌ای که شما بخواید صحبت میکنیم، با هر چیزی که در توان ما هست. یعنی ما از سیاسایی از سوالهای سیاسی کسی نترسیدیم و نه هراسیدیم و هر کسی واقعا میخواد بحث سیاسی داشته باشه بیاید بحث سیاسی کنه. این که مثلا مخالفین به او چیز متهم کنی که سواد سیاسی ندارن، باید که حداقل 10% رحمانوف بفهمی که چند قدر سواد سیاسی داره. همین اپوزیسیون، همین مردگی اپوزیسیون، همین مرده است کو، همین لا اله الا الله مردگیش همون بسواتر از رحمانوف. خوب بسیاری در قسمت همین زبان فارسی یک چیز میخواستم علاوه کنم. همین شما 10 نفر مخالفینی که اینجا هستن، 10 نفر نیستیم، ما نصف ملت هستیم برادر. ببین 10 نفر مخالفین منظورم که برنامه میگیرن، کسایی که در تلویزیون اینا میرن، همینا. شما چند برنامه درست کردین که به می فارسی زبانا رسم الخط فارسی رو یاد بدین، به عوض از اینکه 10 ساعت 20 ساعت 10 ساعت خونی 7 ساعت 6 ساعت هر روز میبینید 2 نفر 3 نفر برنامه داره. کدام شما بیس سوال تداوی بیس جواب گیر برادر. نه همین سوال کی بود، خواهش میکنم که برنامه است اینجا مردم گوش کنن، انتظارن که جواب بگیرن. دوستی عزیز، وقتی که ما مسئول هستیم، نه امیره، ما مسئول هستیم، ما از طرف ملت پولگذاری میشیم، ما سرمایه گذاری میشیم، ما را نه یک کسی سرمایه میته نه یک کسی پول میته. ما همون قدر وقتی که داریم با ملت صحبت میکنیم که ملت از بین نروه. این درباره ای که او چیزایی که خود گفته است دوستی عزیز، درباره او چیزایی که خود گفته است او چیزا دوستی عزیز خیلی یک جوابی هستن که قدمی که مسئول است، مسئولی پیشوا خودش نشان دادن و پیشوا برای این کارا کنه. ما کار ما نیست برادر. شما گفتین کسی دیگه نکرد، حالا خود شما در حد خود چقدر کار خودتون نکردید؟ چرا ما خاله همکاره شویم و بیایم برای ایش کار کنیم؟ برای ایش نه برادر. من یک شخص سیاسی که خود ما سیاستمدار میدانم و در آینده میخوایم رئیس جمهوری تاجیکستان باشم، فهمیدی؟ من میخوایم با مردم درباره سیاست صحبت کنم، درباره شخصیت مردم صحبت بکنم، مشکلات مردم رو بفهمم، فهمیدی؟ درباره تمام مشکلاتی که مردم شما گفتید در آینده رئیس جمهور میخواین باشین، درست؟ مسئولیت چرا که من امروز مسئولیت حکومت رو دست بگیرم؟ خوی وظیفه من است برادر. یعنی ما در مکتب یک سوال از شما گفتین رئیس جمهور آینده تاجیکستان میخواین باشین، درست؟ شما در یکی از برنامه‌هایتان گفتین، گفتین که انسان 2 مغز داره. یک مغز دیگه از نظر شما کجاست؟ اون مغز معنوی است دوستی عزیز، که اگر او بیدار شوه او به معنایی که این سخنم باید درست‌تر متوجه بشه. بله سوال خوب بود. این انسان 2 مغز داره چی است دوستای عزیز؟ من در این سوال جواب بدم. مثلا یک انسان
هواپیما میسازه. از نگاه معنوی رو میگن دو مغز داره. به خاطر چی؟ به خاطری که همون دومین مغزی که به کار هر انسان میتونه بدرارش، همون مغزش به کار فرمیدگی تونیست از همین کارا کرده. من از این نگاه برادر عزیز گفتم که انسان دو مغز داره. یک مغزی هست که اون مغز عادی است، خوردی رفتی آمدی خواب کردی کار کردی، اما بعض انسان ها میتونن بیشتر کار بکنن، 2 برابر کار کنن، 3 برابر کار کنن، اما کار اونها نه اینکه جنگل کاری و هضم کنی باشه، کار اونها از نگاه علمی به یک جای میرسن که دیگران یعنی همه اشخاص مردم کارا کردن نمیتونن. خواهش میکنم از دوستانی که در داخل استودیو هستین امو خواهش میکنم با خنده و با احترام امو صداتون قطع کنین وقتی که صحبت میکنین. بفرمایید برادر کاظم. بله بفرمایید دوست. بله موضوع دیگه که میخواستم این بود که در همه کشورهای جهان وقتی که رئیس جمهور تعیین میشه، چه خوب یا چه بد، مردم به قوانین خود احترام داره. ببینین موضوع مهاجرت هم شما مثلا مطرح میکنین، موضوعی که در 20 سال 30 سال رئیس جمهور چی کار کرد، موضوع سطح دانش مردم تاجیکستان هم مطرح میکنین، و موضوع وقتی که همین قانون عوف شما میگین، عوف اصلا کلمهش عین فیوه است، ولی چون در تاجیکستان معمول شده عین واو گفته میشه آسان تر است، عوف میگن، ما هم به زبان شما عوف میگیم. همین موضوع عوف زبان ما نه به لهجه ما یک زبان داریم. خیلی خوب، به لهجه شما هر چی شما. در همین موضوعات ما همیشه صحبتایی که میکنیم به نظر ما باید همین رو قبول بکنیم که یک شخص رئیس جمهور است، خواه به شکلی که ما قبولش داریم نه، ولی بالاخره رئیس جمهور است. اگر کدام اشتباهی چیزی سر میزنه، بازم نظر به قوانین همون کشور آدم تصمیم میگیره. من مثال ساده خدمت شما میتونم، باز هم شاید مرا متهم کنید که اونجا دموکراسی است و اونجا فلان است. همین رئیس جمهور امریکا مثلا مسئله عراق که شد حمله کرد، گفت سلاح کشتار دست جمعی داره، ولی در آخر معلوم شد که سلاح کشتار دست جمعی نداشت و خودشون هم اعتراف کردن، ولی در اونجا 100,000 نفر کشته شد. ولی حالا هیچ کس نیامد که یک برنامه بگیره که اینجا 100,000 نفر کشته شد، حالا رئیس جمهور خائن است فلان است و این حرفا. ولی رئیس جمهور که پرسان کردن گفت wrong time wrong place، وقت نادرست جای نادرست، تمام شد. ولی اینجا میبینید مثلا در مسئله مهاجرت، مثلا ترکیه رو میبینیم که از سال 1961 یا 1960 در آلمان مهاجر میفرسته و مردمای ترک خوش هم هستن که اینجا ما هستیم، کار میکنیم، پول میگیریم، ولی هیچ کسی نمیاد برنامه‌های به ضد اردوغان بگیره، با وجودی که مسلمان است، با وجودی که در طول 60 سال، حالا مثلا سال 1960 آمد 40 سال یک 20 سال دیگه 60 سال است که مهاجر اینجا هست، یا کم یا بیش، ولی هیچ کی نمیاد. ولی از شما ما هم تشکر زیاد برادر، خیلی صحبت کردین. وقت به دیگران باید داده شوه. تمام نفرایی که در استودیو هستین خوش آمدین. من این سوال خودت بسیار خوب بدون ای که خودت بگوی جواب میدم. مسئله امریکا را وقتی که مثال میاری برادر عزیز، امریکا ابرقدرت است. او ابرقدرت است. فهمیدی؟ اگر که شما سیاست پشت پرده‌ای را بفهمین که او گیوپولیتیکا نام داره، او گیوپولیتیکایی که واقعا در پشت پرده مردم استفادهش میبرن و سیاستمدارای کلان، ما درباره ابرقدرت های جهان در اینجا صحبت نداریم. ما درباره یک شخصیت صحبت داریم که حتی یک تیر کلاشنیکم، یک کمی فیر کلاشنیکم ساخته نمیتونه. ما او تو بالاتر نمیریم در او مسئله امریکا. بله امریکا خطا کرد که به عراق حمله کرد، خطاش قبول کرد، بله این خطای بزرگ بود، اما خودت یک گپی میزنی برادر که رحمانوف برابر با او کشورها نکو. اول که رحمانوف خودش بر ضد قانونی ساخته خود مبارزه میبره، دوم رحمانوف قبول نداره کنستیتوسیون تاجیکستان، قانون اساسی تاجیکستان. ما درباره یک شخصیت گپ میزنیم که شخصیت نیست. خوب، تشکر زیاد برادر کاظم، باز در دیگر برنامه صحبت میکنیم. ما در اینجا برادرایی که داخل شدین خواهش میکنم که یک تا به یک تا شما را داخل میکنم. همینجا بفرمایید برادر عزیز. تبربک بفرمایید دوستی عزیز، در واتساپ هم زنگ زدین، در اینجا هم زنگ زدین، بفرمایید، هم حرف دل خودتون آرومونه بگید. و علیکم سلام علیکم. برادر، موضوع درباره ایران و اسرائیل و بعد روسیه اینترنت خوب نیست برادر عزیز، شما یک وای فای باید بخرین. معلوم است که یک خودت بسیار علکی بگویی سر میکنم، حیوانات جمع میشون، بعد
انا مجلس داشتن این خرگوش نه روبا هم میگون رو خرگوش فریاد کن میرد خرگوش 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 یک کنج خانه میبرد میگو تو من نگو استادی بیا پشت خانه تق تق روبا بیهوش شغال گرگ نوبت خلص میبیاد خلص میرود که این روز که من تو ترجمه کرد سادیم انا میگو که ای خرگوش خرگوش که خرگوش میبرد میگو تو پاکش بسری من آمدی میگو که ها رفتیم میگو بیا پشت خانه میگو من میدونم تو شیر قطعی جورایی در پشت خانه شیر بود است میزده اسرائیل هم یک دولت کوچک است از پشت وی امریکا است وی اساسا انا سیاست امریکا رو پیش میبرد مثلا سالهایی که من در تاجیکستان بودم یک دیاسپوری یهودی تاجیکستان بعد من درباره همین سیاست امریکا و اسرائیل گپ زدم گفت که اسرائیل شتات 52 امریکا است برای همون در اسرائیل اساسا دستگیری میکند امریکا برای همون اسرائیل همه داد وایش از پشته که در پسش امریکا است ایران انا خیلی ایران دولت نسبتا انا از اسرائیل دیده به نظر گیریم که ایران یک دولتی اهالیش از 80 میلیون زیاد است دولتی انا در همین سالهای طولانه سانکسیا بود ایران همون سانکسیا را نگاه که نکرده پیش رفت ساده است حتی از سیاست ملایی که در ایران هست من دستگیری نمیکنم من مثلا شخصا خودم دستگیریشون نمیکنم همه بسیار ایرانی که در تاجیکستان و در مثال روسیه بینیم بسیار انا ناراحتن از سیاست اما سیاست درون ایران در کار نداره ما ولی هم تاجیکستان خود ما یک کار کنیم و درباره تاجیکستان خود با یک سطح درست زندگی و یک سطح تاجیکا رو برداریم برای ما این انا زیادتی است اون برادری افغان و از یک طرف برای سنت هر یک شما سیاست هر یک دولت باید در درونی اما دولت سالهای طولانه زندگی کرده باشه بعد شما میتونید درباره سیاست و درباره یک چی گپ زنید و افغان ها بسیار از همین خداشون نفس میبینن که همین برز دارن اگر باید بسیار دولت پیشرفت میبودن ولی خودشون یک دولت سطحش پلان جهان میکردن یک وقت یک انالیتیک برآمد کرده گفت که افغانستان در عصر 14 است خود تاجیکستان ما را در عصر 18 برای همون من اینقدر اکنون ما کاتگی کردن نمیتونیم تاجیکستان ما بسیار پیشرفته است خدا درست گفته در دوره اتحاد شوروی تاجیکستان یکی از دولت‌های پیش بود خیلی گویم این قدر ما با این پسته مردم ما را ملت ما را آورده ما بودیم مثلا قرار است سالهای 60 من در تمام روز برادر تبربک با احترام بزرگی که من به خود دارم همچون کلان سال متاسفانه اینترنت شما خوب نیست وقتی که شما صحبت میکنید نصفی صحبت شما نمیآید در برنامه مجبور هستم که شما را قطع کنم خواهش میکنم از شما که اما اینترنت رو اساس کنید متاسف هستم برادر عزیز عبدالله سلام علیکم دوستی عزیز بفرمایید عبدالله السلام علیکم اکای منو چیر خوبید اینجی براتینا و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته شما چه خیلین سازین سلامتین بفرمایید دوستی عزیز شکرانه پروردگار میگم اما افغان پاغان قبول نکنین هر مرغ چرغی که دیگه ملتن قبول شون نکنین روشون اسیا کنم و آدم باشم روان اول وطنوی خچون نابود کنن اول وطنوی خچون نابود کنن با وطن ما چی کار دارن عجب شیر مردم موردن که گپ زنن که با کیم که افغان پاغان برامای گپ زیسته برای بگو وطن خطک چی که برای چی گپی داری درباره اسلام گپ میزنی درباره چیزی گپ میزنی برای در وطن خودت هم کار
پیشگیری که چیه اومده کل کور میدوان فکرش دواتانی مو پر میکنه مو بزار ما ایران گروتون دواتانی مو گب نزنین مو خودمون آدمای گب زن داریم بگو گب زنیم بزار کردین کل شمی هم ادروه کوب شمی هم ادروه با خدا بزار کن چی شیر مردم موردگین که ببرین گب زنن میسو اما چی گپه نه گجوی ده خلم خطوفه بلد دامی وطنی ما دامی ملتی ما سنگ میزنه فکر شپر میکنه ای برادرها فراموش نکنین که یگان کس غمخوری ما و شما نیست اگر ما خودمون حق حقوق خودمون وطن خودمون ایمایه نکنیم او افغان بطره یا وطن تره ایمایه میکنه شما گجا را نگاه میکنین چیکار کستین با خدا قسم من بعضی برنامه را تماشا میکنم سرم ویران نشوه نه خوب شده آقا جانی و غجونی بره دهشه تا چه مدرای جمع را امری معروف میکنی دین اسلام میفهمونی کیم چی میفهمونی بره خلقی خطا بفهمون که جا اومده ما در سفسته نقل کسته بزار کردیم بلد و کنسن کنسو بیا بانی برات چی آدم گریه چی رسم و ایمه که کسی که همی بفورد کسی را میفورد که پاپولر نشوه ای توجیک سرش که توجیک تیک توک دا سر که اینترنت دا یوتیوب دا ای توجیک سرش که تا پاپولر نمیشه میدونی برای عزیز گوش کاله برادر گوش که میدونی برای چی برادری عزیز برای که وقتی که یک نفری که از دیگه ملت است با زبان روسی در یوتیوب یا اینکه در دیگه جونوار تماشا میکنه همه مردم خود موهن که همون رو تماشا میکنن دیگه مردم نه همه مردم ما میگیرن پاپولر نش میکنن گفته خودت خوش میکنی بله این همه برنامه خطه این همه برنامه خطه برادر منو چه گپ حق میزنی مثال مبارز خداوند تن تسیحت کنه بقوتت کنه آخه چه میه ملت دیگر همه براین لایک میمونیم پد پیشت همه کنه آخه بدراین این ای مرده که دستگیری کنه نه ای غمخور پدریت ای مادریت ای غمخور اکاو دادرت ای زنیت ای فرزندیت ای این برادر دلش میتپه دلش به وطنش میسوزه که همین جانش برامسته خلقش همه بینه این خلقی ما بخدا قسم اگه بعضیش گپی نه خیلی با سخت هم بزنی با حقت میروه بخدا قسم انوچر برادر من همین نکی برادر یک چیز همه گمون مبارز شدی مبارزی سیدقان شه یک خیل نه خیلی گپ میزنن عددشونی چی نمیاین دروغ راست کلیپ میکنن همه چی گپی داری مردانوار ببرودن همه افیر بگو یک خیلش در بعدی برنامه گپ زنیم بعدی تری گپ زنیمش نکنیم چیزی داری چی گپی داری مردم قطعی آشکار دنم بین خلق ببرو گپ زن و خدا قسم کن من چند قای گوش میکنیم همین انالیز میکنیم باور کنیم جا برادر قطعشتگیم انالیز میکنن هر یک سخنای شما را برادر ما نخلی گشته با گوش میکنیم هر یک برنامه را 2 بار 3 بار گوش میکنیم انالیز میکنیم که در جا کی گپی خوب زد کی خطا زد همه ای گفته گپا گوش کستن برادرای جباب روشن فکرها هستن کجا در کی خطا میکنه چیکار میکنه برای نام قمگو منوچر برادر هم خیل گپ زد که چی گپی های لوبوش ایت دیجه تری گپ نزد بعدی برنامه گپ میزنه چخ میکنه می تری گپ نیسته لبای آدم چی نیت داره چی دمی درنش گپ داره دنمی بگو پریامو افیر در گپ زد بعدی برنامه قطیمه خیلی میفوره و دیگه خیلی گپ میزنه مثال همچو برادرانه همی جشن همچو برادرانه تا به خلق بفهمه گپ کارو ببرو هم مردانه گپ زنه نه خیلی بعدی برنامه ای گپت دای جنگو داو جنگو ای تری گپا نباشه وقتی که ای گپ بعدی برنامه گپ میزنه موجه هم مخلصا صد فکر خیال میکنن که بچه چی گپ خودش که مثال مبارزن همه ای گپا را جوگه میکنن لیش نه من خصوصا شخصا خودم کو من همه خیلی من بدانم که شما چکو کسین خیلی کسین پسی پرده همه گفته گپا حکومتیمون 30 سال پسی پرده کار بردستن بعضی مبارز شما بینی بعد گپ میزنه بعدی تری بعد گپی تو با کی را میزنی با چی را میزنی
تو چی گفتی گپ ترا کی فهمید کی شنوید تو چی میگوی چی میننی داری значит تو همه برای لالالوید میکنی و یگان میننی ندار رزولتات نمیتی خطی کسی عدل نگاه میزنی ببرو امرا نشرش که پیشی بچه کده میجه هر یه مرد بچه تماشا داره ببرو بفهمه که شما چی میننی داره مبارد شما داخل ما ای دوکان بار که دستامو زبانمو خورده شده دستامو خورده شده ای دبری ما باشین دبری شما 10-12 سال امنه که هیچ تونه نفهمیدستیم بزار شیدن دام اروپا اشتگه کی میخزن نه که با یک خواهشی دیگه من خیلی میکنم بچه را یکم کسی قبول نکه به غرض چوپلوسا و بچه کار خیلی نتوری بسیار شد عذاب میتن به چهره ببراین گپ زنن لوبوی کارو بردش تو بی لوبوی برمیا تیار باشن برادر اگر یکم گپی پست بلند زده باشم برادر منوچهر بخشیش نه شما همچون طرفدار همچون یک نفری که میگین طرفدار مبارزه هستیم واقعا من راضی هستم که شما تنقید کنین شما حق داریم برای تنقید یعنی ما باید از همین اول همچون اپوزیسیا ما انشالله حکومت در دست میگیریم این یگون کار گریزگی نیست این انشالله 100% میشوه بخوای نخوای امروز باشه فردا باشه ما حکومت در دست میگیریم ما حاکمیت در دست میگیریم اما ما باید از همین روز تنقید پذیر باشیم یعنی جواز برادر خودت هم گپای خوب گفتی یعنی هم برای طرفداری هم تنقید کردی تشکر برای تنقیدات واقعا حرف دلت شنیده شید من حرف دلت شنیدم بله منم به همون راضی هستم که مردم اکا من نمیخوام که یه مینوت میبخشید من نمیخوام که یک بار پدر مادر اکا و دادر برادرای ما خطا کردن 300 سال ما اینا غلامی داریم من لیشنا شخصا خودم میننی من میخوام که اینمی حاضی بفهمم که در درون دل شما چیه شما چی پلان دارین پگه که سر قدرت هم اومدن با من هم خیلی ببرم از شما نم خیلی حق و حقوق ما دفاع کنم نم خیلی روی روشاد نم چی گپی هسته یگان گپتون پسی پرده نگذره مردم بفهمه گپی شما را ماشاءالله خیر آدمی با فکر بسته یعنی واقعا هم باوری داری که مخالفین به سر قدرت میان و هم الکی در فکر حق خودت هستی که من باید که از این مردم بفهم که ایو چی برنامه دارن 100 آدم میبره اینجا گپ میزنه یک واقعا درست میگوی به خدا هستن شخصانی که بغیر از گپ زدن یک سوال دیگه برادر منوچهر یک سوال دیگه ما از همه پوبلیک کرده بگم که مثال برادر منوچهر نه خیلی کار کردن در کار مثال یگان گپ کار برا بگم من مثال امی گپی خودم مثال هازی امی گپی که من مثال هازی که زدم مثال باید اگر که مثال خود در معقول نشه بگردی بگوی که برادر این گپا را باید تا در اینجا نمیزدی و مثال دنمی نومرایی که تای چی ده هسته دمی زنگ میزدی عدل نی صحبت میکیم نم خیلی گپا نباشه بسیار همتری گپا در برنامه برام است برادر عزیز چی با که بعدی برنامه گپ میزنه نمیجه چی گپیه ببراش کار گپش بزن صحبتش که برادر عزیز من در فکر خود راضی هستم شما حق دارین که تنقید کنین اما یک چیز دیگر هم میخوام که از نگاه قانونی برای شما بگم نه از نگاه حقوقی ما اپوزیسیاییم اپوزیسیا را در دنیا بله تحقیر میکنن تنقید میکنن اما ما یعنی ما خود مسئولیت قبول کردگیم یعنی ما خود مسئولیت قبول کردگیم که بر ضد رحمانوف مبارزه بریم این مسئولیت و این انتخاب شخصی ما هست بله همین خیلی هست دوستی عزیز یا نه در اینجا منوچهر برادر من شما را تحقیر نمیکنم تنقیدم نمیکنم من تحقیر تو نمیکنم اگر خواهش میبخشی ما دوستی عزیز خوب قانونی بحثم خیلی رعایت کن مثل که تنقید میکنی که تنقید خوب داری یک چیز از دوستی عزیز تنقید کردن هم گفتن هر چیزی که میخوای راست میگوی اما در سیاست هم بعضی چیزا هستن که همه را نمیشه که بگوی اگر همه را که ما بگیم دیگر رحمانوف کارگر قبول نمیگه که همه چیز بفهمه ما رحمانوف بدرستی
این تا راست تکی رحمانوف میگم که رحمانوف جور خالی که اومده ایستاده. اینی می خگپت میگم رحمانوف جور خالی که دیگه همون جایی که میشینی هم کرسی که میشینی و کرسی دیگه نمیخواد که از خود باشه. تمام جور خالی که امروز باشه فردا باشه همین جوانای ملت میاین اثر قدرت بیرون میکنن. دیگه یگون راه نداری. دیکتاتور امروز از 30 سالگی گذشت. تمام همین هر حکومت دیکتاتوری که از 30 سالگی بگذره تمام میشه او. بخوای نخوای تمام میشه. همین کدافی که از زیاده از 100 میلیارد دلار نقد در دستش داشت 100 میلیارد دلار بچه‌ای پلی کلونای همین کدافی که 100 میلیارد دلار نقد در دستش داشت حکومتش از بین رفت پلش یاردمش نکرد خوجه خارجیش یاردمش نکرد اینم رحمانوف هم میگه گپا خوب نمی چشمات نگاه نمیتونم نگاهت که اسم رحمانوف رو بر رو گفته سلامت کی د چشمات برسه جور خالی که بخواهی نخواهی نسل جوان باید که حکومت آینده را دست بگیره. رستم هم قبول نداریم یگون نفر که در حکومت قبول کار کرده ما رئیس جمهور قبولش نداریم. به همون خاطر دوستی عزیز هر یک نفر حق داره که در اینجا تنقید کنه. هر یک نفر حق داره که گناهی هر یک مبارزه ما امروز واقعا نماینده شماییم. مبارز به چی معنا؟ سیاستمدار به چی معنا؟ سیاستمدار این نماینده این ملتش بدن است. وقتی که ما همچون یک فردش که تنها مبارزه میبریم یا با یک حزب با یک گروه دیگر ما نماینده شماییم. همچون نماینده شما با ما صحبت کرده میتونین که این کار میخوام بفهم که شما در آینده در حکومت چیکار کردن اینکه قمه از طرف شما بیرق برداشتن مثل که خودت گفتی ای دعا کنی را دستام خر رفتن. بله از دعا کنی را دستات خر رفتن این چیز معلومه واقعیت هم خیلی داره. اما همون انقلاب به من بیار دوستی عزیز که همون انقلاب در دوام 7 سال ما 7 سال شد مبارزه برده ایستیم. این مبارزه ما 7-8 سال میشود. بیار همون انقلابی که در دوام 7-8 سال شدگیه. امروز ما باید با جوانان هم صحبت بشیم. با جوانان امروز صحبت داشته باشیم که بدونیم در چه حالت با مردم چه خیلی صحبت میکنی. من امروز خوشبخت هستم که شما را میبینم دوستای عزیز. یعنی شما مرا میبینید. من خوشبخت هستم که شما مرا میبینید. من شما را میشنوم. این همچنین برای یک نفر سیاستمدار که در آینده میخواهد با مردم همکار باشد نماینده مردم باشد برای او خیلی مهم است. بله امروز ما دیگر شرایط این را نداریم که در کوچه های تاجیکستان بریم شما را جمع کنیم با شما صحبت کنیم در میدان های بزرگی که ما شما دعوت کنیم با میکروفون و با بلندگویک ها با شما صحبت بکنیم که در اونجا باز یک پیاله چای کبوت هم برای شما پیشنهاد بکنیم یک مهمونی بشینیم. امروز ما همین شرایط استفاده میبریم که همچون نماینده شما در رفت کار خود در کارهای خود پیش صف باشیم و بیاموزیم با شما همکاری کردن. بله ما هم یک فردی از همین ملت هستیم. من هم یک فرزندی از همین ملت هستم. شما هم یک فرزندی از همین ملت هستیم و هر یک کسی ما اگر مسئولیت خود به درستی انجام بدیم ان شاء الله که هر یکی ما و شما پیروز میشیم. برادرایی که در استودیو هستین این یک نوبت شما. من خیلی صحبت کردم بفرمایین خب یگون گپ دنگل کنیم با میتونیم که صحبت ادامه بدیم. در اینجا برادر گرامی ما طرفدار جناب مردم راستی و قطازی عصباشو خرابن. هر نفری که رحمانوف تعریف میکنه قرش نمیفورش گپ بزنن. خوب اینجا برادر صبوری هستند در صحبت. برادر صبوری بفرمایین. سلام علیکم. سلام و درود به تک تک شما، به برنامه ریزان شما و واقعا زحمت میکشین دارین این برنامه ها را جاری میکنین و دارین نظریت خودتون و به مردم پیشنهاد میکنین. ببرکن این یک سمت خیلی جالبی است که امروز این امکانات ها را متاسفانه برای شما دادم، اما برای من یک کمی وقت تنگ میکنه که این برنامه را من خودم برنامه ریزی کنم. اما انشاءالله وقت ساعتش میرسد که برنامه های خوب خودم شاید شروع کنم. یعنی گپ دور و دراز نمیکنم. اولین درجه چیزی گفتنی هستم به تمام مردم تماشابین، به تمام ملت شرفمند تاجیکستان سلام و درود از قلب دل.
میگد که شاعر میگد که درد عشق جانسوز است و تنگوداست. یعنی واقعیت دردی که یک وطن دوست، یک انسانی که واقعیت عشق وطن در دل شعله میزند وقتی بیان میکند و نظریت خود بیان میکند، این دیگر است. بله. وقتی یک چوپولوسی که میبراید دفاع نیا کنید، من در یک چی اگر که مثلا همون چاپولوسی که من و تو امروز نامگیر میگیریم اگر همانا نباشد برنامه های ما معنی ندارد. 100% باور کنید. مثلا اگر همه طرفدار ما باشد پس نیاز به مبارزه ما نیست. یعنی ما هم یک هم اگر طرفدار ما باشد میرم واقعا هم گپی درست است. ما مبارزه ما در مابین حق و باطل است. این باطل اگر هست که بر ضدش حق مبارزه بر اگر این باطل هم اگر همین روز بگیریم مثل اون یک کتاب خوندم که تا آخر کتاب اون نفر با خودش جنگ میکرد که همی صفر سال میشه که یک و همون خاطر بفرمون دوستی عزیز بهترین یعنی این از نگاه سیاسی است. آرومانه بفرمون فکر اختیار دوستی عزیز. این جوانی که من اومد واقعیت صحبت کرد گفت واقعیت حرفای بهترین و جالبی کرد. اگر اشتباه نکنم من شیوه صحبت کردنش از منطقه کلاب بود. ماشاءالله. چون که نگاه کنین از منطقه کلاب برای چی من خودم که از کلاب که اصلا وقتی یک برادر کلابی خودم میبینم دلم دوباره چی میگیرد. این معنای جدا کردن نیست. این معنای هست که یعنی که زیاد مردم تاجیکستان میگه شما کلابی هم آقای رحمان آورده مثلا قدرت. آخه من نمیدونم چی کار کنم. ما آوردیمش خدا خواهد با کمک مردم نسل جوان تاجیک آقای رحمان با بازنشستی روان بکنه. میفرستیمش برای دنبال کارهای خودش. یعنی نشست. سوالی که بر خود دارم برادر عزیز متاسفانه از سرشوی برنامه نبودم. برنامه بابت چیز ساخته شده است که بابت همون طبق برنامه حرکت کنید. خب بسم الله الرحمن الرحیم. یک بار دیگه دوستان عزیز که در اینجا اشتراک دارین صحبت امروزه ما چنانه که مثل همیشه گفتم 50% ما سیاست کشور داخلی را صحبت میکنیم و 50% سیاست جهانی را در جهان چی میگذره. بله بعضی ها میگن که باید فقط درباره مشکلات کشور گپ بزنی. اگر فقط درباره مشکلات کشور گپ بزنی این نسلی که در آینده باید در پارلمان بشینه و در حکومت کار کنه این نسل به تعلیم میمونه. هم خیلی است دوستی عزیز یا نه؟ بله. ما خاطر ما در 50% برنامه ما درباره چرا بزوری جوانهای ما را به خدمت میبرند. فصل ترما هم تمام شده است اما ابله هیچ تمام نمی شود. و موضوع دیگری ما گیوپولیتیکا بود، سیاست جهانی، تهدید اسرائیل که میخواهد حمله بکند به ایران که یک واقعا یک بسیاری ها میگن که خیلی ها همین گپ بشوه اما نگاه نکرده به دین و نگاه نکرده به مذهب ایران. خب به مذهب بر دیگر چیزهایی که ما را از هم دیگر یک فرقیت هم داشته باشیم. ایران یک کشوری هست که در اوج فارزبانای ما و شما زندگی میکنن و ما نمیتونیم که در بیایم ایران را در اینجا تأخیر بکنیم بگیم که درباره ایران باید صحبت نکنیم. اکثر بعض سیاسی ها به همین نظرن که درباره ایران گپ نزن که شیعت میگن. مثل هم برادری که در همینجا گپ زد، یک از برادر اومد گفت که همه هر گپی دارین خطی مردم بگین، همه هر گپی را که بفارد که خطی مردم بگن، هر گپی که مبارزا در دلش دارن من هم خیلی هم هر چیزی که در دلم است. نه بعضی چیزا را باید انسان یعنی بعضی چیزا امانتن، بعضی چیزا را اجازت نیست گفتن. خب موضوع دوم ما درباره تهدید اسرائیل به ایران که یعنی اولا سالهای پیش ایران تهدید میکرد به اسرائیل، امروز اسرائیل به ایران تهدید میکنه چون که میگن در روزهای نزدیک ایران صاحب بمب اتمی میشود، یعنی یکی از قدرت‌های اتمی میشود. به همون خاطر اسرائیل گفته است که من نمیتونم که چنین انتظار داشته باشم که امریکا کی به ما فرمان میده، حتی اگر امریکا هم کمک نکنه من باید بر ضد ایران حمله بکنم.
یعنی اگر که این حمله اسرائیل به ایران صورت بگیره و حمله روسیه به اوکراین صورت بگیره، بعد که باید همون روزایی که جنگه باید همون روزو گپ زدیم یا که در تحلیل هم داشته باشیم. امی یک 4 سال پیش بود با یک دوستم صحبت داشتیم، گفتم که امی طالبا سر قدرت میآیند، گفت که دروغ میگوی. گفتم که به خدا قیامت با سر قدرت میآیند. گفت چرا؟ گفتم که اگر که همین بفار نفورد، همین اقتصاد یک چیزی که اگر همین امریکا دید که دیگر یگان فایده در افغانستان است، مجبوره که افغانستان بروه. این کار هم شد و افغانستان در امریکا از افغانستان بیرون شد در ظاهر، اما در باطن خب سیاست های ادامه دارن. اما وقتی که ما درباره روسیه و اوکراین صحبت میکنیم، من فکر میکنم که روسیه یک برنامه سخت داره و شاید که حمله هم به اوکراین صورت بگیره. اما اینکه اسرائیل بدون هیچ تردید اعلان میکنه که بر ضد ایران جنگ میکنم، یعنی اگر دو فرانت سر شود دیگه جنگ سوم جهانی هم سر میشود. در این باره ندونستن یک حماقت ایده، در این باره ها نفهمیدن. بله مشکلاتی کشور ما در همه جا میتونیم بگیم، در همه جا میتونیم صحبت بکنیم و تشکر به همه اون نفرانی که ما را واقعا صحبت های علمی ما را گوش میکنن. من از همه شما خوشحال هستم، به خاطر که شما میدونید که در کشور ما اکثرا انسان های باسواد، انسان هایی که صحبت های علمی دارن و سیاست میفهمن اونقدر برای مردم جالب نیستن، به خاطری که مردم از طرف رحمانوف به یک سطح آورده شدن که دیگه نه سیاست داخلی را بفهمن نه خارجی را. خوب برادر صبوری فهمیدی به فیر موضوع را، این آیه طرف سرش کردم مورم کم بابت نیوک برادر عزیز، من کوتاه میخوام بابت گیوپولیتیک نظریت خودم بیان کنم. یعنی من خودم در نظر دارم همین نفری که وقتی که در یک طبقه بلند نشانه هست، وقتی با تناب میگه بفرا، وقتی انسانی که ترس دارد نمیتونه فرایت، این همون منم. یعنی منظور من خوب درک کنی، باید اگر از سرگذشت خواهش میکنم یا برده تکرار کن، یا برده خواهش میکنم تکرار کن. آقا قربون ولایی خیلی خوبم ایرانی صحبت میکنین، اگر میخوایم باهاتون میتونم با لهجه ایرانی صحبت کنم، اگر تیرانی میخوای با تیرانی صحبت کنم. خیلی جالبه، خیلی جالبه که شما خیلی با لهجه مردم ایران صحبت میکنین. آقا شما از کجا هستین؟ از شیراز هستین؟ بندر هستین؟ کجا هستین آقا صبوری؟ نه من خودم منطقه خودی از تاجیکستان هستم. خودی در گفت مردم هم که خون ناخمان در منطقه کلاب ریخته جای برادر عزیز. خوب بفرمایید عزیز صحبت. اما بابت گیوپولیتیک واقعیت وارد نمیشم. الان یک چنده که دیستانس گرفتن برای من مهم است در این حالتی که من دستم، یعنی نمیتونم آشکار روشن در گیوپولیتیک وارد شم. خب تمام دیگه برنامه این در گیوپولیتیک نمیتونی آرام آزاد داخل شای. بیا درباره اینکه در تاجیکستان چی میگذره و مردم بازار به خدمت حربی میبرن. در داخل تاجیکستان بعدی که نگاه کن، در داخل تاجیکستان دارد که مردم بازار فشار سربازی میبرن. من فکر میکنم که از یک پروپاگاندا است که دارد خود رحمان مردم جوان ترس میده. مثلا اگر همون اسلوبیاره، همون سیستم ارتش در داخل تاجیکستان خوب کند، بهتر کند، هر روز برنامه های سربازی و پهن دیگر و غیره ها باشد، جوان های ما بدون دوده و چی و دیگر خودشان با خواهش خودشان میتوانند بروند. چرا این کار را میکنند؟ سوال اینجاست. چرا یک مقامات، یک دولتی که دعوای دموکراسی، دعوای علمی و غیره ها میکند، اما نمیتواند یک برنامه سالم بگذارد که مردم جوان سیمپاتیزی رو بود کند برای ارتش؟ این هم یک سوال است. یعنی با اینا مهم ارتش نیست، مهم نسل جوان ترساندن که بیرون از کشور در همون ماه و زمان باشد. جوان یعنی چی؟ جوان یک نیروی هست که عوض کننده هست. میتواند هر چی دیکتاتور است، چی کسی هست نیست، میتواند اون عوض کنه اگر در داخل باشد.
با این تبسط‌ها و اسم‌ها گذاشتن بیچاره نسل جوان معلومات علمی و یا که معلومات دیگر و غیره ها خوب که ندارد بیرون از کشور حرکت میکنه. تشکر. این همش دروغ ابله و مبله. مثلا همین نگاه کن، یک فرزند هر روز در پاچش بزن بگو کتاب بخوان یا بزن اذیتش کن بگو بخوان، از همون خواندن اذیت میشه. اگر همون فرزند با نوازش با خوب با برنامه های سالم نزدش وارد شدید، عاشق خواندن کتاب میشه. یعنی منظورم معدودیت انجام محبوبیت است. اگر که همه چیزا معدودیت نباشد، زیر فشار نباشد، محبوبیت از بین میبرد. اگر همه چیزا را واقعیت آزاد با بر طرح برنامه‌ریزی سالم در داخل تاجیکستان برنامه‌ریزی کنند، من فکر میکنم هر یک جوانی هست که آماده است که برای مرز بوم تاجیکستان حمایت. تشکر زیاد برادر صبوری. بهترین نظر. بله، امروز از با عسکری بردن مردم جوان ها این به اون معنا هست که رحمانوف با همه قوت کوشش کرده است که همین جوان ها در وطن نباشن، همین تاجیک در وطن نباشه، فقط همین زنا بمونن، مردا برن کار کنن، پول روی کنن و بی تشویش زندگیشون پیش برن. این همین برنامه رحمانوف همی است. یگون گپ دیگه داشتیم برادر صبوری؟ اینجا برادرها انتظارن. آخران گپ گفتنی هستم برادر عزیز، اگر امکانیت باشه یگان با بنده در تماس شو، اگر بخوای بابت شخصی انسانیت خوب درک کنی، خوب معلومات پیدا کنی، هر چندی که بنده را خوب میشناسی تا اندازه فهمایش خودت است، اما از اون بیشتر شاید من باشم در نزد خودت. تشکر. شما در فیسبوک میتونید که به من بنویسین. منوچهر کوهستانی. فیسبوک چگونه میتونم پیدا کنم؟ این برنامه شماره این برنامه دمجه هست. شماره این برنامه این واتساپ سوگند بخلم هست اینجا. سوگند بخلم در اینجا هست. دوستانی که میخوان زنگ بزنن میتونن زنگ بزنن. اگر یادت باشه یه وقت شعر سعدی را سراغ کرده بودم، خیلی ساده بودی، یادت هست؟ شعر سعدی را در کجا؟ در زیلا. ای راستی یاد ندارم، بخدا روزای گذشته اول در یادم میاد کار خدا اگر اون زیلات باشه. چه اوضاع بدر دارد روزگار، دیگر اوضاع را نباند قرار. تو که از غم دیگران بیخبری، نشاید که نامان نیهن آدمی. بله یعنی شما باشین در صحبت در امی واتساپ داد نایسیم، باز انشالله در شخصی میدونیم صحبت میکنیم. خوش آمدین برادر عزیز. بله برادر، در آخر یک سخن گفتنی هستم. برادر. با کی گفتنی هستی؟ با کی گفتنی هستی؟ چیزی که من میگم به تمام این مردم شرفمند تاجیکستان، طبیعت در یک سال خودش چهار عدت عوض شدن داره. تابستان، بهار، تابستان، دیگر و غیر آشام طبیعت ها شاید حالت هیجانی هست یا اسمهاش شاید نادرست برم، اما حتما تابستان، بهار، دیگر و غیر هاش هست. من همقدر آرزوی دارم که مثلا انسان، مردم جوان تاجیکستان مثل یک طبیعت باشن، مثل یک سال باشن، حق و باطل در وقت ساحت خود باید بشناسن. تا زمانی که ما حق و باطل را احساس نمی کنیم و درک نمی کنیم، هیچ وقت در داخل تاجیکستان از نگاه بنده هیچ وقت یگان چیز عوض نمی شود. بله دوستی هست. بله، تشکر زیاد با این صحبت زیبات برادر عزیز. قربونتون، باز هم پیشمون بیاییم، بازم سر بزنیم قربون، اینجا باید صحبت خواهیم کرد. اگه میخوایم با اون داشته تیرانی صحبت خواهیم کرد. بیاییم ماشاءالله، بفرمایید. خب برادر خورشید کو بیا برادر در اینجا بالا بفرکو. خوش اومدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. منوچهر برات. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. کلا دمده بلام بگی کی دم تغریب بیایم چیت. راتن عجب پایون جنایتکاره.
فهمو عجب فرمو. سلامتی خوبه. درباره این موضوع چیه برادر؟ موضوع رو اولش نبدیم؟ نه برادر نه آواز در اومدم و همون در مورد سراسیمه بعد مغیار که بدتر بدرم بعد بعضو چخچخ کنیم. بدتر بدراغنه بعضو چخچخ کنیم. بعد که در کار ما در کار بعد جنگ میزنیم. مال تمام. اوکی بفرمایین. سلام علیکم. بله از واتساپ سلام علیکم از تاجیکستان. برادر سوز خوبه. شکری الله برادر همجا کم انتظار باشین این واتساپ جواب بدیم باز. بفرمایید دوستی عزیز. شکری الله خوب هستین. شما خوبین؟ من چه فهمیدم اوضاع بله اوضاع شما را فهمیدم دوستی عزیز بفرمایید. باور کن اگر طرفداری رحمان هستم میدونی؟ خیلی طرفدار رحمان بعد چیکار کنیم؟ گریه کنیم؟ خنده کنیم؟ چیکار کنیم؟ همین کلام خدا به حد رو باور کن همین فسخ بشه یعنی مردم باید کافی دعوت بگیرن برای همه چیز سبب همین خود چی فایده میگیره این معرفیت؟ نه از سال ده همجا همیه که خودت اول کی خطا پیشنهاد که نمیفهمم طرفداری رحمانوفی طرفداری رئیس جمهوری دنغره طرفداری کدمی هستی اول که بدون تأخیر صحبت که اول تا همون آدمی هستی که گفتی البس تا همون آدمی هستی که گفتی که رحمانوف 20 کیلو 70 کیلو طلاقتی ازبکستان آرد خرید آورده همویی نه خطا کردیم من یکم باید من سنومه اشتواره من همین حقیقت پیدا میزنم وقت مثلا من اونما استفاده اینمی مدت یک سوشه این برنامه با این برنامه یعنی تحلیل کردم این طرف میدونم یکگون همین چیزوی شما بوار کنید درست اومده که نیست رای در چی رو سما اگه نیستم چیز معقولت نشید همین چی این برنامه چی به شما نمی کار میزنه نمی اول همون سر کرده تو محمد اقبال میگن چه من یک سوال میتونم همون قدامونی که از پروتیز همین رحمان حکومت همین دولت کمیته دولتی دیگه ساختاری که هست چه به یک بار همون طرفدار همون قدامونی گام میزنن که این روز اویدوشون جدا میشن فرزندوشون بیشتر میکنن چه به همون نفر نمیگه که فرزندوتون میگه چه به بعضی فرزندایی که هستن قدر مدارشون در مکتب اینترنت پارتیزنگه باز بدستگیری که یک برای مکتب اینترنت رو نظارت کنیم ببین چی قدر بیچاره فرزندی که قدر مدارشون آورده است پارت بودن قدر مدارشون آورده پارت بودن کی همون را نگاه داره حکومت جمهوری تاجیکستان همون نگاه داره یا اون کس دیگه میکنه این نکرده است یکی بشون نسبتی همون گپ زدیستیم اون برادرای بعضی غریبش زن فرزندش پارت بودن ساخته است بوگاب میزنه میگه حکومتی تکرار اونم نه افسش گرفتگی بودگی اونم میگه گرفتگی دایدکی رفتگی همین شلونه روز خریدی پیش رفتی سعی چرا بوده ابی کورنی سیستم در 30 سال شیست اما بعضی دولت‌هایی که 300 سال استقلال دارن خودشون رو همون برتر و چی شده خود چنگی آموزی تابش پدرم مدام میریم اونم روسیه ماست بودن است یعنی اون وقتی دولت را دنیا کوپیستا که باید کام بشه یعنی امیر اسیر با دستگیری رحمانوف مردم راه دادن پیش رحمانوف مردم راه نمیدادن اگر بار نباشه دولت نیست همین رحمانوف همین تولد نمیشه این مریم تولد همین بیبی مریم تولد نمیکنه رحمانوف تاجیکو یگون پرزیدنت نمیافتن نه گفتن یگون مرد پیدا نشید یعنی اولا همون محمد وزیر کبیری و آخرین دیگه یک کس مردمی توجیه همون سوری 90 سرجم کردن نتونیست مردمی توجیه پروکنده شید مردمی توجیه ایبای رفته استند حوزه ایبای نرفته است حوزه ایبای نرفته است چی خوبی های حوزه چی خوبی ها میگذره خوبی نه خیلی بیا در جای اسلام آگه که هر یک مردک تاجیک باید وطن آباد کنه
شما میگم شما آلبس برادر عزیز که خیلی صحبت کردین موندمت که گپ زنی شما در جای در کار شوا قرآن استفاده میبرین در جای در کار شوا اتئیستین ده هم نه آلبس برادر عزیز آلبس نه اینا یک شخصیتایی هستن که یا چوپلوسن امی اووز نمیا مرا ما قطعی همی گپ زنم چی با که ای برادر یک دقیقه خب که یا قطعی گپ زستی یک دقیقه شما ساکت شنده ای دیگه برادر اینجا خلق تو در سوال میتا تو در اومده که پشتی یک آدمی را بگیری که 30 سال خونی مردم افوچیده خوردسته این ما حوزی تو در سوالت میتا شرطه که یک زنه قطعی 3 گودکش عروبا بکشه 3 گودک میده 4 گودک داره 4 گودک میده او گودکا باید سوم بگیرن هر ماهی امومالی باید ورا حکومت هر ماهی در کارتای اوچای او سوم بپرتویا که او گودکا به پدرن و اوچا دارن اوچاشون زورشون برسه که نگاهشون کنن او دا باید صدیق به پول باشه او دا مکتب باید به پول باشه چی با کجورا نگاه میکنه امومالی اینا بیست که اینا یا مردکی با عقل یا مردکی با عقل چرا که یک زنی توجیک در وطن عروبه میکشه 4 فرزندی او را نگاه میکنه او فرزندا پگه کلان میشون امومالی او را ابلاو میکنه میگیره بازور میبره خدمت حربی انا که گوش که جورا جون فرزندای تانی مردی فرزندی تانی انا هم خیلی میشوه مونده ده همین سوال جواب بسه چی میگه برای چی که همین مادر عذاب بکشه برای چی یک مادر نیست چندین مادر روی همین سوال تو ده با ناموس جواب بگو اینا تمام اینا جواب آرامانه جواب بگو هم میکروفون تا هم تلفن تا ده جیمون که برادر گپ میزنی نمیشنوی گپ میزنی و گوش نمیکنی متاسفانه میگم که دوستی عزیز همون میکروفون تا کم دورتر از همون دهانتون کنین که آواز تو مثلا خلالدار نیاید همتا آرامانه بشینید صحبت کنین این شما را دوستی عزیز گوش کردین این همین در سوال هم برادر چرا میگویی که ملت ما امروز نابود نشده است امروز مثلا همون زنکی که نشان دادن بیچاره‌ای که نشان دادن با 4 کودک عروبه کشی میکنه آیا همون حکومت دارا آیا همون وظیفه دارایی که با جیب ها و با ماشین های کلانی $100,000 رو در همون مرکز میگردن یکون تاش ندیدش ده همین سوال هم برادر جواب تین که جای ملت ما سازه که در زمان یک مادر با 4 فرزند عروبه میکشه در 30 سال استقلال چی اویستا به مرور زمان میشود اینجا یک برادر دولت قبول کرده اینجا همه باید اون جانبداری کنیم سوالی تو گوش کن سوالی تو خونه کننده نبود سوال دو دیگه همون برادری که همین سوال دو چی به سوال به همه مردای توجیه که نمیده که مادرشون چی به در مکتبی جنراتور پرتوفته مایلی اوچاش همه پرتویا او کاری تو نباشه تو در شخصیت مردم نرست ما کاری حکومت گفتستی اینجا گفت درباره حکومت را تست برادر آخه ای بچه او در شخصیت او مردم نرست اوتاش پرتوفته اوچاش پرتوفته دخترش پرتوفته زنش تو در شخصیت مردم نرست ما اینجا حکومت گفتسیم باید حکومت رول خودش بازی کنه که در حیاتی هر یک شخص هر یک فرد جامعه ده حکومت باید دستگیری داشته باشه گوش که کمون جواب بتا برادر عبدالله کمون جواب تا گپ زن برادر عزیز گپ زن حکومت جمهوری تاجیکستان همون را نگاه بود کرده است شکل ما خود یه مرد این قدر رو این قدر همه چیزا را نمیبینید یعنی همه چیزا را نمیبینید همون خود جواب ارزش اومده که سوسی بکنه گوش که برادر اگر همه شما یک درخت بشنونید یک درخت بشنونید نمیکنید یک کش یک خوجند 10 ساعته 15 ساعته نبود بعضی مردم نور میفتن میخوندن روزی که بعضی که همون مردمی که در دوره شوروی قرار داشتن زندگیشون بهتر و خوبتر شد اون دوره شوروی هم میتونست که یک جای خونه میگیرن
میپروندنش نه کسی چی حال مردم فقط پختچینی بود پختچینی روز شماره مردم میرفتن در خود دولت‌های خارجی در مسکو و گرمن چون ویدیو زنده نمی‌آمدن روز همه چسبو در حدود تاجیکستان همه دانشگاه در حدود تاجیکستان همه مؤسسه در تاجیکستان شاید شامل این قرار رو سلامت برادر تو سوال در جواب ته این گپ آلی بیسل برادر عزیز خودت راستی امو مثل اموی که رحمانوف میگه اولی چرا خطی شیر دوغ همه چیزی اجا کردیم شید قروتو خود هم خیلی گپ زدی یکمی جنگ یکمی جهانی را گپ زدی دیمی جهانی را گپ زدی که مردم میرفتن در کرمانیا میموندن بعد خیلی ای برادر اونجا ما دیگه عصر دیموز ما در عصر 21 در عصر تکنولوژی قرار داریم در یک عصری که یگان تکنولوژی گوش کنید همه عصر 21 علم و تکنولوژی که شما روزی گفتید عین کار در همه جمهوری تاجیکستان با خدا قسم اگر روی خیلی کنین چیزی کنین نکنین بعضی جوانه میخوانده که هستن ما پدر و مادرم شنیدیم تو حال دولت بشنگی تشنگی را دیدم هر سی سرشی ما نمیخویم که دولت بشنگی تشنگی را بینیم برای ما اینو شما با همه کوشش خود برای شکم تایه؟ برای شکم نیست برای که همه شد بخدمت همه اوزودی وقتی که نه همین تنجی تنجی امونی هست برای مردم ملت توجیه تنجی امونی را کرد بس نیست هم جنگ داشت هم جنگ کرد هم با جنگ بس کرد با هم باید بگیم که تشکر که صلح آورده مثل همی که یا آدم میآید چپلا خود میزنه با میگه گریه نکن نه من در اون وقت نه خودم سال 90 سال تا حالا چیده بودم ای اشکام بگم نزا گوش که سوال دیگه جناب ری او کبیری آدمی نبود که یک کس جنگ بدوزه یا که نه برادر ما گودک بدیم و چند پامپرس میگشتیم در دور جنگ گوش که برادر ماترا گوش که اشکام بگم نزا انا که گوش که ماترا سوال دادم ماترا سوال دادم گاب درباره نمی زندگی پستی مردمی خودمون رفتسته تو دوره جنگ نبر نیو همی امومالی همی حکومت امومالی را من نمیگم حکومت هم میگم که کاری کدام بتونه که این پیش ما دوز یک کامپیوتر بوندگه نمی یک کنوبکه نمی را میجقی کو همه نمو زنکو دکو در کارتوشون سوم میگذاره زندگی خوب میشوه فهمیدسته تو یک فرزند امومالی لامبورگینی قطی یا که پرادو последний قطی فرنا میگردن لکسوس последний قطی خلق دیگر میفوره اوانی وطن دارن اوانی زندگی دارن اکسیژن نفس میکشن اوی توزه میخرن گوش که برادر ما تو قطع در یک گپ میگم ایچ وقت کو ای قفو یک آدم دویدن در کار نیست همه را کو باید چشم نگاه کته فهمیدی همه مردمی ما میخواه که زندگی کنه مرا میخوره که زندگی ما رنگی مردمی اروپا باشه رنگی مردمی اقلا روسیه یا که رنگی قرغز باشه که مثال اوزاد کار کنن بگردن یگان کس نخره حق یگان کس نخرن در کارتوشون سوم بگذارن در مثال زندگیشون خوب باشه سویتشون باشه همین سویتش مورد اما تلفن ابو ورداره بگه چی با که همین سویت ما کار نکردسته تلفن کنه بگه که چی ما همین سویت ما کار نکردسته بچه‌ام بیا سویت ما را سوز که یک کامپیر نروه به طلبه کامپیر بروه دادنی در توزه خش رو بشینه در هم بیرن هوای توزه را نفس بکشه مرا نیخیلی وطن میفوره وطنی نمیفوره که یک کامپیر ای پشتی فرزند چه سلفی گفتن یا حنفی گفتن چه چیزی گفتن بردن سوتش کردن یک کامپیر بیاد دادن در خونه اوزوده خوکنه یا که دادن در پرزیدنت براوه خوکنه یا که دادن در نو فلان کدام وزیری براوه خوکنه زورکنه که فرزندی مرا برای چی گناه سود کردن فهمیدی برادر ایجادکو دایی کار تم نیمه غلطی زندگی اینه زندگی مرا میفوره که آدمو آزاد زندگی کنن یک آدم حقوق گبزنی خیچه داشته باشه فهمیدی اوزی تو نمی لیش نه تو بگو که همی امومالی 30 ساله پرزیدنتی کسته بیان برادر همی پیر شدگی همی استعفا بتا جوش ده یک آدم دیگر را بونیم کار کنه تو همی گپا گفته میتونی گوش کن برادر عزیز
ما برادرت نیستم گوش کن ما برادرت نیستم عبدالله جان بگذار جواب ده خیلی اینا بفرما اینا می 2 دقیقه وقت داری اینا حساب کنیم برادر کو ساعت تو نگاه کنین دمو 20:12 هست منوچهر تو سری را ما قطعی نمیگم میزنم منوچهر برادر مانش گوشش کنیم سوال دا جواب بگو ای سوال دا 41 45 92 93 94 نره تا همی سوالی کنکرت نیش دادن همی دا کنکرت نیش جواب بگو بیاینا بسم الله نه من میخوام که چی با که یک مادر عذاب میکشه 4 کودک شاتی یه بچه اگر تاجیکستان ما 300 400 استخبارات داشته باشه ما اونم یورو پارا میگذاره در همین 30 سال همین مردم همه کاش وقتی که رو پول دیگه استثمار عبور نباشه که جوریست که مردم دم میشن مردم راه رو اساس کرد این طرف و طرف همه را برقرار کرده است همه را طرف کرد ویسا بود مردم این زودا را کشید است این سوس کرده است ویسا میگه که مردم هم سوی بیجوری کنه خوب میشه کدام زوادا هوی کرده کدام زوادا هوی کردگه امو زوادا ادرسش جای چند قدر شخصیت کار میکنه ای هوا گب نزاخی امی پشتیبانی مردک واری ببرو گب زکی اگو دم بگه که رحمت نکی زور بده ناموس که مردک واری گب زا او زنی قچی 4 گودکش بود نه او چای مای نه اپای مای نه خوار عبدالله جان ممکن همی گب زنه تا آخر شه ای همو ای جنگ دیم جهانی سر میاد تا در جنگ سوم جهانی تیارش مینه بفرمو گب زن برادر عزیز کو چی میگو اینا در سال این برادر نه ما چی دروغ گفتیم تا همین دروغی ما را بگو گوش کنین منوچهر آواز شبکش ما گب زنم گوش کنه که ما چی میخوایی ما نت گوش کن ای بچه تو مرا مطرق دستن التماس منوچهر جان آواز شبگی منوچهر جان برادر آواز شبگی مرا گوش کن ونیمت نه براتان کم یاستی نستی ای مطرح برادر تمنا میگم ای اودام امی ما یک تریتوریا تو یک تریتوریا تاجیکستان هم میگمد که نپریمیر میگیریم کلوبا در کلوب 3 تا تکستیل کلام بود 3 تا تکستیل بود انا 2 تا زوادی پخته کلام بود یا تا مسئله زوادی کلام بود یگان تایمو کار نمیکنه اوزی تو سالی 95 96 97 تا کار میکردن همش نخلی 100% کار میکردن فهمیدین ای 95 ایسکو متال دادن زوادورا او زوادو قطعی گرمانیا کنترکت داشتن زوادی اوهان بود او زوادی کوستوم میگفتن او زواد قطعی گرمانیا کنترکت داشت ای مسلمان غوزی هیچی نمونده دامو زواد اوهان بود میشوه امی زوادی متال کو میبروره امو گم میشوه نمیشوه انجینیر همه چیز هم میگیره سوز میکنه بنیاد میکنه نکی دامو نیست همه رفت ای دست رفت شما 30 ساله گفتستین که ای موینا ناو ای جنگ برومه تاجیکستان با درجه جنگ نکد که زواداش همه چیزش خراب شوه ای گپ دروغه شما را کو پروستا کو در مغزی سرتون ونوشت کدگیان که این همی جنگ بود نموجا ویران شید همه جا ویران شید نه که همی درنی کلوب در جنگ نبود چی با ویران شید یک بیزنسمنی موفق که خداوند برکت شده خداوند سوق سلامت همو ترما ببرویه زید سعید 3 تا تکستیل کلوب کار میفرمون ما بعد چشمم دیده بدم همه نمو آدمو میرفتن در 3 تکستیل کار میکردن 2 سمینگی بود همو 3 تکستیل دا نکی همی مردک همو را کار میفرمون همو جا آدمو کار میکردن با کمیش 1000 آدم در یک تایمو کار میکرد تو چی گفت استای اوز همو آدمو بیکارن اوز همو زوادو خوابن همو زوادو متال در رفتن تو چی گفت استای سالی 92 گفت استای مطرح گفت استای تو همی زید سعید و محکم کردن همو زوادو کار میکردن آدمو در همونجا کار میکردن اویلگ میگرفتن تو چی میگوی برادر تو در کجا خوبی بخیای خوبت
بخیای خوبت فهمیدید موترا چی گفتستیم آواز نیست منو چه اینا خوش خست نه خوش خست گپ زن بالا چی میبینین با چی تهدید داری چی میبینیم ای مردک 30 سال شده تو در بیابی چی تو مجبور میکنی دشمنت کنیم اول بس اول دشمنش نکرد چند ساله خودت اول چند ساله خودت من 23 ساله دیگه حیاتی 30 ساله و 40 ساله و 50 ساله رو بگیم که دیگه خدا توبه این خودت 70 کیلو تیلوی اینه که مایمون بوده شوخچا پریدی ای ببرورش التماس یگان نار شبدرو کی دم وزن گپ کنا ببرورش برادر خودت 23 ساله زندگی 40 ساله را دیگه خیلی کدام 23 ساله در کشورهای آباد زندگی 40 ساله را میبینه گفتی خودت 23 ساله زندگی 40 ساله را دیدی همین سوال از خودم کدام جوان در دیگر کشورهای آباد در 23 سالگی زندگی 40 ساله را میبینه اگه من دیگر جوانوش نمیدونم برای من یعنی حیاتی که خودم که دارم بسنده و صد فویه نه خیلی شد که همون زندگی 40 ساله 20 ساله 20 خیلی گفتی 20 ساله و زندگی 40 ساله 50 ساله را دیگه چی زندگی دیگه خیلی این 23 ساله مونیم میگذاریم به همون ساله زیادی که در اوجا عمر دیدیم مثلا اگر که خب 40 ساله میبدین 20 سال دیگه خیلی میگیریم این 17 سال دیگه این 17 سالی که در ای 23 پریدی در 40 سالگی چی دیدی در اون 13 سالی که بغیر از حیاتت زندگی کردی بغیر در حیاتت تمام چیزا دیده که چی دیدی چی دیدی یک چیز نقل که این یک نوخرسانی تا نقل که نه نوخرسانی نقل که یا نوخرسانی تا نقل نوخرسانی چی ما چی نوخرسانی را دیدی شدنای خدو تا خیلی که پرابلموی زندگیه که این وابسته از اویله نخیره بگو اینا بگو هم اویله را بگو اینا مردک برومده هیچ کنه میشنوسد نمرت هم در هیچ کنه میتیم بگو اینا چی مشکل خانوادگی داشتی اگر بگو اینا بگو ما چهره با خطی من برام اومده چهره خطی بیا اینا چهرت فرمو کو چهرت چی نه اینا حوض روید میرم چهرهش نشون میده بچه ها اینا بسم الله الرحمن الرحیم نه نشید از توی عزیز ما خدمه پریچوسکای شروع کنم میگم مایلش خدمه پریچوسکای شروع کنم بیا در استودیا نمیتونید رو اومده اینه موزی امین نه دیسان شمور اینا ای تاجیکستان گاب زایسه در خدی ورشاوی چوپلوسی نه یعنی این برادر در ورشاو در چوپلوس در ورشاو در استو بینین اینم چوپلوس برادر در عکس شبگیرین در ورشاو دستی برادر چوپ در درون استودیو آواز من روید میکنم بدراگنیم به حضور گپ زایی واتساپ در ورشاو باشی حتما من در اون ورشاو میام میبینمت من یک چوپلوس در اون وقتا شما ببینید که تعریف پاری میکنید به یه چیزی مردم رو کردید دعوت به استودیو رادیو ما بشتم کردید نه همین من در همین ورشاو رفتم اینم نمرات در همین جا هستن فایراد میکنم اینا فایراد میکنم یک نقل تو میکنم دوستای عزیز بود اول بیس چیز ما میکنم بیسولی اول جکی چند تو نام برورم گپا گوش کالی کای بس میکنم اونولی کای بس کیرم مونده جواب بودم بعد باز گپ زن
یک وقتو من در همین شهر ورشاوا یک وقتو من از همین سیلکای همین چی را روید میکنم، استودیو را روید میکنم، در دون استودیو بدرو گپ زن. خوب از بیست از روید میکنم. نه دیگران ندیسند توخی، دیگران ندیسند، شیخوی بزرگ ندیسند که متاسف هستم که همچون طرفدار رحمانوف در ورشاوا من میترسم که بعد این که طرفدار رحمانوف میکنی و در ورشاوا هستی فکر میکنم که برای خودت خطر داره. به اون خاطر اگر نشون ندیم روتا نه ما نشان بده چی با نشان بده دعوا چه طرفدارای رحمانوف در دبی در کویت در همه جا دم گرفتستان. با نشان تا ما جتی همون استا برای شویتساریا در همون لایه رحمانوف برای بونه در همون بانکوی شویتساری. نه نمیتوانی خیلی نمیبینیش. نه اتربا جوش طوری که نمیبینی چهره خشوش دیدن نمیشه. نه نمیشه این کار کردن. این کار نه. گوش که من خودم در ورشاوا مال بیست یک وقتا جورایی نقل تو مینم اول بیا نقل کنم آخی مون آخی با عقل همی چوبروس هم باش چوبروس با عقل باش. امی مانوچر جان سر رای گپ دایا مینوت همو گوش کستم مرا امی زندگی امی مردم امی جرا دید اوخی دایا مردم امی ورشاوا را چه زندگی میکنه اوخیان او تو خیلی نمیخوایم خیلی زندگی کنه مردمی تو یگو برسویت تدمور تاجیکستان با ورشاوا را اولی بیست ای مسلمان امی اروپا ایچی نداره امی اروپا ایچی نداره امی جا ایچی نداره امی اروپا کو هیچی نداره مردمش بیزنسمن مردمش کارگر اوزی بیلا بگیم جرا بکن اونا شو میبرویا ایچی نداره اوخی کجورت تعریف کسته تو یاد سردش است. من راستی بیام اگر 1 کیلو عسل تام بیارم که رحمانوف عسلت نمیده 1 کیلو عسل بیارم کسل شدگی از چاپلوسی را به ساله خوب تمام ولی بیست تون خطی عسل نمیخوره هیچ آدم در زندگیش تون عسل نمیخوره خود اون 20 سالگیت با فیلم اوسن دیگه زندگیت حساب نیست. ولی بیده یک نقل کنم برادر خاموش میکنم کمکک باز زنگ میزنم میان نقل تو میکنم دوستای عزیز یک نقل واقعیت ای که یعنی برای همه دوستان نزدیکان گفته بودم و برای شما نگفته بودم. یک روز با یک رفیق لهستانی هم از آلمان به ورشاوا سفر میکنیم. در ورشاوا سفر میکنیم. در اونجا خوب من میرم پیش خشتبار و دیگه دوستا و نزدیکا برای او میخواهیم که یک هاستل بگیریم. برای او لهستانی یعنی خودش او پلیک بود. برای او هاستل میگیریم بریم در اون هاستل میریم در همون هاستل میورویم که در همون ریسپشن همون هاستل پیش خدمت یک تاجیک های. بعد ما همجا صحبت کرده ایستادیم صحبت بسیار گرم رفته است. او همیتا میایه و یا میره تا میگریزه میگریزه. بعد من گفتمش که من شناختی گفت که کی نمیشناسه شما خوینا را اگه واقعا باید یک چیز خوب گفتن در کار که وقتی که همی گپا گفت خیلی ناراحتم کرده. نه اول اینجا یک کار شد که آخه خوین گفته طرف من خوین گفت. بعد دیگه نتونستم خدمت بخپم راستی میگم ده برای تو چی ده اینجا مو از خدم ملائکه بتراشم نه همین خیلی از دوستای عزیز همین قهرم کرد همین تا گرفتمش همین تا تو دادم در همین زمین زدمش. همین کمی دیگه موندگی بود یک برادر تاجیک دیگه بود. وقتی که ما بحث کردیم در همین بحث او برادر تاجیک اومد خداوند امر درازش بده هم برادری که در همونجا اون تاجیک در همونجا زندگی میکرد. او تاجیک اومد طرف من گفت که برادر کارا خوب نیستن در اینجا. من گفتم بله راست میگویی کارا خوب نیستن. اما وقتی که او را گوش کرد او گفت رحمانوف زورای مهاجرا میان خوب میآین. این مهاجر تاجیک دوستی همو آدم بود در یک جا زندگی میکردن. بازیدی او شید گفت تو چی گفته ایسای گفت
این برادر گفت راست میگه. برای همون هیچ وقت نترسین، وقتی که چوپلوس ها رو میبینین هم یک توشتین دنگلش کنین خودش آرام میشوه. این چوپلوس ها سیستماتیک مبارزه برنده. مثلا همین خبرکش ها رو چه خیلی میکنن، میارن در یک کشور در همونجا میبینن که تاجیکا زیادن، در همونجا دنگلشو میکنن و با در همونجا کارشو بردن میگیرن. هم از طرفی کارایی که رحمانوف برای او میگه، هم از طرف دیگر مردم هم میشرونن که دیگه گپ نزنن. امروز وقتی که یک جوان به ورشو آمده است، باز هم معلوم است که در چه حالت زندگی داره. در همین حالتی که زندگی داره باز طرفداری رحمانوف میکنه، باید شرم بکنه. شرم از این که طرفداری کردن یک نفری که هیچ برابری به هویت، هیچ خشتباری، هیچ نزدیکی، هیچ چیز به یک ملت نداره، نفری که ملت تاجیک در دوام 30 سال اخیر به یک ملت غلام تبدیل داده است، طرفداری کردن از رحمانوف جرم است. اما ما تماشابینان عزیز مجبور هستیم که هر دو طرف بشنویم، هر دو طرف با هم دیگر صحبت بکنن و هر دو طرف همدیگر فهمی داشته باشند. این برنامه های ما به خاطر او پخش زنده می شوند که شما دوستان عزیز، عزیزانی که دیگه صحبت میکنین، خود ما باعث آن شویم که چاپلوس ها از چاپلوسی خود بگردن. و اینک همین چاپلوس ها باید برگه زنگ میزنیم برادرات تیراگیت و بینین. ای 23 سالگیش یکی 40 ساله شده است، 50 ساله هم شده است. تشکر برادرای فیسبوک. در فیسبوک کوشش کنین که صحیفه را طرفداری بکنین، لایک خدا بگذارین. برادر عبدالله همینجا هستی؟ در اینجا یک برادر، بله همینجا یک برادر داخل شده بودن، خیلی وقت میشوه ما راستی گپش ندادم ناعدالتی نشوه. فرمو دوستی عزیز. سلام علیکم برادر عزیز، به نام سر حرف پی آخرش ایر. سلام علیکم منوشیر. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دوستی عزیز همون صداتون خوب نمیاد، یک دو بار گپ زنین. امیر خوب نیست صداتون دوستی عزیز، صداتون شکسته میاد. یک بار گپ صدای شما بد میاد برادر عزیز، صداتون خوب نمیاد. یک بار دیگه خاموش کنین داخل شوین، شاید که خوبتر شوه. صداتون متاسفانه بد میاد دوستی عزیز، بخشش یک بار دیگه داخل شین برادر. عبدالله صدایش خوب. نفرایی که میخواین داخل استودیو شوین داخل شوین. ما در اینجا صحبت داریم با یک چاپلوسی سابقه دار که از دیگر کشور، از تاجیکستان آمده است. خوب برادر یک بار کوشش میکنیم. همین رضوان صادر فرمو دوستی عزیز گپ زن. چند وقت داخل میشه 3 برنامه میشه هیچ گپت نمیرسه. رضوان صادر فرمو. این عکسی کیه در اینجا مونده است برادر؟ بفرما. خوب در اینجا آوازی نمیه. خلیل نوروززاده بفرمایید. خلیل نوروززاده گپ زن برادر عزیز. خب هر نفری که میدونه گپش میتیم که بونگن که عدالت رعایت نمیشه و ما را گپ نمیتن در اینجا، به همون خاطر ما باید همه را گپ بتیم. خب این چاپلوس روش معلوم شد، زنگ تلفنی انتظاری بله سلام علیکم. هلو بله بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. فرمایید دوستی عزیز. منشور خوبی نازنین. تشکر جان دوستی عزیز. شما خوب هستین؟ سلامتین؟
ما یکم بردن برنامه شما اشتراک میکنیم. خوش آمدین دوستی عزیز، بفرمایید صحبت کنید. صحبت میکردیم. فرمایید گپ بزنین، گپ بزنین، همه اینا می گوشاشو چرخ گوش دارن. فرمو گپ بزن، همه شما را گوش دارن، گپ بزنین. چوپلوس برامد. بله او چوپلوس ورومد. اولی خطا کردم، همرا گپ گوشتم، نده گپ خشور نزدیم. بگو هم گپ خشور آدم و برسونیم شو. نه همون در کاره یک. همون حالی میایی مخی. تا اگر در استودیو، شما در استودیو اگر بدروین در استودیو پیدا کردش میشوه. ما در واتساپ رو. ماش خوب. بازم برادرایی که در اینجا زیاده از 518 نفر اشتراک دارین، تشکر به تک تک شما. برنامه ما ادامه دارد. ما چون که در اول گفته بودیم برنامه ما اول درباره به خاطر چی به زوری به عسکری میبرن جوانهای ما را، و دوم یعنی 50% برنامه ما همیشه درباره ژئوپلیتیک، سیاست جهانی در دنیا چی میگذرد. در اینجا میشینیم صحبت میکنیم، فکر اندیشه خود میگوییم و آینده نگاری و آینده نگاهی میکنیم. از هر یک کدوم شما خواهش میکنیم که لایک بگذارین، باز پخش بکنین تا اینکه برنامه ما بتونه باز هم برای تماشابین و برای همه ما شما جالب باشه. امروز یک برادر از ورشاو صحبت کرد، چاپلوسی داشت. من راستی همون رو یک بار میخواستم که بله سلام علیکم دوستی عزیز، راستی در اینجا ما گپ داشتیم. فرما طرف خودت به خاطر چی طرف داری رحمانوف هم میکنی؟ چی رحمانوف دو دست؟ نه خیلی اگر رحمانوف همون زور میبود آخی هم ورشاو نمی اومدی یکون تاکسیست ما فیلم کار نمیکردی آخی پلیک نمیکشیدی یا که نست ای معلومه آخی هم جایی که زندگی میکنیم دیدم که بود هوای تازه نیست. کی ده؟ یعنی ایک جو گرفتی ورشاو رفتی؟ ایک جو گرفتی ورشاو رفتی؟ کی گریزوندت؟ یکم کس نگریزونده شیرونه خیلی نمی دعوت اینجا و همونی خطی نمی روش چی سویه نمی گشته استه تماشو کرده. تماشو کنی اومده؟ تماشو کنی اومده. روی خدا. سریوز نه من نه کار کردستم نه هیچ چی نمیشه یوم بایم بخد روزی درست خوب یوم بایم. ما میرم نم تاجیکستان عزیز نمجا بود میگردیم زندگی پیش رفتی سه عجیبی بود تری که نم گپو تا دروغ گفتی چوی خیلی دروغ میگم مرده گوریده هم کتابو شد خود تاثیر گذار خودشی درگجو یارد. خیلی یک نفر که 20 ساله زندگی 40 ساله ردگی ده یک سوال جواب نمیتی برای تام راست هم دروغ مینمویا. فکر میکنیم که خودت راست دروغ هر دش یک میبینی مثل همو کودک نوزاده که همو چیش ای دیگر چیز فرق نمینه خودم خیلی اما من کوشش میکنم که تحقیرت نکنم، اما اگر در تحقیر بگذارم باور که مجبور میشه که بله نه شما یعنی شما من بیارین یک فکت دلیل که در جا فرزند ملت منوچهر کوهستانی دروغ گفته است. نه چی دروغ میگم؟ نه همین دلیل فکت ما میگیم که رحمانوف مثالت میگم، مثال عادی میارم بیس که کم سوالتون که فکر میکنم که 17 سالت زریاب است. خوب یک مثال عادی ما مثلا رحمانوف میگیم دروغ میگه، برای رحمانوف 30 سال شد میگم ما برق میتیم حالی مردم قوی برق ندارن. 30 سال شد که ما گوش گپا خیالی 30 سال شد که رحمانوف گفت که خیلی تمام مهاجرا را افغانستان آوردم 200,000 بودن 300,000 بودن، امروز 3 میلیون مردم ما باز هم از اون مهاجری بدتر شدگی که در حالت غلامی قرار دارن در کشورهای خارجی، از اون جمله در روسیه. خوب این دروغ دوم رحمانوف. دروغ سوم رحمانوف همی است که اول گفت که من یک برادر دارم باید تلشکش اومد تلشکش خطی او یک دنیا تلشکش شد. انا دروغ چهارم رحمانوف که گفت که من هیچ وقت بازی قانون اساسی نیستم، قانون اساسی عوض نمی‌کنم، دو باشید قانون اساسی را عوض می‌کنم. مثال عادل گفته این دروغ چهارم. دروغ پنجمش اینه مثال این یک دروغ همی هر چیزی که بگو در دروغ پنجم مثلا درباره همون آلوچه و همون قروتا و با آلوچه خوردن.
جروغ ششمش با نوک ناخونمون گفت خروغ میکنیم، خروغ نکندن، چی را روغون گفتن آباد میکنیم، با نوک چلینشون نتونستن روغون آباد کنن. یگون کار کردن اصلا مردم حالا دم حالت بیسویتی پلی مردم اگر گفتن دکساشو زدن نوک ناخونشو همچون تاریخی اینم خیلی موند. این ما دروغ رحمانوف میتونم گفته. تو چی دروغی مرا گفته میتونی؟ تو چی دروغی مخالفین گفته میتونی؟ آیا حقی همین گپا رو گفتن داری یا نه؟ بفرما. همچون یک نفری که 23 ساله ای نمیفهم ما با نسلی نو باید خیلی گپ زنین کم کمک کنین دوستان. بفرما دوستان. مردم نور گپ زنن خیلی همین گپای تو نه شش دروغ نه شش دروغ ما درباره رحمانوف گفتم این همون گپ نه گوش که در فدراسیون روسیه قرار داره اوتی در بجو 3 میلیون نفر 3 میلیون نفر مهاجر تاجیک در روسیه قرار داره. 3 میلیون نفر 10 میلیون نفر 3 میلیونش یعنی 40% اقتصاد تاجیکستان قریب 50% اپل مهاجرا هست. 30% مردم در تاجیکستان هست. همه را حساب می‌کنی. همین کنده که مردم را حسابش می‌کنی. این هاز یک دروغی نه گوش که برادر عزیز. این دروغ رحمانوف گفتم. اینم یک دروغی من کو بیا بگو چی دروغ بود گفتم. روغون اگه شد در اگریگات شسی اگریگات را مونده و میکنش بیس بگو او اگریگات را ببینی ابر او دار کوره دار او تامی کردن دار کوره ایسوس کردن دار کوره های او استوشته شیست بچه پنجا برابر نیست همین خود خپیده پنجا هم خود روار نیست که ما میخونش باید همه طرف کنم راحش که مؤسسه مکتب که دانشگاه را که همه رو بود که های او در نوبت برقش کنش اینه برقش هم تام کار نیست دکجو تامین کیسه برقه دکجو تامین کیسه برقه نه دکجوی برق در همه جو هست اوز همین میگم برق نیست هست من بسیار آدمو میگم برق نیست میرم برق هست ماشاءالله نه که هم روزگی اساسی خرد بیسته خیلی جوان بودی یعنی کاپوی نمی ما گفتم که همین بیس ما یک سوشال گوش کیستم هم من نمیره دفترچه دارم استودیو او من چه خیلی بود خیلی کوی آدم گام دفترچه بیار یگون چستا یگون دروغ کو بیو کو هم قدر وجود پرش نه بیا هم یاد دروغ هم بیا اینا بیا هم دفترچه بیا یاد دروغ بیا یاد دروغ هم دفترچه آخه دروغ گفتیست تو میگی 3 میلیون نفر موجود که تو که 3 میلیون نفر موجود نیست چند میلیون نفره سویت است خیلی دیگه عمری خطیره نمیدونیم چقدر که با او گفته 3 میلیون نیست هم خوب باشه میگه همون هیچ نیست او 3 میلیون چند خای خینه چند خای اگه شما نمیدونی اخی تو نه ایش هم میدونی نه اوش هم میدونی تو انتیا بیکار خوجا فوری دستت که نمی رحمانوف برای ده همجا دسمالت کنه فهمیدی شاید دسمال با اون معنی که یعنی قسم میگیره کون کس مرا گفتگی نیسته والله قسم انا خدایی که خلق میکرده یکون کس مرا گفتگی نیسته که برو بازی نمی منوچهر یا بازی محمدی قول یا بازی دیگرش مصاحبه کنه طرفداری کنه من چیزی که در حیات توی زندگیم دیدم همورا گفته استم وقت قسم مرا یکون کس مجبورم کرده که نیسته که برو بازی طرفداری رحمانوف کنه طرفداری که منوچهر طرفداری نکنه نسبتش اینه سخن را بزنه این کار کیست نه ای پیش خودم زن زدیستم من اینم جشتگی نم علام میکنم درد میکنم چی میدونم مردم برای سال بعد که ایسوس نابرود توش دو دسته نمیدونم چی نیاد داره چی مقصد داره که اصلا پروی وزمین هم میگیرید نمانم چون جا هم پروی کروچنی پروی هورا پیشنهاد میکنم یک برنامه به مگذران نشه همین خگاب زدی یگون دروغ نیفتی ما 10 تا دروغ رحمانوف گفتیمت خیلی بیا اگه خیلی بیا اینه برادر یک برادر در اینجا بسیار میخواد جوابش ده برادر عزیز برادر صبر السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام فرمایید برادر منوچهر سوز خوبی سلامتی خوبم تشکر دوستی عزیز خوبیم شما خوبین سلامتین الحمدلله برای اومدگی اینا کنو قدیه برای هوا اومدگی نه جمعه برادر متاسفانه صدای شما خیلی بد میآید در اینجا یک نفر دیگه اشتراک دارن برادر
نه گوش کن. خب خودت که دروغگو هستی احساس میکنم که نه گوش کن برادر عزیز، خودت که دروغگو هستی احساس میکنی که همه دروغ میگن. مثلا دروغ اولت مثال گوش کن برادر، وقتی گپ میزنی مونده مردم هم گپ بزنن آخی مردانوار بوری ما هیچ نه مردانواری بوری میگم در این استودیو میشینم روبرو خاطر صحبت میکنم، روبرو بحث میکنم، روبرو که تو که ببینم مردم. ما در ورشا یکم بار دیدگی؟ نه تو مردم ایست نه در ورشا یکم بار دیدگی؟ در ورشا من دیدگی یکم بار؟ من نه اومدگی؟ نه من در وقتای پیش زیاد ورشا میرم ورشا و میقبل ما دیگون کنج میشونم انترویو میگیرم قدید گپ میزنم بعد معلوم میشه که تو کجا رو ولی زیر نشه قدیم من تو بسیار صحبت ها میکنم ده زیر نشه ولی من بسیار صحبت ها لای پیش های یعنی خط برای همون بد کردن مخالفین روید کرده گه نه اینجا باور شواره یگان کس یگان چیم کدکی نیست برای بعد دهن خودت فروختی میگن کاو دهن خودش چی میخره خیلی ورشا و اومده برای که مخالفین قد چو گپ زنی تنقید چو کنی نه ما تنقید برای چی برای بردروغ شما نه همین دروغ بگو خیت حتی حداقل یک دروغ نمیتونی گفته برادر صبر اینترنت خوب نیست یک دروغ که یعنی دروغگوی اساسی در اینجا خودت هستی اما همینجا مردم تهمت به دروغ کایسه اما گلانش تیمانو چرجون نه بگو خیت دلیل بیار کی در کجا کی دروغ گفته است بگو اینم دلیل تا بیار خیت که ما هیچ نگم اخی نه اخی دلیل تا بیار کی دروغ در کجا گفته است سر در ورشا باشی خیلی باید ببینیمت اگر در ورشا باشی خیلی باید ببینیمت ان شاء الله با هم از خدا ان شاء الله رحمان میبینیم در اون ورشا قطید گپ میزنم رو برو میشونمت با پود نلرزن فهمیدی با پود نلرزن یه بچه تو تعدیل میکنی نه یعنی حوزی ده همینجا در سوالو جواب نگفته من تعدیل نمیکنم من بدون شوخی ما بخیر تعدیل هم نمیکنم حتی اگر در کارشا یک ساندویچ هم میخرمد که خیلی توریستی کاری اومدید با بچسبه یک رستوران خوب بود ببرم با 250 زلوت دیگه تمام میخرم فهمیدی این خیلی تعدید نمیکنم یگون گپ نمیگم نه که واقعا اگر همین خیلی رو برو گپ زدنی باشی و همین خیلی بیای رو برو ای رحمانوف طرفداری کنی در کشورهای اروپایی درود به غیرت یگون گپ نمیگیم بیا ماشاءالله قدید صحبت میکنیم اما یک چیز دیگر خوب بفهم دوستی عزیز که تو همینجا با همین گپات نشون دادی که از همین مثل کاو که از زبانش میگن لطمه میخرخت از همون کاو چی خوردی؟ شطح خوردی؟ بود سفید اگر او دمو میکردم مقصدی تو در نظر که کب بودو من شپیونی روی کاکی انا خود شپیون الا شوگی کروز ایگون دروگی دیگه اقلا کمتر سبوتاژ میگرفتی که کمتر باور میکردم او یا اگه نگاه های هوا اووردی نگله مرا شپیون بروردی او هر یا آدمی نه خواستی فقط شپیونا و همه آدمای بدخواهی مسترف رحمانوف میکنن نه خیلی گوش که خیلی جوان 23 ساله بیا یکی اینجا قصه آلوچه قروتاوی را نکرد خیلی یک جوان 23 ساله اومدی به ورشا میخوای با مخالفین نو گپ زنی یا چند روز شد که اومده دو بار سه بار شد که میرای میای باز هم با مخالفین میخوای صحبت میکنی نابوت داله نابوت یو گپا همین رحمانوف هم طرفداری میکنی کو یک بار در فکرت نیست نه که من ان شاء الله به خاطر همین خفه میزنی و بیچاره آخی رحمانوف به خاطر ایرایی که اگه اختکی برای گپ گیری نیشو متر دعوت میریم هدایت میوی فهمیدی با یگون شرنید میته میخری برادره میبینی با یک چای با زعفران یک چای شیرین میریزیم انسانت میکنیم به این معنا نه که ما وقت تهدید کنیم اما خیلی شپیون هم آدم رو مجبورت کردم با فکرم یک زنخوری معنا میخدم قسم انا والله بلایی که خداوندی که مرا خلق کرده است
ساق سلامت نزنم من یگان کس مجبور کردکی نیست یگان کس هم روی کردکی نیست یگان کس هم همه خیلی گفتگی نیست که آدم تا طرف امو مقابلت سمی مخالفو گفتن والله گفتش برای چی اومد اگر همچون توریست شب روز خواه چه خیلی توریستی که تو باید شب روز خواه رای خیلی که شب خواه روز میبروید باید نه تو شب روز گفتی خواه شب روز گفتی خواه معرفگری من هم چه جوان توجی معرفگری توجیکستان برای مردم توجی نشان بدم اوکی چی معرفی میکنی معرفگر چی این معرفگر این کلمه معرفگر چی میفهمی معرفگر ها معرفگر خود نمیدونی نه همین کلمه اصلا هست معرفگر ها خیلی معرفگر این خیلی کلمه بدست که نو پیداش معرفگر نه معرفگر مکتب در توسن چند خونده من من تو همه 11 خونده کی موقعی 5 کاره 10 چند میشه چی گفتی جواب ته چی گفتی نه یا هندن سواد ده همجا معلومه 5 کاره 10 و 5 کاره 10 5 میشه بود چند میشه 2 دقیقه همجا فکر کردی که 5 شه 5 خیلی دستات خیلی که حساب که 1 2 3 4 5 برای چه اگه انت بول پرسیدی سوال ما نه اخی جای نجا اینجا خیلی فیسبوک 100% اومده از در واتساپ 100% اومده است 100% در واتساپ اومده است خیلی اومده اینا بگیم که شپیونم نیستی اینا خیلی شپیونم نیستی طرفدار رحمانوف هم نیستی اومده در ورشاوا میگویی که مثلا از زبان خود گفتی که من جوال قد شما زیاد گپ میزنم یعنی چی گپ میزنی قطعی ما اینا آخه من همین دروغی خود همین تماشا کردم نه دروغ گفتی قطعی من خودم میگم که ترا هدایت کنم من چرجم که برادر همین بس کنم خیلی کوتا بس کن دروغ تو گفتی نه ما چی دروغ گفتیم نه همین مثلا گوش کن در همین دوامی 30 دقیقه که ما خود صحبت داریم زیاده از 10 بار کلمه دروغ استفاده بودیم خیلی است من کلمه دروغ که دروغ من گفتم که ما رحمانوف دروغگو میگیم 4 تا 5 تا فکت دلیل آوردن در پیشونیت زدم قبول نکردی گوش کن من چه خیلی از سوال و زمین من یک دروغی خدمت تا در بکنم قبولش میگیری نه قبولش نکردیست اما تبدیل چی با دروغی تر قبول کنم این فکتوی که تو میوری یور الان فلانی تمارس گفته تو واردش دار یعنی شما با این فکر هستین که همه هم گپی که این مردم بزنن که ظلم است بدودی است همه همین گپا دروغانه با فکریت یعنی ظلم نیست در تاجیکستان ظلم نیست همین تا مردم همینجا قبول میگن همینجا ده همینجا زیاده خیلی 10 نفر گفتی همینجا 10 نفره اینم یک تا ما داخل میکنم خواهش میکنم گپ نزنی یک تا داخل میکنم فقط یک سوال میپرسم در تاجیکستان ظلم هست نیست مردم در اینجا 10 نفر جواب میدن باز بخرد صحبت جواب میده برادر که در آخری حرفت ایرای در تاجیکستان ظلم هست یا نه حتما است البته 30 سال از ظلم 30 سال از ظلم است تشکر برادر سنت الله در تاجیکستان ظلم هست البته هست تشکر برادر عمر تجی در تاجیکستان ظلم هست 100% هست تمام برادر خرشه در تاجیکستان ظلم هست 100% هست تمام مهاجر در تاجیکستان ظلم هست سلام علیکم برادر میخوام قچگاب زنم بیزم نباشم و دامیر است مهاجرت که سلام درایا کلمه داره فقط دروغ میگی ما یک گپ زنیم خطیش تمام های هم خیلی چاپلوس ان شاء الله در ورشاو میریم مسئله را میبینیم خش گپ نه ببر همین وقتی در ورشاو باشه ببروش در تلویزیون چی دا خوب اینا ما زیاده از 5 نفر پرسیدیم در یک نفر با نام جرمن تاجیکی صحبت میکنین شما نه مردم همین مردم های تاجیکی گپ زد گوش کی گپای مردم اینم گرمن بفرما برادر عزیز تاجیکستان ظلم هست یا نه همون نفری که با عکس بیرق آلمان داخل شدگی
Bist du hier? Sprichst du Tadschikisch oder sprichst du Deutsch? German? Okay. خوب این نفر با فکرم که یگان آلمانی ای ایره میگذاریم در آرامی. خوب بنده الله در تویچون ظلم هست یا نه؟ البته هسته. ممنون تشکر. برادر یک نفر برادر علیجو یک نوم که حداقل هم نوم تا علیجو نگیم. علیجو در تویچون ظلم هست یا نه؟ پرک الان دانش کرده. تشکر. تاجیکستان اجازه در تاجیکستان هست ظلم یا نه؟ با درجه اولی شد. ممنون اکا. ممنون. برادر عبدالله در تاجیکستان ظلم هست یا نه؟ برادر عبدالله برادر عبدالله این یک نفر دیگر M04 فرمود در تاجیکستان ظلم هست یا نه؟ البته هست. تمام. تشکر زیاد نفرایی که میخوایم باز در اینجا این انتخابات های این ما اولین انتخابات خود در اینجا گذروندیم. این مردم گفتن که در این انتخابات که ما این خیلی انتخابات باید داشته باشیم که از مردم خیلی بپرسی که هست یا نیست. این همینجا زیاده از 10 نفر که تاجیکن در روسیه هم میگن که ظلم هست. تا یک کودک 23 ساله که 17 سال تا 40 سالگی را زندگی را دیدگی چی میفهمه همین ظلم؟ همین کلمه ظلم چیه؟ همین را میدونی معناشه؟ آخه من کلمه ظلم میدونم. یا آدم میزنن خم میتن در مدرس فکر این ظلم هیچ کاری است. او جنایتکار وقتی جنایت بکنه سودگیر کنه او را نقبر محکمش نکنه. مامانش سر تبا گردن گفته او در سه چهار خونه کمبغل دیگه دزدی کنه سه چهار کمبغل دیگه ماشینیکی کنه. یعنی همه مردمی که در تاجیکستان زندان شو کردن با فکری ته همش گناهگارن. خیلی کسی که در جنایتکار هست باید از قانون جواب. نه سوالی در همه مردمی که امروز زندان شدن در تاجیکستان همش گناهگارن که زندان شدن. خیلی با گناه دست شب بردن خلف کردن. بس این جهاز اینجا ملت در همه جای. تو میگویی که ملت هم میخوایی نه ملت در همه جای. این برادر ایکم از برادری به سالی از مردم بپرسیم. این از گوش کن از این مردم اینجا میپرسیم. این مردم میپرسیم موزیکی این مردم بگن که هم مردمی که زندانی همش گناه کردگن. ای برادر بزرگوار مسلم میکنیم آخر حرفش که برادر عزیز در تاجیکستان همین مردمی که زندان شدگن همش گناه داشتن. در تاجیکستان اگر سود و عدالت می بود این مردم گناه نمی داشتن. در پسی پرده ها سودشون نمی کردن. سود در پیش خلق می کردن. خلق سودشون می کرد. در پیش خلق عیبشون می گفتن و سودشون می کردن. این در برای ظلم ولی رفت. ولی همی چشم بینا دارد که دمی بدخشان امروز چه ظلم رفته ایستاده است. چندین سال شد این همی شب و روز همی ظلم نیست. با این مسئله انشالله میویم ولی با این مسئله میویم در این باره صحبت میکنیم. در این مسئله ولی میویم. این مسئله مهمه. ما در این باره صحبت کرده هستیم همیشه. بگوم یگان چی دیگه در باره یک دو مسئله سوالایی که دارم باز انشالله با شما امروز صحبت خواهیم داشت. همون سوالای پرووکاسیونی هستن ولی همش چور شدگی نیستن. ما یک همون چی سیاست و خوب کنیم که تلفن تو خوب باشه انشالله. حالی میشنویم را حاضی خوبه حاضی بسیار خوبه صدات حاضی خوبه صدات خوب. برادر سنت الله همین مردمی که در تاجیکستان زندان شدگن همش گناهگارن با گناه خودشون زندان شدگن. نه برادر تشکر زیاد. یگان گپ گفتنی داری یگان ولی یک گفتنی دارم برادر که همه را کلوچ نده که بچه ها را بلوک کرده سیان. آها تشکر. بسیاری بعد کلوچ دادگی آدم ها را همه را بلوک کرده سیان برادر. با یک سخن دیگر دارم. همین برادری که 23 گفته این 23 ساله نیست. این برادر 37 ساله نامش دلشاده. این از خوالینگ است. این کارکنی امنیت برادر. تشکر. اول بیس. خوب برادر امرتجه همین در تاجیکستان با فکرت هم همین زندانی و با گناه خودشون زندان شدن. ما گفتنیم کمی در کم 80% بگناه 80%. تشکر زیاد دوستی عزیز.
برادر خورشید همه زندانیای تاجیکستان همش به گناه خود چه زندان شدگن؟ نه برادر بسیار شناخته همین برادری که بروماگه همین طرفدار رویال طرفدار شما شمی گومه کردم یا برو دفشت بخید. نه ما مثال گفته هستم که برای همه چاپلوساش معلوم شد که اینجا ما انتخاب داریم، ما اینجا انتخابات آزاد داریم. مردم عزیز ما فکر خودشون میگن که اینا بفهمن که اینجا دیکتاتوری نیست، بفهمن که ما اینجا کشور ویران کنیم، ما کشور به فور نفر مالی رحمانوف میگیریم. بچون ما از رحمانوف که خیلی میده که 20 ساله تر سرمایه گذاری مینا پلد منتا میگه برادر امو اروپا قطعا مخالفین گپ بزن خیر خداوند خطا حج تقبل کنه. انا مهاجر برادر عزیز همه شما فکر میکنه همه همین زندانیای تاجیکستان به گناه خود زندان شدگن؟ سلام علیکم یک بار دیگه. بله به گناه خود چی گناه داره گناهشون بگم برادر. گناهشون همیه که حق چون دفاع کردن باید در تاجیکستان حق دفاع نکنی. تمام همین چیزی که هم بالا میگن تمام دسپاند میگن کو نیست اخی همون گناه مردم همیه. تمام تشکر دوستی عزیز. بنده الله دوستی عزیز همین مردمی که در تاجیکستان زندانن همین مردم همش گناهگارن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. الو ما از شما سوال کردم که همین مردمی که در تاجیکستان زندانن محکمن همین همش گناه خود چه قد زندان شدگن؟ من یک مثال عدید میبیارم. همین بابای دونه بابای دونه مرده که 87 ساله گفتن که وی مقصد به انصار الله یاردم میرسونده است. دروغی محض یکمش. بعد اینش ایگیل گفته و ایش تحریری گفته و ایش مقصد اخوانی گفته. ترمای تاجیکستان 85% در 90% بگیم بگناه ها ششتگیان. اگناهگارا مثل شهباز اگر جوان نمی بودی من ترا کنجی ترمه را جاد میکردم میگفتم. تشکر زیاد دوستی عزیز خیلی خوب فهموندین. برادر تاجیکستان اجازه بفرمایید. دوستی عزیز همین مردمی که در تاجیکستان زندانن همش به گناه خود زندان شدگن یا به گناه زندان شدگن؟ کوتاه میتونین که چند جمله در همینجا بگین. به گناه از اون جلو اینجا پارلمان رحمانوف نیست، اینجا آزادی ای یعنی ها یا نه؟ نه البته نه. یعنی که به گناه بسیارش زندان شدگن از اون جمله ایزد امان مثلا برای مثال بگیم ایزد امان. تشکر زیاد. برادر مهاجری آخرون انتخاب. برادر مهاجر سلام علیکم. همین مردمی که در تاجیکستان ای میده و کلون همش زندان همش به گناه خودش زندان شدگن یا به گناه ها هم زندان هستن؟ نه 85% به گناه های در اوجا گناهگارش فقط دزای ای تمام. کدومی دزی میکنه اون گناهگار دیگه همش به گناه ها. تشکر. تشکر. خوب در اینجا 3 نفر دیگه ما اونا رو میپرسم باز انشالله صحبت ادامه میتیم. برادر پامیر انتظاری جوابهای انتظار سوالهای پروکاتسیونی باشین که انشالله با صحبت با شما میخوام بعضی سوالها و بعضی چیزا رو بکنم. خوش آمدین که آمدین. برادر عبدالله خی اکثر مردم رفتن. خوب دوستایی که در اینجا در چت هستین یا اینکه در داخل استودیو هستین میتونین که داخل استودیو شوین با ما هم صحبت شوین و از دوستانی که امروز در لایف هستین و تماشا دارین این نواره خواهش میکنم که باز پخش کنین لایک بگذارین تا اینکه کاری ما بیشتر دیده شود و ما بتونیم با دوستان و تمام مردمی تاجیکستان صحبت داشته باشیم. برادری که به نام چاپلوس نامگذاری کردگن خود همجا هستی؟ من همجا ترا گوش کریستانه که من چاپلوس نیستم ناشوگی کردم. چاپلوس خطی اوقی بفرمایین آغاز مثلا اینمی مسئله بدخشان. برادر پامیر اینه بفرمایین دوستی عزیز. این همین نفر طرفداری رحمانوف میکنه. آیا با فکر شما همین نفر از کاری که در بدخشان گذشت خبر داره یا نه و چی فکر داره؟ شما اینکه خودتون سوال کنین از او. یه مرده که طرفدار رحمانوف میکنه از رحمانوف پول میگیرد. این کارگر امنیت است
روزی که گفت 23 ساله من گفتم خیلی ممکن با این نو لیتنان دوده باشن. حالا که ایرا فهمیدنش و زبانش ممکن بالاتر باشد پول میگیرد. خب مسئله بدخشان بیا یک بار صحبت کم ترکه از قفوتر که این بحث سر کرده بود امروز یک دو کلمه شر بتیم در مسئله دولت و دولتداری گفت و پیشرفت و آهسته آهسته می شود. همین دولت خطای با قریب 2 میلیارد نسلینش یک ارکیتکتور پریسترویکا داشت، دن سیاوپین نام داشت. همین دن سیاوپین همین بعد جنگ دوم جهانی که ای بسیار شر داد، بعد جنگ دوم جهانی خطای یکی دولت‌های قفا مانده بود که در جنگ‌های جنگ گرجدانی در اونجا میرفت و ماو سیزدون این دولت را تینج کرد. خب آمد دولتی به مانند شوروی بر این دولتی چی بود؟ کمونیستی بود و در سالهای 70 دن سیاوپین ارکیتکتور پریسترویکا خطای دیگرگون کرد. از سالهای 75 سر کرده تا سالهای حساب بکنید تا سالهای 92 خطای یکی دولت‌های پیش قدم ترین دنیا بعد از امریکا هم گذشت. از 75 سال حساب کنید 1.5 میلیارد نسلینی. همین خیل سنگاپور بینید، همین خیل پاکستان بینید 49 سال دولت تشکیل یافت. ان 70 سال شد یراق یادرویی داره. ما در تاجیکستان در 30 سال چیزی بودگیمون از دست دادیم. دولت نیمچه صنعتی بودیم و از دست دادیم. گشتیم به دولت اگراری که هنوز کدو میکاریم، کارتشکا میکاریم که اون صنعتی که در دولت بود همش از دست رفت، همش فروختن. و 2 تا رای که ساخته است و 2 تا پارک که ساخته است این دولت نیست. این نمایش است بای برادر، این نمایشکاری است. دولت با صنعتش یا اروپا که پیشرفت کرد صنعتی کنان طبقه کارگر را با وجود آورد. از طبقه دیقان گذشت به طبقه کارگر. انا بعد همین طبقه کارگر همین دولت ساختن. از ما برعکس طبقه کارگر را بردن طبقه دیقان کردن و مهاجر کردن و در بدر کردن. بعد در مسئله که آورد دولت را تینج کرد. این دولت این مردک خودش نو تینج کرد. همه مردم با افغانستان گریزون از پشت همین فرانت خلقی و بعد از اونجا آوردشان با آورد که ممکن تینج می شود، خیلی ممکن بسیار خوب می شود با همو غریبای در بدر در افغانستان بدگی اونا با در بدر در روسیه. همو هیچ فرق نیست. غریبی از افغانستان، از پاکستان، از روسیه است که جای باشه غریبی از غریبی. همو غریبایی که بدن همو میلیون با هنوز در غریبی هستند. سوم مسئله که است که گفتید که 3 میلیون در تاجیکستان در سال 1980 پری پیش نسلین گذشتگی. نسلین تاجیکستان 5 میلیون نفر بود. نه توجه کنید تازه 5 میلیون. در دولتی که سال 92 بعد 12 سال 92 جنگ سر شد، هزاران نفر نابود شدن، هزاران نفر کشته شدن، هزاران نفر دیگر به افغانستان مهاجر شدن و بعد دیگر دولت ها رفتن. در مدت 40 سال نسلین تاجیکستان به 10 میلیون رسید. در سال 1980 پری پیش نسلین حکومت سوویتی گذران 3.5 میلیون قرقیزستان داشت. خب قریب 30 میلیون ازبکستان داشت. همه خیلی دیگر. امروز بین که او دولت ها یگان تا زیاد نشد، دولت تاجیکستان 10 میلیون شد. این دروغ محض است. این فریب است. این فریب بلند برداشتن این نسلین این برای انتخابات ها میشد، برای که همین 3 میلیون سپاسوب نسلین تاجیکستان در هجرت است، برای تقلب کردن انتخابات ها استفاده میبرن که انا این قدر میلیون آواز داد، برای با باوری بانک عمومی جهانی و میژنرالدی والوتنی فوند و تشکیلات های بین خلقی که پول کنند که ما یک نسلین داریم، انا یک قدر مبلغ به تاجیکستان داخل میکنیم. انا در همینجا اگر حقانی پری پیش نسلینی در تاجیکستان شود، با این قدر دیگه با فراموش کردیم که قدر که تو 500,000 آدم قریب شهروندی روسیه را گرفته ایستاده است. سال سال کم شده ایستاده است. هیچ خیلی هر سال 500,000 نیم میلیونی نرخی تویست نرخ میگم
население Тоҷикистон зиёд мешудааст. این دروغ محض است. انا ایرا بیاید یک تحقیقات ببرید، انا حساب کنید، انا میبینید که نسلین تاجیکستان چقدر است. این یک دروغ حکومت است، یک دروغ محض است. خب در مسئله بدخشان بین ما مردم آزادی میخواهیم، آزادی سخن را همه وقت گفته بودیم. امروز آزادی را سخن از ما گرفتن، حقوقای کنستیتوشنی خود ما نمیگیم، آزادی سخن از ما گرفتن، آزادی انتخابات را گرفتن، آزادی کار در وطن از ما گرفتن، حق و حقوق در کار در وطن ما نداریم. عاقبت آزادی که دهان من قطعی اما خواجگی ها من گبزنی همه حقوق هم از ما بستن تا به حاضر هم اینترنت محکم است. همینا ظلم نیستن؟ اینا چی هستن؟ الیمنتر حقوق شهروندی ما که را کنستیتوسیون میفرماید. امروز مردم بدخشان اینا گناهگار، اینا سرکرده های گروه جنایی، اینا فلان، اینا بیمدان. این چه خیلی برادر، این چه خیلی سرکرده گروه جنایتی از ما به دست و در دیگر در بدخشانی که درجه جنایت 9 صفر است، از ما آدم کشی نیست، دزدی نیست، غارت نیست، هیچی نیست از ما. بینید ما اخبار وزارت همین مرده که همین کارگر امنیتی کور نیست، گوشاش میشنون که در همین اخبار وزارت کارهای داخلی یگان بار نام بدخشان گرفته هستن، فقط اونایی که پادستاویشون میکنن مواد مخدر قطعی چیست پادستاوه مواد مخدر خودشون میارن، همه انتقال و کانال در دست خودشون است و در دست دو تا وزارت قدرتی که امروز دولت غصب کردگان، دولت تاجیکستان غصب کرده هستند. همه پول فینانس اینا کشیده از حکومت گرفته ایستادن، وزارت امنیت و وزارت کارهای داخلی همه پول خودشون استفاده برده ایستاده هستند و دیگه وزارت های یگان مبلغ نیست. چه خیلی که میخوان طلب کرده ایستان رحمان به این دو وزارت داده ایستاده است و اینا چه خیلی که میخواهند همان خیل تجاوز و ظلم کرده ایستان درباره مردم. اینها امروز ظلمشون فقط در بدخشان، در بالای مردم بدخشان با این فیلم و فیلمکای سنتور برای که برآورده احساس امنیت ایرا تمام خلق میداند چی گپ است و دوستی عزیز شاید که این نوارها باز پخش شوند، چون که شما دیدین بیننده خوبم دارن. من از شما میخوام یک سوالی همین مطرح به همین برآمدی همین روزه فرامرز به فکرم نه همون که فراموز فامیلش رو فراموش کردم، چی بود فراموز؟ ارگاشف فراموز ارگاشف. همین برآمد چی معنا داشت؟ چی از همین؟ من گوش کردم تا آخر شو، اما شما که از این چیزا میبینیم با خبر هستین. این بعضی از رسانه ها می نویسن که این برآمدها با اون معنا است که یک حرکت سیاسی در حال بنیادیابی یا اینکه شکلیابی هست در بدخشان، یک حرکتی که برای مردم میتوند الگو باشد. آیا این چیز دیگر هست؟ چیز میتونید شما در این باره گپ زنین؟ در همین باره برآمد امروزه فرامرز ارگاشف و جمع آمدن مردم بدخشان، همین چی یعنی نشان دادن حکومت که ما با مردم در علاقه هستیم و مردم میدونن که اونها چول و چپاولگر دزد نیستن، یا اینکه مقصد از این اعلان یگان هدف سیاسی بود؟ مقصدش هدف سیاسی نیست. حکومت تاجیکستان هیچ وقت هدفهای سیاسی را نمیماند که در مطرح شود. برآمد ارگاش و گفته ایستم. بله شما من امر گفته ایستم هیچ وقت نمیمانند که یگان چیز سیاسی مطرح شود. این برنامه سیاسی نبود، این صدای مردم بود، این صدای خلق بدخشان، این صدای همان 44 نفر حکومتی که چه بود که کمیسیه که تشکیل کرده بودن و این حکومت وقتی که اعتراض ها را از طرف مردم در میدان و طلب کردن از حکومت و این کمیسیه را تشکیل کردن و طلب آنها همین بود که باید میدان را ترک کنند و طلب گروه 44 با همین اعضاش که همین فراموز ارگاشف هم اعضای همین گروه 44 نفره بود که اینترنت باز شود، پستا بلاک پستا کم کرده شوند، خب قواهای نظامی کم کرده شوند. خب مردم
باور کردن، همین گروه 44 نفره تشکیل کردن، مردم از میدان ها رفتن. نه که حکومت با یگان سخن اینا گوش نداد، یگان مسئله را حل نکرد، نه اینترنت کشید، نه بلاک پاست رو کشید و بالای این فیلم های برآورد که به عدالتانه همان گلبدین رو به اجازت سود و به اجازت که سود و معین میکنه درجه گناهکاری و ناگناهکاری و به سود و به پروکراتور به یگان چی برده مرده که کشتن و 2 کسی دیگر کشتن. با مقابل گناهکارشون هم کردن، با مقابل خلق بی‌عراق که بر آمدن بیرق‌های تاجیکستان داشتن و یا طرفدار خلقیت، طرف یگان به انتظامی به ترتیبی نه و از حقوق کنستیتوشنی خودشون دفاع کردن و اینجا نه سنگزنی بود، نه تیرزنی بود، نه یگان شیب. خلق زن و مرد بر آمده بودن حقوقشون را طلب کردن، برای که دیگر همه امیره گناهکار حساب کردن، همه امیره سرکرده گروه جنایی حساب کردن، خلق متهم کردن با دروغ، خلق متهم کردن با که گویا که خلق گناهکار است. اوزی ببینید که میگن که زکان для бедных، همین گپا گفتم فراموش که حقوق گرفتن، هم مرده که کشتن، هم تیرباران کردن خلق، هم با خلق گروه جنایتی حساب کرده ایستادن، هم خلق متهم کرده ایستادن، هم با فیلم های برآورده ایستادن که با گویا که در اونجا همه مردم بدخشان جنایتکار و مردم بدخشان سرکرده گروه جنایی. ببینید که تا کدام درجه این خلق برای خلق خدا است. این کنستیتوسیا و حقوق برای حکومتداران و برای چی بوده است و برای خلق بوده است و برای آیا نه. انا برای همیم این برآمد فراموش با همین گروه بدخشانی هایی که کردن، این اعتراض است. این اعتراض به مقابل دولت، به مقابلی که دولت نوستریچ قطعی خلق نآمده است، دولت با زور خودش میخواهد درباره خلق زوری کردن. همین 2 وزارتی که از تمام نهادهای این وزارت در بدخشان زورن میخواهند مردم را با جای خودشون درارن، لیکن این کار کردن نمیتوان. حتما یگان دولت با زوری بازو حکومت کردن نمیتواند و نکرده ایستاده است. انا این باور است که حکومت با وعده هایی که چون که ما پیش از 2 هفته پیش در این باره صحبت کردیم و باوری داشتیم که حکومت با وعده های خود وفا نمیکند، حکومت با وعده های خود وفا نکرد و باز هم نه اینکه وفا نکرد بلکه باز همون نفری که بیگناه کشته بودنش همون را گناهکار آوردن، باز همون را نفری که مرده هست بیچاره به گناه گناهکارش کردن. در تمام تلویزیون ها نشان دادن. واقعا باعث شرم است وقتی که یک حکومت چنین کاری را میکنه، چنین ناجوانمردی قدر باید همون زبان همون ژورنالیستی که همین دروغ و ناعدالتی را میگه خداوند خارش کنه. همین هر یک نفری که دروغ امروز طرفداری میکنه، امروز هر یک نفری که میگه که این مجبوریم کوی خیلی گپون نیست دیگه، خیلی گپون هم میگذارن که ملا امامش میبروه امام مجبوریم طرفداری کنیم که املا امامی سر مینن سرت کنن نخ ملا امام نشه. ما این فیلم ها هستن، این فیلم ها را یگان ژورنالیست نمیکرد، این ژورنالیست های امنیت خودشون، اینو امنیت هست. این فیلم هایی که درباره جنرال نظرزاده کردن و همین سلسله فیلم ها هستن. این همین سلسله ها دوامناکی هستن. اینا نبرات همون قدر و قیمت، همین سطح فیلم سازی هم بسیار پسته. یعنی حتی سطح فیلم سازی گپ زدن در همون جا یک نفر با یک صدا همین خیلی آواز وعظ کرده گپ میزنه، اصلا هیچ معنا و چی ندارن همون فیلم های امنیت. لیکن واقعا جای شرم است که امروز حکومت یگان سبب هست میگن اگر شمال شید تنها برای خوی که ما نیست، یا اون گپ دیگر هم هست. خداوند همین چیز گذاشتگی ده. حتما در این یک حکمتی است، در هر یک کار حکمتی است، در هر یک قدمی که در هر یک سخنی که هر یک شخص میکرد در او یک حکمت پنهان است. انشالله که از بینید که اینو فیلم هایی که میکنند تو با چه درجه مردم گمراه حساب میکنند. همین تلویزیون تاجیکستان هیچ کس نمیبیند،
با همین هم همیشه نشون میدن همیشه خلق گمراه کرده اسلام که اینو همیشه خلق بیعقلن، اینو همیشه خلق توپوین که از همیشه همشون باور میکنن. همین عقلشون نمیرسد که شرم داشتن در کار با همین فیلماتون که در 30 سال همین فیلم ها را کردید و فیلم خیانت کردید، با زوری بردید رئیس های جماعت ها در قشلاق ها اتشاد نویسوندن که ما این در قشلاق نشان دادیم، در وای قشلاق نشان دادیم، در وای قشلاق. شرم همین شرم است، همین شرم است که دولت ایران ما سال 92 را میدونیم که چه خدمت های به تاجیکستان کردن. در تنجی و امنیت تاجیکستان چندین راوند پرگوارا در تهران بودن، در تهران بسیار کوشش ها دولت ایران کرده بود. دولت ازبکستان یک راوند در ازبکستان نشد، نماندن. اسلام کریموف نزدیک نماند یگان کس به ازبکستان، لیکن در تهران، در مسکو، آخرانش در مسکو، فقط در تهران و در مسکو در هر جا آخرا گذراندن. ان عاقبت گرفتن ایران کردن خلق هم زبان بودن. همین موضوعی که ما داشتیم، همین تهدید اسرائیل از نگاه شما خواهش میکنم بی‌طرفانه در اینجا باره صحبت کنین. همین تهدیدی که اسرائیل به ایران کرد که اگر حتی امریکا کمکش نکنه، به این نگاه نمیکنه به ایران حمله میکنه، یعنی در حالتی که ایران صاحب بمب اتمی شوه، شما تو چی درجه همین چیز حقیقت میبینین؟ واقعا اسرائیل به چنین کاری دست میزنه؟ نه درباره که کی پیروز میشه کی نمیشه اوش خدا میدونه، اما با فکر شما، چون که ما موضوع را در آخر در این باره گذاشته بودیم، یعنی ما در هر برنامه اون دوستای عزیز درباره ژئوپلیتیکا، درباره سیاست جهانی صحبت میکنیم. خوش آمدین. در اینجا زیاده از 650 نفر قرار دارین. واقعا گفته همون عربا قدم تو خودمون خیر مقدمین. خب قدم های شما بهترین باشد. خوش آمدین دوستای عزیز. لایک بگذارین، باز پخش بکنین، چون که برنامه ما برنامه جالبی خواهد بود و هست. ما در اینجا با دوستان صحبت میکنیم و بعضی از کارهای سیاسی هم در اینجا انجام میدیم و مثل همین انتخاباتی که کوتاه انتخاباتی که در اینجا گذراندیم، اینها یکی از تاکتیک های هستند که برای آینده ملت، برای آینده بیشتر فهماندن و سیاسی کردن مردم استفاده میبریم. برادر عزیز، همین مسئله ای که اسرائیل به ایران حمله میکنه، همین فکری خودت حمله میکنه یا نه؟ تا چی درجه همین کار عادیه؟ به خاطری که اون دفعه گفتن که روسیه به اوکراین حمله نمیکنه، با شما هم فکر نبودم، به خاطری که خوب سیاست جهانی دخل مینمویه. در حال حاضر ما موضوع گلبدین، موضوع بدخشان در این باره صحبت میکنیم حتما، اما همین که به فکر شما از نگاه سیاسی چون که در همین حوزه سال 21 سال 2021 از این طرف روسیه به اوکراین، از این طرف اسرائیل به ایران، فکر میکنین که یگان تحولات میاد در دنیا؟ همچنین که انسانی که از منوچهر، اسرائیل یک فرزند کوچک امریکا است. دیچه امریکا است. یک. دویم که در کنگرس امریکا 60% کنگرسمنای امریکا جهودند. چطوری که میدونید پول و مال کنگرس تقسیم میکند، پول دولت امریکا را. خب وقتی که سوال دادن به عربا، وقتی که در سال بعد تشکیل یافتن اسرائیل با سکتر گاز هجوم کرده بود اسرائیل، وقتی گفت تمام دولت های عرب، نه 5-6 سال شده بود با تشکیل یافتن اسرائیل، دولت های عرب 4 گردش عرب است و اسرائیل یک صفر 8 قطعی است، نتونستن گرفتن. سوال دادن که برای چی همین خدا عربا را سوال دادن برای چی اسرائیل گرفتن نتونست، و یا میگن که باید بیوجت 40 ساله را جمع بکنیم که ما قطعی اسرائیل جنگ کنیم. فرستاد که 40 ساله بیوجت، یک مصر بیوجت 40 سالش لازم میشود که قطعی اسرائیل جمع کنند، برای اینکه همه بیوجت اسرائیل این بیوجت امریکا است، بیوجت امریکا و بیوجت اسرائیل یک است. یک. دوم که امریکا اسرائیل اگر ایران زده باشد به دست اسرائیل میزند، فریبای نمیزند. اسرائیل نزدیکتر است، عراق یادرویش نزدیکتر است به ایران و به دست اسرائیل ممکن که زند، و باز همان پیشتر گپی گفتم که
اینترس روسا با در ایران است. عجبی نیست که اسرائیل ایران تهدید کرده ایستاده است، برای که بمب اتمی را به ایرانی و روسا ساخته ایستادند. اسرائیل از طرف دیگر به امریکا و به اسرائیل نمیفورد که یک قوه و یک دولت بمب اتمی دار دیگر در این منطقه باشه. فقط در این منطقه فقط بمب اتمی اسرائیل دارد، برای همین کنکورنس رفته ایستاده است. لیکن اگر یعنی در اینجا اینترس ها جنگ هستند، از این طرف که اوکراین از نگاه شما که اینترس امریکا هست، از این طرف ایران اینترس روسیه هست و اینها در همینجا یک بازی دارن. اما من فکر میکنم بازی اینها ای بازی گذشته باشه. نه، یعنی این وینا ریسورس جهان در نتیجه تقسیم شوی دیگر است. جهان یک بار بعد سال 1200 بعد جنگ دوم جهان تقسیم کردن. انا باز جهان در نتیجه تقسیم شد. با دولت یعنی هر 100 ساله یک ایواز میآید، نه هر یک سال 100 ساله یک تقسیم کنی جهان میآید. همین بیایم همین فانتاستیکی باشه، نه فانتاستیک فکر کنیم. همین تقسیم حاضره چقدر سخت می باشد، برای که این نوارا میمونند برای همچون فکت و دلیل که ما در این باره صحبت کردیم. من فکر میکنم که دنیا را تغییرات کلان انتظاره. یعنی تردید ندارم که شاید جنگ سوم جهانی را شروع شود به این کارهایی که رفته شده است. یعنی واقعا ریسورس نیست دیگر، ریسورس نیست. یعنی در جهان واقعا وینا ریسورس این جنگ این دنیا در نوبت باز تقسیم شوی با یک بار دیگر است. انا ببینید که در بعد جنگ دوم جهان چه تقسیم شد بین لاگر سوسیالیسم و کمونیسم. از سوسیالیسم بین رفت، امریکا یکتاز شد. با در برابر امریکا با یک دولت ابرقدرت دیگر خطای پیدا شد. روسیه پایین فرو آمد، با خطای پیدا شد. ولی با روسیه با قوای نظامیش بازیاش شده است. همین دولت های ابرقدرت از با یک بار دیگر جهان تقسیم میکنن. انا ببینید که امروز با جنگ سوم جهان هم برای با فکر شما تقسیمش میکنن، حتی اگر که کارو هم تربم بشن بعدم بشن. همین جنگ با جنگ سوم جهان نمیرسه. تو با اینا میارن بعد دیگر تهدید میکنن و بعد آخرا میان دگاوری سم میکنن. همین جهان تقسیم میکنن، باز میگن انا اینش از من، اینش از من، اینش من. چه که بین استالین و بین روزولت و بین انگلیا جهان تقسیم شد. گفت که انا در اینجا اینترس من است، اینجا اینترس من، اینجا اینترس من. خشروی یالتینسکی переговор با فکرم بود در یالت شده بودن. خب انا جهان کردن، سه دولت ابرقدرت کردن جهان تقسیم. امروز هم تهدیدهای اتمی به یکدیگر تهدید میکنن. عاقبت که اومد نزدیک شد، بعد میشینن در سری پیگاور، هیچ وقت به یکدیگر هجوم نکنن. در سری استول پیگاور میشینن، جهان تقسیم میکنن، میگن انا این سفیر ولیان من، این از من، این از من، این از من. تمام. با یک 30-40 سال دیگه ممکن آسایش دنیا برود. با فکر من این فکر شما است. اما همینه که اسرائیل حتی گفت که اگر امریکا با من کمک نکند من به این نگاه نمیکنم، با ایران حمله میکنم. از دیدگاه سیاسی تو چقدر میتونه درست باشه در حالی که اسرائیل مثلا سرمایه گذاری، بله اسرائیل هم میتونه یک کشور صنعتیه، ایران فراموش نباید کرد. امریکا حتما کمک میکند. این دروغ است. در مدت همین سال که دولت اسرائیل تشکیل شده است، از همون سالش که امریکا با این کمک میکنه تا برای که من گفتم 60% کنگرسمنای امریکا اینا یوریان و یا حتما کمک میکنن. یعنی همین پروپاگاندای جنگی که دارد دنیا را روپوش میکند، این پروپاگاندای جنگی با فکر شما، با عقیده شما یک قسمی از همون تقسیمات دنیایی، یعنی همون ریسورس امروزی که داریم هم است. حتما همین خیلی است. همین تهدیدها اینا فقط تهدیدان. جنگ ها در دولت های علایده که مثل این افغانستان میشود، ممکن خدا نکنه طرف تاجیکستان کم جنگ ها میشن. همین جنگ هایی که فرانتال جنگ ها ممکن نشوند. در جنگ ها در دولت هایی که چی هست و فکر مردم رو به یک طرف بردن و فکر مردم رو به یک طرف دیگر
کشوله کردن مثال همین دولت های ابرقدرت در همین هم است که این جنگا را در همین دولت های که سست است و دولت های اقتصادشون سست است در اینو جنگا را میاندازن و ببینید جنگ دوم جهان از چی سر شده بود. از بر میگردیم برای یک شاهزاده اما فرانس فردیناند بود یکی بوده و شاهزاده در اسلوونیا بود اما را کشتن. برای یک نفر جنگ سر شده بود، جنگ دوم جهان. اما بهانه شد و جنگ دوم جهان سر شد. امروز هم همین بهانه میشد حاضر. امروز اسرائیل توانسته است که جهان اسلام با هم دیگر جنگ بندازد. امروز توانسته است که اسلام رویه شیعه را با سنی جنگ بندازد. امروز بیند بدبینی در اسلام همه این کار اسرائیل است. امروز مردم نمیگن که اسرائیل عیبی است، نه که اهل سنت میگه شیعه عیب دار است، شیعه میگه سنی عیب دار است. هیچ کس نمیگه که اسرائیل عیب دار است. هیچ کس نمیگه که برای که پست کردن نفوذ اسلام در منطقه انا میخیل کارا را میکنن، انا میخیل گروه ها را پیدا میکنن. اما که او قدر درجه سطح دانش ما او قدر درجه کافی نیست، سطح فکرانی ما میگیریم یک دیگر منایبی میکنیم، تو خیلی تو خیلی تو خیلی نسم دل همه این تفریق اندازی از بالا است. دولت های برقدرت اساسا اصلا اسرائیل است. هیچ کس نمیراد جهاد به مقابل اسرائیل کند که بیت المقدس را گرفتگی است. خب نیم سوریه را گرفته، سکتر غزه، فلسطین. هیچ کس به مقابل او جهاد نمیکنن. مسلمان ها هیچ وقت فکر نمیکنن که خود روام جهاد کنم بر اصل و شهادت روام. نه، بخزد جهاد به مقابل شیعه میکنه، شیعه به مقابل سنی جهاد میکنه. انا با ما elementarny یک بدبینی، یک نفاق و یک تفریقه در بین جامعه. خب چی میگویی؟ ماشاءالله یعنی فکر کردم، نه در اون فکر رفتم که چون در این فکر مشغول هستیم، در این دنیای غرب که ما قرار داریم همه کار که سر میشود در دنیای همینجا سعیکم سر میشود. شما در همینجا برادر پامیر باشین، ما صحبت دوام میکنیم. همینجا یک برادر به نام خیلی مسلمانی المؤمنین و المؤمنات و المؤمنین رومان است که یک بپرسیمش. سلام علیکم دوستی عزیز، بفرما. المؤمنین المؤمنات و المؤمنین و المؤمنات، بفرما دوستی عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکه من چه حال داره؟ خوبی انشالله؟ تشکر انشالله خوبیم. شما خوبین؟ سلامتین؟ ممنون که آوردی بالا. الحمدلله. با دعای مبارک شما ما هم خواستیم یه سوال کنیم ازت. بفرمایید دوستی عزیز. مشکلی ما مشکلی کوچک هم نیست، اما ما رفتیم دنیا را گرفتیم با این برادر بزرگ. جنگ دوم جهان و جنگ یکم جهان. بعداً عرضم به حضور شما اگر امکانیت باشد بله امکانیت هست، بفرمایید. بخشیش بفرما هر جوری که دوست داری بفرما. تاجیکی من خوب نیست. خوب بفرما ما گوشت میکنیم. معلوم است که انسانی یعنی میخوایی که سوال داشته باشی چیزی را بفهم. بفرما دوستی عزیزم. عرضم به حضور شما که من چه ما فکر میکنیم، فکر و عقیده ما را یعنی عقیده خود ما بگیم بهت که چجور ما زندگی میکنیم در تاجیکستان. قوم بازی نمیکنیم، خصوصا مردم پامیر چجور زندگی میکنن. الان نه اینترنت و نه برق و نه هیچی. ببین چجور ظلم میکنه امام علی رحمانوف. شایدم ببین چقدر سرده، نه برق نه گاز نه تلفن، چقدر اذیت میشن پدر و مادر ما. بعدا ازم به حضور شما با حیله و نیرنگ امام علی به خدا قسم دیری نمیرد. باز شروع میکند کشتنی پامیریا را، یعنی مردم پامیره، پامیریا نه مردم پامیره.
که در ولایت مختار کوهستان بدخشان است. ما مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان ممنونیم از شما که غم ما را میخورید، اما من یک چی گفتنی هم برای مردم ولایت مختار کوهستان بدخشان. به خدا هرچی عیب است در ما مردم بدخشانه، نباید ما تسلیم امام علی بشیم. بدون شک امام علی یک دولته، بدون شک در این نیست. اون فرض مثال چیز دارد، افتماح دارد و غیره، سلاح دارد، تجهیزات دارد، ما هیچی نداریم. من یک استاد یک چیز تعریف کرد برای ما، یک قصه، یک الجزایری، یک برادر الجزایری قلیون میکشیده، کلیان میگه ماره، کلیان میکشیده، بعدن کلیان کش بوده. چیکار میکرده؟ در گوش اون آمده که فرانسه مردم الجزایر و خواهران الجزایر چیکار میکنه؟ تجاوز میکنه. بعد در اونجا میگه که من اینجا خودم مرد میگم و در اینجا میشینم قلیون میکشم که فرانسه ها میان خواهران ما رو تجاوز میکنن. بعد اون وظیفه دار رو در اونا می نویسد که اگر یک بار دیگر به دختر الجزایری دست میزنی من میدونم شما. اون سرهنگ یعنی اون وظیفه دار فرانسوی بازم دست بر نمیدارد. اینجا خیلی من این چیزا نمیخوام تلفظ کنم، اما چاره نیست که تلفظ کنم. به خدا چیکار میکند؟ سر اون فرانسه رو میگیرد و در پیش خانه اون میماند. بعد اینجوری تکرارن دو کس برای اونو خواهرش بودن دیگر دست از سر اونو برداشتن. در حکومت امام علی آیا تفنگ امام علی و کلاش امام علی خودشون که جنگ نمیکند، آدم میگیرد و شلیک میکند؟ این درسته اگه منوچر یا نه؟ اون آدم ها کیان؟ فرزند تاجیک نیستن؟ چرا اونا میوین؟ اونا باید به خدا قسم باید از از سربازی دست بکشن، نیوین سمت پامیر. اگر در خانه من آمدن و تجاوز کردن، برای من فرضه که من حمایت کنم از خانواده خودم و چیکار کنم؟ یا یک کارچه بگیرم یا سنگ بگیرم بزنم. برادری من کشت گلبدینه، برادری من بود فرض مثال بدخشانی. من میتونم فرض مثال یک بیل و یک کلن بگیرم و سر اونا بزنم. ما فقط عیب مایی که ما دفاع نمی کنیم خودم را. محمد اقبال لاهوری یک چیز میگه، با سیاست دیگر این چیز نمیشد، حتما با دفاع کنیم از خودمون. در این یوتیوب بکشیم برادر عزیز، چون گپات خوب مالایسن هم یوتیوب تو گپات ما تکراری میشه برادر. انا همین برادر المؤمنین و المؤمنات و المسلمین و المسلمات و یا قاضی الحاجات خواهش میگیرم امو یوتیوب تون خاموش کنین وقتی که صحبت میکنین که صدا خوب بیایه برای مردم. اگه من چه خاموش شد؟ بله نه خاموش. شما یوتیوب تو خاموش نیست؟ خاموشه. یک صدای میایه. بفرمون دوستی عزیز گوشت میکنیم. توکل به خدا. بعدن ارزم به حضور شما چی میخوام بگم، یعنی که باید ما خودمون مردم بدخشان چیکار کنیم؟ مردم بدخشان باید دفاع کنن، سلاح بگیرن دفاع کنن. خیلی فکر داری؟ به خدا قسم بدون شک ما باید دفاع کنیم. اگر رقم منوچهر بخشش دفاع کردن در کاره، بله این هم بفار نفرات دفاع میشه، بفار نفرات رقم منوچهر برای احمان با آسونی حکمت هم نمیتونه، با آسونی هم ظلم بس نمیتونه، باید دفاع کرد. بعضی رحمان باید مبارزه برد، همه طریقتی هم گفتن خطی همه چیز خطی. اگه من یک چی بگم، میدونم که شما اهل سیاستید، به شک شما فرض مثال حرکت شما حرکت سیاسیه، فرض مثال عقیده من، فرض مثال یک چیزی که من میخوام دفاع کنم از خودم. آیا در حرف من نه دفاع اینجا یکون گم نمیره که شما را هیچ کس نمیخواد که دفاع کنین.
دفاع کردن گپ داییه که باید یک خیلی دفاع کرد که دفاع کنی، یا خیلی دفاع نکنی که بعد بیان دفاع کنن. گپ داییه نه بدون شک حرف شما صحیحه. اگه منم این رو میخوام، حرف شما رو میخوام بگم که یعنی ما اگر اینجوری بشینیم به خدا قسم، به خدا قسم دوری نیسته که بیاید، به خدا قسم دوری نیسته که خواهرای ما رو اینجوری که گلبدینا کردن خواهرای ما رو اینجوری نکنن. البته که دست زدن، حالا کشتن یا نکشتن، میزنن میکشن، والله امام علی چیزی ندارد. جوان بدخشانی هسته نه؟ من از ولایت مختار کوهستان بدخشان هستم، به شک از اونجا هستم و خودت میدونی. خوب برادر گلم، شما همی خدمه حالت حاضره همی رحمانوف خودش همی یک پروکاتسیا میخواه، همی رحمانوف خودش یک پروکاتسیا میخواه. ما مثلا به این فکر هستیم ما به خدا هر یک فرد این ملت، هر فردی، هر برادر بدخشانی برای ما زندگیش، خودش، ناموسش، همه چیزش واجبتر و قدردارتر است از 1000 تا میلیون تا رحمانوف. لیکن گپ دایی است که ما فکر میکنیم که رحمانوف وقتش تیار شده گه، ایره خوب فکر کنده کار. بله احساساتی میشیم، اما همو مثل که هم برادر گفت، همجا یک برادر صحبت کرد یک وقت، همونجا که صحبت داشتیم پیش از شما با او، یک گپی زور زد، حالا هم نگپش فکر میکنم. گفت اگر یک زنک که حامله دار شوه، اگر همسر در دیوار همسایه و خیش تبار بفوره نفورش، این کودک تولد میشه. همین انقلاب هم انشالله قدم های اولش رفته ایستادن و آسته باور کنین این میره خوب باوری داشته باشین که امروز گلبدین با شهادت خود توانست که 10 ها جوانه، 100 ها جوانه، 1000 ها جوانه، 1000 ها مادر بگریونه، 1000 ها مادر برای او عشق ریختن و 1000 ها جوان خودشونه در جای همو گلبدین احساس کردن. واقعا این کوشش ها و این جانفدایی های این مردمی که از سال 2012 تا امسال کرده ایستادن، واقعا باید که تعریف توصیف کرد. خداوند همه اونا رو همیشه در نگهدار باشه. اما ما در یک حالتی هستیم دوستی عزیز که همین گوگر در بزن علاو در میگیره، همین گوگر در بزن علاو در میگیره. باید خوب سیاسی به علاو هم نمیشوه، این به علاو هم نمیشوه، این رحمانوف به دفاع نمیشوه. لیکن اگه من چه چی بگم، فکر کنی فرم یا چی بگم، اگه بخشیش به خدا حرف شما صحیحه. اگه من چه آخه یک حرف بزنم ناراحت نمیشی؟ فرمان بخشیش من از قلب میگم این حرف رو به خدا قسم، چون که یه برادر ایمانی منی برای آن میگم واسه شما. ببین اگر برادر شما سرباز باشد، سربازه میاد در بدخشان، تو الان تو این موقع در این وقت فرض مثال از طرف امام علیه، فرض مثال انا این مثل خودت صدها هستن که ادعا میکنن، به خدا قسم صدها هستن که ادعا میکنن که ما از بیزارم از امام علی، برادر اون یا فرزند اون در رژیم امام علی خدمت میکنن و امام علی اونا رو میاد در ولایت مختار کوهستان بدخشان علیه ما و بالای ما فشار میارن توسط اینا. آخه دست کلاش در دست اون سربازی که برادر من، برادر شما، دست سلاح که در دست امام علی نیست. اکی منو چیه به خدا بعضی چیزها باید بگیم، من شما بگید، شما سیاست مدارا بگید برای ما که حرف شما مفهوم باشد برای ما. متوجه شده اکی منو چیه؟ بله دوستی عزیز، ما راستی بعضی حرفا رو اگر مفهومتر گپ بزنیم بسیار مفهوم داد میشوه. برای همون هم مفهومتر میمونه. مثال همینجا صدا با فیلم از برادری صدای من خوب میاد دوستای عزیز؟ 100% که منو چه؟ خب بعضی چیزا را راستی واقعا گفتن نمیشه، اما من همین را باوری دارم که ما باید برای رحمانوف پروکاتسیا تیار نتیم. همه کار برنامه از نظری چی؟ شما که اکی منو چی؟ درباره نفرانی که فرزنداشون در این حکومت خدمت میکنن، ایو باید خوب بدونن که
در این حکومت خدمت کردن در حال حاضر دیگه اجازت نیست. حرامه، حرام. کدمی که باشه، ملیست باشی، پروکرور باشی، کدمی که باشی نباشی، در حکومت هستی برای مخالفین خدمت که حلال است. در حکومت هستی برای مردم خدمت که حلال است. نیکی اگر که در حکومت هستی و به خاطر ظلم کردن مردم راهبری میشه، به خاطر ظلم کردن مردم در کوچه میبروی، این را خوب بفهم که هر راهی که میری، هر ساعت، هر دقیقه خودت بر ضد است و این از نگاه اسلام، از نگاه انسانی هم درست نیست. اکه منو چه بخشیش وقت رو می یک لحظه اکه منو چه بخشیش فرمایید. وقتی که چیز حکومت مصر فشار برای چیز آورده، مردم آورد، یک سرباز بلند شد با کلاش سمت حکومت گردان، گفت شما چی چیز دارید، یعنی حقوق دارید که سمت مردم، سمت ملت، سمت این دولت شما نیستید، دولت اینا که سمت اینا شما. منم از یکی از اینام. پس چرا اون سربازا اونجا میان خدمت میکنن؟ چرا میان سلاح میکشن سمت مردم مظلوم بدخشان؟ چرا؟ به کدام سبب مناسب؟ اونا هم سربازای برادری من و برادر شما، فرض مثال میگم اگه من چه اینجور بقیه ما بحث میگم بحث ایران. پیشنهاد کنیم، پیشنهاد اخدا پیشنهاد کنین، شما یکم پیشنهادی خوب شما از ما دفاع میکنید. ما هستیم در دفاع مردم. اگر همون روزی که اگر گرگ آخری رفته سنگچه به طرفش پرید، ما حتما هستیم. این به اون معنی نیست که ما بدون شک ما به شما اعتقاد داریم، باور داریم، اما من یعنی چیزی من ابرشینی من برای مردم بدخشانه که باید دفاع کنن و شما هستید که شما دوباره مردم بدخشان برادر عزیز داوود کلانترا هستند، سیاستمدارا هستند از پشت ما. اما برادر جان داوود مردم بدخشان کلانترا باید همه صحبت بکنن با هم دیگر. در دستی رحمانوف باید پروکاسیا نتن. ما باید یه انقلاب کنیم که ریشه ظلم به کلی بگردونیم. چی کاری که ما کنیم، چی گپی که میده چایده شوه، این سیستم عوض نمیشوه. ما مقصد مبارزه ما همه که هممون یک گریبان سر ببریم. میورونن این مردم سر قد تو مردم بدخشان، این مردم دیگه منطقه تاجیکستان قطعی تو سر ای گریبان میورونن. باوری دارم من از این فرزند از دیگه منطقه هستم. چرا که امروز برای طرفداری شما صحبت میکنم؟ نه یه نفر دیگه تنگم داده است، نه به یک نفر خشتباری دارم، لیکن میدونم که هموطنیم، همخونیم. تمام این چیز باعث شده است که ما همیشه برای دفاع شما صحبت بکنیم و این هم هزارها مردم کشور ما همین خیلی فکر میکنن. اما دوستی عزیز، ما اگر به خاطر یک سیستم را واقعا میخوایم نابود بکنیم، برنامه سازی هست. برنامه سازی در مخالفین رفته ایستاده است. این رحمانوف برای چی دیونگی میکنه که ما در اینجا گپ میزنیم، در اینجا حرکت داریم؟ رحمانوف میفهمه که ما برنامه ریزی داریم، برنامه ما پیشنهاد کردگی ای. مثل همین که مثلا یک مثال عادی برای خود بگم، مثل همین که در یک بانک میره پول میگذری، این پیشنهاد میکنی که بعد پیشنهاد بعد 20-30 سال جواب میاد یا که 10 سال جواب میاد. این پیشنهاد، این برنامه‌های ما ساختگی ان. برنامه پیشنهاد ساختگی هستند. برای همین خیلی رحمانوف از مخالفین امروز ترس داره. امروز رحمانوف میلیون ها دلار صرف کرده است که مخالفین دهنشون محکم کنه. مثل همین که با کشور مجارستان شرطنامه بستن که باید همون گناهکارا را به تاجیکستان روان کنن. مقصدش هم آدمای سیاسی هست. امروز رحمانوف کاری کرده است. با اون خاطر گفته هم دوست عزیز که کار شوه که ای کار نگذره ده معنی گفت. اگه منو چه بخشش یک کلام دیگر، یک ابرشینی و یک نامه دیگر به مردم بدخشان با لهجه خودمان بگم یا نه؟ اجازه است؟ چرا اجازه نیست؟ اگه من چه تو میتونی که این یک چند دقیقه را بذاری در سایت خودت؟ میمونمش. ما از این برادری که در اینجا کلانتر است از شما، ما از او باز میپرسم که در اینجا شما چی گفتین که بفهمم گپاتو را. اما شما میتونید گپ زنیم با هم لهجه خودتون گپ. اگه من چه یک چیز میگم، یا سخن میگم بهت، بعد ابرشینی میکنم. در جای ما حتی در منطقه ما حتی نماز جنازه را فقط
یک کس میتونه نماز جنازه را بخواند، حتی نمیتونه که صاحب میت هم جنازه کند. به خدا اینقدر قانونی چیز داشته در، اما ما با این بی‌غیرتی سکوت کردیم. من یه سخن کنم اگه من چرا تو بفرمو گپ زنید، گوش میکنم. هم لحجه تو گپ زنید، مشکل نیست که این برنامه شما برنامه همه هر کسی هیچ کس از لحجه برای مردم یزگلام اگه من چه برای خصوصا برای مردم یزگلام اگر امکانیت باشد بگو برادر. سلام علیکم و رحمت الله و تعالی و برکاته و مغفرته. افرادراتی زگمیگاه والله ساره ده به شکی که من از مشتاقت نکیگته اندی به مامان دم در چونکه دی ووتیش مخ تأخیر کیک دی تأخیر نکیک نکیت مخش دی لارت نکی برادر کی دیج مخ تأخیر کی دی مخ این وطنی نمیود حالا امام علی ده که نیاست مخ وطنی نم دن نیاست مخ نانی نم دن نیاست مخ دیدی نه به ای وزی وید امام علی مخ مقدسات و مخ عقیده دن نیاست مخ حجاب مخ پیغمبر اینم حتی به تمام چیگه تنوهین که جدیف یک طرف اندجیت نندجیت که پیثید جیک نیچ جوی نشق منطقه نرم تو سال 2015 مف زندگی که مردم به قانون خداوند و نرفن قانون امام علی تماخ وگو مخ من مسنیف وخر العیاذ بالله به ناموس مدن ناموس وی نرقدامش افرادار اندجیت جیک نیچ وی تماخت چرا لایک نیتی که و وردی بدنگیف بی جازایید تماخت چرا لای مردم جماعت تماخت چرا لای نکی وسی ممدین بگنایید و نظردین بگنایید خصوصا مولانا صاحب بگنایید و تماخ چرا قریکیا به خدا قسم ساره تماخی فگیج جزن تماخی فگیج جزن دور یعنی نست افرادارات فیمین ده بوویت سود نیست دی وقت نک آزر که مخ مقاومت کنم در برابر چی و اینتاک ورادارات رخنات شتوان به خدا قسم بدون شکی سیاست مداراتش مخ دفاع کنن سیاست منورن يفتش مخ دفاع کنن والله هیچ غلطی ده نباسید معامله علیه مخ کرد و مخ خود حل یستن که نشت مخ دفاع کنم یستن خود امام علی به خدا مخ نمی امام علی رباس ان جيت دفاع کنید نشکی خید دیدنان ووتان جيت قاط دديت ان مسكون دفوقلا ان بيتر فوقلا ان يوزدوم فوقلا ان جيت نظر خدون نلايك نيكي مم خطيبايك سواد نيست تماخي دي دنان نظر خدون جنوزاكوش ندين بوي نيدا مسانيف من سواد نيست دغدا هر چرات فكوش تماخي فقيش قتاي ان جيت دفاقني والسلام ورحمة الله وتعالى وبركاته. اگه مناچه بخشیش مزاحم میشناسیم. خیلی زبان خیلی خوب، واقعا خیلی خوش شنیدنی بود. بسیار از کلمه ها را فهمیدم. تشکر زیاد دوستی عزیز. راستی باز این فهمیدن در کار که شما به شما باور دارم، بله، اما باز از رفیقا و همون دوستایی که میشناسم شاید برادر مردم یزگلام باز میگذارم که یک ترجمهش بکنن، بعد انشالله میگذارمش که مردم تماشاش کنن. برادرای عزیز گرامی، واقعا تشکر میگم به تک تک شما. برادر المونیم با فیلم شما خلاص کردین گپتونه نه؟ تمام. من مزاحم شما بخشیش عذرخواهی میکنم اگه مناچر بخشیش چیزی منطقی حرفای منطقی نزدم و با یکم با چیز بوده احساساتی انشالله دفعه دیگه داخل بشه باز صحبت که باز فکر اندیشه خطاب بگو به هر لهجه به هر زبانی که در تاجیکستان و از آن جمله در بدخشان هست شما میتونید که 10 دقیقه وقت بگیرین با هم زبان خودتون با هم لهجه خودتون گپتون بگین. ما مشتاق او هستیم که همه برادرای ما حقی برابر داشته باشن و شما را هم همچون یک شهروند کشور حق دارین که هم خیلی میخواین دوست بدارین گپ زنین. تشکر زیاد دوستای عزیز. برادر عزیز، برادر همینجا هستین؟ صدا ما میشنوین؟ برادر صدا تو بسیار پست ای. خوب خوب یک سوال دیگه درباره پیشنهاد این برادر میخوام یک جواب شما را بفهمم، پیشنهاد شما را بفهمم، فکر شما را بفهمم. باز انشاءالله بعدا یک گپی زور دارم برای تماشا بینم بعد به خلاصه کامل میاد.
برادرم منطقه برادر غلام همون اینترنتت خوب نیست. همین تلفن دیگه بوریگا بدرو که انشالله خوب میشه. برادر عبدالله بفرما. این 10 بارچی داخل میشین میورین، داخل میشین میورین. یگون گپ داشتین؟ عبدالله برادر مهاجر بفرما. سلام علیکم برادر منوچهر کوهستانی. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. دوست عزیز خوش آمدین. رحمت به بینندگان جان. سلام علیکم. و علیکم السلام دوست عزیز. امروز چی بود برادر؟ یکی میبینیم ترانسلیت رفته است. برنامه امروز چی بود؟ شما ندیدین برنامه؟ خوب برنامه امروز ما مثل همیشه 50% درباره مشکلات کشور بود و 50% درباره سیاست جهانی صحبت کردیم. موضوع این موزه ما به زور بودن جوان پسران ما به خدمت حربی، به خدمتی که نوشک گذاشتن مادر وطن اما رئیس وطن شدگی است و رحمان وطن دیگه برادر. خوب در این باره بود و باز درباره سیاست جهانی صحبت کردیم. به همین طریق اومده ایستادیم. یگون گپ داشتین شما؟ یگون گپ شیرینه تلخه ترشه؟ با شما موافقیت. به رحمان گفتنی هم که رحمانوف دیدی هم پرزیدنت افغانستان چه خوی خود روز نزدیکای رحمان تپک اومد روزود نزدیکای زیغ نشویم برادرو. این همین پیشروی باور کنین. همین سالی 2019 میبینم. همین 2020 2 سال مابین 2 سال خیلی حرکت بسیاره. خیلی برادرو بسیار چشمشون هوی شدن، فهمیدن برادرای سیاسی شناختن کی است چی است، رحمانوف کی است، اولاد رحمانوف کی است و دیده استین که اولاد رحمانوف اویسته یحته برآمده استن بیرون. روز دخترش چی کرده در بریتانیا در سفارت مونده. امروزش نزدیک همون خطر فهمید مایده برآمده است اولادش. برای میقدر خونه خریش نکرده گیای میگوی خونه خرید نکرد نقشون اپره با حمایه مبلغ برادر، با حمایه مبلغ اوجا مبلغ هست برای که خواهوتی رایده یکی بگه که دوای رحمان روی خور انجا سنپور نیست بگه تمام در رحمان دیلش میقبد میبرد دست میده. برای که میلیارد سموش همونجا هم هستن و شویتساری هم هستن. به همه جو دولت ها تقسیم کرده که ایش اتکاس کنه ایشته میره، ایش اتکاس کنه اوشته میره. برای که گفتنی هم که روز نزدیک رحمانوف چوپلوسو خیلی گفتنی دارم که برویان نکله نیستن با ملت توجیکستانی حضور منظور با بخشش بپرسن که اینها رو همین روزا بخشیم ما. اگر بخشش نپرسن وقتی که انقلاب شد دیر میشه امروز. بعد همون پست کنتون میکشیم در سرتون، بعد میفهمی حیات چی است. رحمانوف کی است؟ حقارت نکن دوستی عزیز. این چوپلوسو میبره حقارت میکنه با او چوپلوسا رو ما آدم حساب نمینیم خیلی برادر عزیز. خیلی چوپلوس نیستی که نخواه حقارت کنی. همه خیلی برادر اکو مو هم اکو غضب مو بلنده چیکار کنیم؟ دیدیم 30 سال عذابیم برادر. 3 میلیون با توجیه آیوسو افغانستان چند هزار آدم در آورد، آیسون 3 میلیون آدم برو آورد. بله واقعا هم خیلی است. 30 سال خلق مردم در عذاب برادر. این غضب داشته نمیشه. اگر انقلاب شود میدونی چی کار میکنه اولاد رحمانوف ملتی توجیک؟ اولاد رحمانوف میگن توجیک نه، اولاد رحمانوف همین پوستاشون کو موی سرشون یک طور دندون قطع میچینن. میدونی تو امیره تا این درجه مردم بد نمیدونن. این اولاد 30 سال غم دو دسته. 30 سال این حاضر نیسته. 3 پکلینی های برادر. برای یک عمری یک انسان است. یک عمری انسانی تاجیکستان های هم در مردم محاضر این 50 ساله هم به اکثرش مرده ایستادن.
50 ساله 60 ساله حاضر اون وقتایی که ما مثلا 5 ساله که 7 ساله 8 ساله بودیم میگفتن که فلانی مسفید 89 ساله، فلانی مسفید 95 ساله، فلانی مسفید 90 ساله. حاضر هم خیلی مسفیدا یاد تنیم تموندگی ای از دیگه مسفید تاجیک هم در 50 مسفید میشه در 60 میمره. توبه کردم نعوذ بالله. اكون گفته متاسفانه این مردم اخی همین عصب مردم وقتی خراب میشه همین عصب انسان همین رگوی سر دای سایکو همین رگوی سر خود رگوی سر ما با چندی که انسان غضبی شوه و گرم شدن میگیرن وقتی که انسان غضبش پایون میآید همو خون دیگه همو مثل که یک توربه اگر که باشه خیلی کشادش کنی بعد آبی کم در درونش روی کنی چه خیلی میشوه مثل اون میشوه دیگه ای کار میوروین. انسان وقتی عصبش ناآرام میکنه رگای بدنش در عذاب میآین دیگه وقتی چه خوشحال هم نشون بده دیگه نمیتونه که از اون حالتش ببروه. و همون خاطر امروز ملت ما مشکلی عصب داره. امروز ملت ما در دچار مشکلات عمیقی هست که کمترین نفرش میگه که سرم در روز 4 ساعت در میکنه. این کمترین نفرشه. امروز از جامعه ما خنده دیگه دور شده است ها 4 تا امور هرین به عقل میخندن اما مردم واقعی که فرهنگ دوست دارن، مردمی که معنویت دوست دارن، مردمی که میخواهند پیشرفت داشته باشن، زندگی خوب داشته باشن، سربلند باشن، این مردم در حالت بد قرار دارن. این حالت بد در تاجیکستان که امروز ما و شما اینجا صحبت میکنیم. ما خاطر دعا کنیم همیشه که خداوند ما و شما را سبب بگردونه که سبب آزادی ملت بشیم. بله شعاربازی زیاد کردن در کار نیست. اینجا شعاربازی زیاد کردن در کار نیست. اینجا برنامه ساختن در کار. برنامه را طرحریزی میکنی، پیشنهادش میکنی در دنیا، در تمام سیاست، در تمام ابرقدرت‌های جهان گپش میبینی، معلومه مردم تا آماده میکنی، انقلاب تا میکنی. اینجا شعار زیاد در کار نیست. برادر مهاجر بفرمو. السلام علیکم رحمت الله و برکاته. سازم برادر تنجین سلام. تشکر زیاد، تشکر زیاد. شما چه خیلین؟ خیلی وقت آرزوی در آمدنتون داشتم. خیلی خداوند امروز نصیب روزی بوده. تشکر. برای همین برادر بدخشانی گفتنیم که ما بچه‌ها یگان تمام نامرد نیستیم. همین 9 میلیون اهالی هسته همه همین مرده. راست این شرایطی که دویا مردم بدخشان داره که ما مردم نیسته ای. میفهمین که خیلی که مثال ویا جمعیت دارن، جماعت دارن، میتونن مصلحت کرده مواد نمیشه وای خیلی. ما شخص دوشنبه در این طرفای پایان در بگیم که همین خانه در 4 جورت میبیان مهمانی کو باور میکنی یک ماشین 4 بار 5 بار با پشت خانه میرون میبیان میسته چی گپای چی کارای. همین دردی که همو گپ میزنن باور میکنی نبر اکو مادری که خطی فرزندش بود این اسماعیلی هر یک فردی بدخشان گپ میزنه که اوای دیده ما میرزه. برای به دوستای ما ای دروا سر کردگی تا خاروق اکو بسیار یار رفیقامون هستن، همسینفامون، جوروهامون، چی در دوشنبه چی در ای پامیر مثال همه را بگن چیز نشوه. ما همه وقت در برشونیم خونی ما خونی اموای خونی ویا خونی ما برو ای ما بسیار و آدمای مدرویان هر گپ میزنن که شما نیستین ما هممون هستیم لیکن علاج نداریم. ما نداریم همون خیلی دو پشتا همون خیلی یکم جای مصلحت 4-5 کس که یک چیز مصلحت کردن نداریم. اونوان در وطن گفتنیم ده که خیلی جای دستی ما چی میبیایم مثال. برای همین یکم تایوای فکر نکنه که مثال ما مردم یکم یک کسی یک گپ گفت نگفت یا چی کرد نکرد پیش چی بود نبود که ما خونی ما جدا کردن نمیتونیم. گوشت استوان جدا کردن این همی ایده ما همین را گفتنی بودم برادر. بعد یک چیز دیگه گفتنیم که همین شهر مردای این بدخشان حاضر پراست میتونن که همین جای جمعیتی دا بستن. همین بچه های zdravیش جای جمعیتی دا بستن در چشم مردم نمایان باشن. برای که خیلی خداوند خودش میدونه که مردای اصلی این وطن باید نابود شود. مقصد اینا همینه که
ҳамин одамои мардакое ки гап мезананд ҳамаён набошанд. бале мақсади ғамтӣ ва ҳамие ки мардум дига гап назананд. ҳамун хел барои ҳамин қад ҳамин бачаҳои здравиш мисол какое-то время ко байни ҷамъият бошанда дар чашм намоён бошанд, барое ки ба ҳар тариқа мумкин ай ҳар кор кардан ҳар чӣ хо дар дурун хо дар берун дар ҳар ҷо. ба ҳамин сабаб бояд ки чиз бошанд, ҳама вақт дар пеши мардум бошанд. ташаккур. бале ҳамин дар бораи ки ҷамъият гуфтиву масалан шароит гуфтӣ, шароит не ки ҳамин ҷамъиятсозии ҳамин мардум аз ҳамин ҷамъиятсозии мардум омӯхтан дар кор. ин гап 100% ай. дар ҳамин гапат мо омӯхтаем бародар. мо мебахшед гапона буридем. мо он омӯхтаем дар ин илоҷ надорем. Илоҷ надорем ҳамин корро. Аксар ҳама вақт мо дар баршонем ҳамин мо фақат мо дар вазифа ватан давлат дар корай ватанмон дар корай фақат ҳамин ҷаноб ҳам боша ҳамин президент ҳам боша гирду атрофша тоза кина ку иншоалло соз мешава. мо дар на вазифаи ӯ дар корай на ягон корхонаш на ягон чизаш. این رژیم اصلاح نمیشوه. این رژیم 30 ساله که اصلاح نشد. باور میکنی برادر این رژیم اناکنون اصلاح میشوه؟ این رژیم هیچگاه اصلاح نمیشود تا که انقلاب راه ما تمام دیگر راه نداریم. میبخشین گفتونه بریدو خیلی تازه شدگی همین برنامه هایی که شما میکنین خیلیتون نزدیکتر میدونین. давлатҳое ҳастанд ки ойлик метиёнанд меёда ки ҳамин корроро баранд ҳамин нисбати чизо гап зананд. манучер читон киштагия микрофонтон. ма дар инҷа як занги телефонӣ доштем дар ватсап. ростӣ гапи шумо бисёр ширин рафта. сабаб нахостам гапро бибурам. ба ҳамун хотир гап занем бародари азиз. ҳамун чизе гуфтем ман ба ҳамин чиз розӣ ҳастам ки аксари мардуми мо ба ҳамин ҷамъшавӣ ҳамин чизо омӯхта нестанд. اصلا این مردم با این پایونا مثلا در کوهستان برای یک چیز حشر میره یک جماعت هست. در همین دهه ما مسجد ما دیگه کار نمیکنه. با فکر میکنم مسخونی را من کرده گیان. در یک دهه ما مسجد نیست. مسجد خیلی خوب است. مسجد خیلی زیبایی ساختگی با عذاب و اذیت با هم تنگه موندگی مسجد ساز کردن. یک انسان بزرگوار خداوند نگهدارش باشه شفای کاملش بده. لیکن همون مسجد هم خیلی نیست که همه آباد باشه. آخه همین نمازخون نباشه مسجد برای چی ویش میکنی؟ خوشروگی مسجد برای رنگی مسجدهای آفریقا یک خسکفه باشه و آدم داشته باشه. راستی برادر ما خدا را شکر مردم از مسجدشون دفاع نمیکنه. یک رئیس جماعت بیا مسجد محکم کنه، یک رئیس نویه بیا مسجد محکم کنه. گپ زدن نتونی. آخه هیچ خیلی انسانگری و ملتگری ای. این متاسفانه همون مردم همون انسانی که نمیتونه دفاع کنه دیگه مسجدش هم میبندن، همه چیش هم میبندن. انا برادر یک چی گفتنی ما مثال همین دردی که ما خدا را شکر در 25 سال شد ما در همین مهاجری اومده و رفته سیم. یک سال یاد دارم که یک بیزنس کردگیم در تاجیکستان $1000 فایده کردگیم. مامورم بیزنسی چه بگم ای روسیه بارویی کردیم. اونجا چیز کردیم همه قبل ما ای تاجیکستان کار کردگیم دیگه خدا با شکر همه فرزندامون همه پول روسیه خطی کار کردیم. یگام چی دعوا نداریم، یگام چی نداریم. فقط این همه تنجی باشن، همه حقوق داشته باشن. همه حقوق گردنیش داشته باشن. یک جرأتی یک گپ زده بتونیم. ما در روسیه خدا با شکر کو برادر شهرهای میشوه که تا 300 کیلومتر در درون یک ولایت تا 300 کیلومتر دور میریم. شب و روز کو به تشویش میگردیم. خدا با شکر. راننده مثل آدم میگیری چیکار میکنی به تشویش خیلی توکل به خدا. 25 سال شد ای دوره‌های همون سکینهدها سر کردگی تو حاضره الحمدلله یگام خولیگانی هم کردگی هم یگام شتا خوردگی هم با خطاگی خودمون کردگی هم مثل یک دیسکوتک ده یک گپه یک خبره ای پشت خودمون شدگی هم اگه مردم اینجا را ما بدنام نمیکنیم. خدا را شکر که مثال همین جا هستن ما یا دهنان میویم. در وطن هم باشه جاهایی که ما ده الحمدلله که همین بچه هاکمون میروان مسجد
خیلی یک آگاه میکنن که خیلی احتیاط کنه نه خواه مثال ناظر منطقویش باشه خواه مثال رئیس جماعتش باشه مثال همین آگاهی میکنن خدا را شکر هم رنگی پیش خیلی بد پاکراینی میرکن میمونن که سخت نمیقپن نیکی جای ما تینجای گفته خواب کنیم دوستی عزیز ما در اینجا یک نفر مهمان اومد صفا مستی بگزاده را گوش کنیم بعد انشالله شما صحبت باز دیگه دوستا را نه اگر خبر برسونم تمام همین یگانه اسنانه گپی ما برادر یک بخشش یگانه همین گپی ما که با تکرار میکنم همین برادرای بدخشان خواه از ونجان خواه از دروازن خواه عموما خلق بدخشان همین بچهای zdravی بسیار دارن همینا بین جمعیت باشن همه وقت внимание آدمو دا باشن. یعنی این برادر گفته است که در بین جمعیت باشین قطعی مردم صحبت کنین یعنی ای جمعیت دیگه مردم منطقه خطانه دور نگیرین در اوجه بدون رهبری کنین قطعی مردم صحبت کنین با انقلاب مردم را دعوت کنین امروز سفیر انقلاب مردم بدخشان کرده ایسانی مردم با این گپ شما را معقول این گپ شما معقول برای که ای اول تا حاضره خلق بدخشان خواه در سیاست باشه خواه در چی در همه جا پیشروند عموما دانش هم خواه در ورزش باشه خواه در همه طرفه که در آداب هم به حد بچه های خوب هم به حد ما قطعشان زندگی کردیم بچه های zdravی نزدیکا داریم ایامونا به حد بچه های با توفیق هم ما در یک خانه و یا به طرز خود چون نماز میخوندم ما به طرز خود ما در یک طبق اوقات میخوردیم در یک دیگ اوقات میکردیم همین خیلی بچه های مثال لگام چیزای خیلی اکه بچه های یاش نه بچه های zdravیش کردیم مقصد من همین بود که برای که یک تا نابود نکردن همین شهرمردا پس همه وقت در بین جمعیت باشن تشکر پریونیمانی گپ شما شنیده شید تشکر زیاد باز انشالله داخل بشین در برنامه دیگر هم باز انشالله باز هم میتونین گفته صفا مستی بگزاده شما صحبت میکنین کی برادر اگر بتونیم راستیش دیم برای درآمده سم در همه چی این گرفتم صفا و علیکم السلام خیلی نازن شما سوزن تینجن تشکر جان کمک بلندتر گپ ز برادر جان ما هم بدخشانیم ماشاءالله خوش آمدید شما ما هم طرفای بدخشان همون برادر که به قتلش آوردن برادرمونه بله دوستی عزیز متاسفم ما برای همون درآمدیم همین بچه ها میگن که ما با شمای ما الحمدلله مسلمانیم خیلی و خیلیم یگون تاش اینا مسلمانی نداره یگون تاش همه گپ دروغه که ما میخیزیم ما خیل میکنیم همه میترسن همه جونی خودش میترسن یگون چکان در کار خیلی نگفتین مسلمانی نیست چکان در کار شما امروز قدم مرد همین خیستانیه پجالستا همین نه گفتن نیو همین جوش بخیزه خیلی نه که در کنششتگی و بگه که برادر موی نزوره موی خیلی موی یک از بیا بگریزه رای گرفتن شا بکوه برادر جان برادر شما یک سال از شما صفا جان صفا یک سال از شما میپرسم خواهش میکنیم که همچنین که احترام با شما دارم یعنی همچنین یک شخص شما را احترام داشته باشین در سوال من جواب بدین شما تاریخ کدام انقلاب میدونین کدام انقلاب در دنیا شما تاریخش میدونین یک سال تنها همین را بگین من تاریخ تاجیکستان میدونم که همین بخارا سمرقند و بخارا وقتی ده بوی دولت بود همه بوی جهان در همین سمرقند و بخارا بود همین سودا همین سمرقند و بخارا همه برآمده توجیکو لیکن یک گپ درسته این شال که پوتی اون زمانی که خود میگوید حتی زمانی همون تیمرلنگ هم بعد تیمرلنگ هم وقتی اسماعیل سامونی بله یکی از منطقه های بای دنیا بودن من درباره ریولوسیا میگم از دلم میگم همین ریولوسیا یعنی مردم ما امروز خود قبول کردی خیلی از سوال جواب نگفتی این مثلا مردم ما در یک حالت شوک ویسستانی هستند میدونی خودت همین گپا همینجا یک برادر که شبکت از سرش داشت اومد طرف ما گفت که
مردم دیگه منطقه تاجیکستان دیگه اون مثل 30 سال پیش نیست که مثلا جمع باشن در جای مسجد یک دیگ یک چی بغیر زمین تو یک مرده دیگه مردم به همدیگر جمع نمیآیند. از این مردمی که دوام 30 سال شد رحمان با پروپاگاندا این مردم از بین برده ایستاده است. باز اگر بیاین این گپا را بگین مردم دلشون را سرد کنیم باز کاری بد است. ما نه همی 2-3 سال میشوه که بیشتر مردم تماشا دارن. همین گوش که برادر عزیز مخالفین وقتی که ما مبارزه بردیم مثلا در زیلا و در دیگر جاها در اوج زیاده از 100 نفر ما را گوش میکرد از صبح از سحر تا بگوی را گپ میزدیم برای همین مردم. اما امروز بیشتر مردم ما را تماشا میکنن امورها را دیگر فکر عقیده ما را شما را هم کم وقت در کارای هر یک نفر به احساس خودش بیاید بگه که این انقلاب کی میشه این انقلاب کی میشه این چرا طرفداری نمیکنن. مردم طرفداری میکنه همین احساس مردم که طرفدار باشه همین میگن که هزاران چی میگن همون دیل میگن که دیل به دست آور که حج اکبر است از هزاران کعبه یک دیل بهتر است. همین یک دیل نه هزارها دیل امروز با شما هستند. همین دیل ها کم هستند یا که شما به چیزی معنوی باور ندارین یعنی شما شخصیت نه گوش کن برادر دل من شما دونم لیکن دل یافتن لیکن بعضی امی توجیکو پرتر شما بینم کو برای دوستون دل نه پریبت میکنن نه برای در همین مسکوه چند مردم توجیک دیدگیم که همین خطیش کار میره میگه برادر نمی جام قسم میتی چند میگه نمی قسم میتیان کار کو وقتی پولگیری دوام میگیره 20,000 تو ده 8,000 میتیا نمیگه که همین برادر مهنت کرد خیلی 20,000 شا نگیرم و 10,000 شا بگیرم و دیگرش این هم زندگی داره لیکن همون برای پول جان میتیا و پول نمیتیا. میدونی به خاطر چی دوستی عزیز؟ میدونی به خاطر چی؟ به خاطر که ملت در دوام 30-40 سال اخیر اصلا همی تربیه معنوی دیدگی نیست. میفهمی معنوی چیه؟ هم معنوی را میفهمی شما معناش برادر عزیز؟ نه نمیفهمی معنوی را؟ نه من پروست برای همین میگم که وقتی پیغمبر خدا مادر ما را یکم گرفت تا خودش 14 سال کلام بوده بای بودم خیلی بله. لیکن مادر امو که گرفتش همه بایگریش برای خداوند داد. نگفت که این بایگری من 20 سال جمع کردم یا 30 سال جمع کردگیم حیمانه برای فرزندانم میمونم نگفتم خیلی که برای خدا جان سرسپاری. لیکن وقتی که 93 و 90 چند پرتر توجیه همین مورا شیعه میگن و مورا میگن شما رقص میکنین سویت من همیجا بودم که همین مردم کبلا بود همین مردم غیر مرا پریکول میکنه شما توی میکنین بعد سویت هم میکشین دخترها را میقپین و خیلیش میکنین همین بولوشون میبروین این خیلیش هم میکنه. ما گفتم من مودم خیلی نیست بمونده گپ زنه خواهش میکنم این نوارا بشو در کوریا خواهش میکنم مونده همین برادر گپ زنه ده بعدم خیلی میگفتمش برادر مودم خیلی نیست لیکن همین نستیهشی همین تویای کلوب میبینی با خدا که همون رقص برادر عزیز بیاین درباره کلوب چی نگذاریم اولی بیست برادر عزیز بیست ما دارو نمیگم پس همین مردمی توجی که همین مردمی خودمونه گپ میزنم نمیگن که یک بار دعواینا خودت نگاه کنه بعد یک از دیگر را بخوان این گپت 100% برادر عزیز گوش که برادر عزیز گوش کن خواهش میکنم در اینجا بگذارین در گپ بزنم که برادر من یک دو صحبتش بگم. اول اینکه اگر که شما همین جغرافیای تاجیکستان رو بدونین همیشه کوشش کردن که مردم کوهان زمین مردم کوهستان با دیگر مردم تاجیکستان هم خیلیشون کردن که اینا همیشه همدیگر فهمی نداشته باشن. اول اینا چیکار کردن برادری عزیز؟ اینا اول این کار کردن که با پامیری خشتباری نکو این کار گناه است. اونا ای خیلن اونا بعدن اونا ای خیل ای گپا را همه ای گپای خودت میگم ای گپا را میگم اما امروز کار ما ای است که ما برای جامعه نشان بدیم که پامیری را یک نفر یک تاجیک دیگه مثل تو از دوشنبه است یا که از کلوب یا از هرم این خیلی ما مردم تربیت داریم و ما در همین کاری که آزی کرده ایستادیم پیروز شدیم ما هدف ما به هدف خود رسیده ایستادیم بله با خون شهیدا و با کدام نفری که بود کدام نفری که در راه آزادی
یک نفر که بیگناه قتلش کردن گلبودین مثلا سبب شد که همین تمام جوانای ما، تمام مردمی که ما را میشنه و گوش میکنه، اونا همین فکرای غلط از سرشون بیرون بکنن. چی فکرا را همون بازیای شوروی بود که در سر مردم بگذارن که مردم کوهستان با هم دیگر خوب نباشن. فهمیدی؟ این یا به خاطر چی بود؟ به خاطری که مردم به همدیگر دوست نشوند، اینا بتونن حکومت کنن. امروز ما گفته هستیم به همه برادرای تاجیکستانی که هر گپی دروغ ناشاینده که درباره برادرای پامیر میشنوین یا که شنویدین، یک بار تحقیق کنین، بشناسین این مردم. ما دعوت کردیم که مردم غرب مردم کلاب بشناسه، مردم کلاب مردم غرب بشناسه، مردم پامیر مردم غرب بشناسه، مردم کلاب مردم پامیر بشناسه. ما مقصد هدف ما همین دوستی عزیز که امروز در یک جامعه گرد بیاییم که در او گرد هر کس همدیگرش بشناسه. چی مشکلاتی که در جامعه ما سر زد از همون سالهای اول همین بود که ما با همدیگر فهمیش نداشتیم. امروز مثلا ما درباره شیرینشاه شاه تیمور گپ میزنیم، یگانه انسانی که واقعا سبب شده که تاجیکستان همچین یک کشور در خریطه پیدا شده با قلم خود. مثال اکثر مردم ما نمیدونن که همون آدم ای پامیره. مثالت گفته ایستم، مثالت میگم برادر عزیز، مثالت گفته ایستم که بفهمی که تا چی درجه پروپاگاندای جهانی از آن جمله از همدیگر دور کردن یک ملت حکومت کردن، حکومت دیکتاتوری بود. این پروپاگاندا خیلی پروپاگاندا بالاه و این پروپاگاندا هر روز داره روی خودش ادامه داده است. از دوستی عزیز نه من میدونم، من پرسته میدونید برای چی شما همون بعضیش هم میگن چوپلوس کن. همین سالای 2000 مثل سالای 90 چند اومدگی خونه رفتگی نیستن، نمیدونن در تاجیکستان چی گپای چی شیدگی چی ای، لیکن همون پشتی وطن نه پشتی ممالی را میگیرن که بعضی همی یک جوره کلابی دارن میگه ای خدمانه من بیسته. میگم خوخه ای خدت باشد تو یک بار تاجیکستان بره وضعیت تاجیکستان بفهم همون چیه بفهم بیام بعد بگو که میلی تای من بیسته آخر. من این چی نمیگم مثال همون ممالی من بیسته این چی نمیگم، لیکن یک وضعیت بکنه که یک دعوا دوی کنه که یک اون چی کنه که مردم مثال هم خیلی غریب نشوند، مردم در غریبی نمرن. بعضی توجیکا میگن که تینجی زندگی ساده همه خوشروی همه ساده تاجیکستان تینجی سری و پریه آخر میگم همی جا هر وقت همی مرده روی کرده استن، همون جنگ صبح نمیشوه. آخر تو اوچه خط نغز میبینی یک از دیگرم میکشن که اوچهش دوجا میسوزه برای دختر، تو دل همون را نداری. تو خط مسلمان میگی برادر تا همون برادر مسلمان تا همجا میکشن روی میکنن و مسلمان نیست، مادر پدر مادر ندارن که دلشون میسوزه برای همونو. خاک یکنیم تا شما یفته استین در همونجا دگروش در بدر و بیخونه در این مسکبه پتیم پولی شونه نیفته استن که همون پتیم پولی برای همون پتیم پولی شونه نمیوان میبرن یک 4 ماه دست پیت پریو محکم میگن 5 ماه میگن 1 سال باید توجیک 1 سال 2 سال میشتد در همین سپیس پریوم بیچوره هیچ کس نیست که یاردمش کنه. همین مردم پامیر خداوند همی چه خیلی است که و همدیگر مثال یک قشلاق هم دیگر هم میفهمن خیشته بوری سراز سو مجمع میکن رویشون میکنه پرترش همون وزبیک و قرغز و قرغز و خیاکوز رو نه وزبیک و توجیک در همون سپیس پریوم 1 سال 2 سال شیشتگیان همونا مسلمانن نیوی چی ندارن و که بعد خداوند دیگه خش کرده زبون دیگه دودهش اون مسلمان صبح نمیشه و که شما هم برای او دعا کنین که وای هم سپیتریون ببرن و فرزند دارن مادر دارن که در همون چی هم خیلی مثال بعضی توجیکو شیشتگیان یه همین توجیک یک از خود چقپی تمام یک چلای اطلاعیه که در دستش زد دیگه میگه دمی تو جهان خیلی چای نمیگه که پگه یک کور برای خیلی هم خیلی میشوه، لیکن توجیک برای همین بلند نمیشوه. همین برای همین خیشته بربوزی کنن در همون تاجیکستان خیشته بربوزی کنن و هم دیگه همین خیشش یک گنرال خیشش جیانش همون در نچلنک زستاو قشلاق ما هیچ چی را برای همون سرحد و یگون چی نمیداند. حتی مردم جنگ داره که شما سرحد نگردین. آخر میگنش که و قانون همون سرحد
ما در درون سرحدیم، ما باید همه جو بگردیم. ما در چی نیست حقوقی مثل محکم کنی راه نیست، ما باید در درون سرحد بگردیم. تو باید بگیری همه مردم محکم میکنی یا میپرونی. با سر همون گپ خیلی که تقای من گنرالای مرا مونده حیمان های گذسته و انا با همون توجیک هم بعد خیلی توجیک میخیزه. یک آدمی که بفهمد قانون بفهم بخونه و یگون چی که ولست بشیند توجیکستان 1 سال ده میخیزه. لیکن که همتری اگر یا انشاءالله میشه با امید ناامیدی میگن ناامیدی گناه های، ناامیدی گناه های برادری عزیز. خیلی ناامیدی کنی نگنی مبارزه ما چی فایده داره؟ ناامیدی نباشین، ناامید نباشین. انشاءالله شرینر میخیزیم، انشاءالله میخیزیم. امروز نسل تربیه میکنیم. این 1 سال از خودت 3 سال پیش این برنامه مثل این برنامه ما بودن؟ نه گپ تو توری نه بودن. امروز هستن. امروز دیدم مثلا این امروز من یک برادر از دیگه منطقه، تو برادرم از بدخشان، این اینجا موندم. هر گپ فکرت اومد گفتی، بعضی گپا هم گفتی که مثلا دلخراش بودن، اما از احساسات ما پایون آوردم، گوشت کردم. همین خیلی شغل ما جامعه را درست میکنیم، میسازیم که جامعه برای هر یک کسش باشه. بله اون جوانایی که امروز در محبس های موقتی هستند به خاطر که میخوان اونها رو دیپورت کنن از مسکو به تاجیکستان، اونها در حالت بد هستند. بله اما شما دیدین که یک نفر حامی مهاجران بود، بردن زندانش کردن. این رحمان و فتا هر نفری که نفهمه در بدنش، در خونش، در استخوانش احساس نکنه که همین رحمانوف برای همه همین ملت بد است، حالت ما بد شدن میگیره. وقتی که همه همین ملت عذاب دید، فهمید که همین رحمانوف تمام همین رحمانوف برای گم شوه، این همین ملت کشور آباد میشوه. این همین چیزا که اگر هر یک کدوم ما و شما فهمیدیم، ما آبادیم. برادر عمر یکون گپ داشتین؟ فرمایین صفا. پروست همین تاجیکستان در دست روسیه چه خیلیش میبورم میکنه. دولت آذربایجان پرزیدنت شونا گفت که من مردم تایجه سر میکنم. پرزیدنت آذربایجان گفت که همش رای کن، من همش قبول میکنم. لیکن و ولسپیت رایشون کن آذربایجان من قبولشون میکنم. حاضر که یگون آذربایجان محکم میکنن سپیت پریمونده، یگون چیش میکنن نمیکنن، اونا گشته هستن. لیکن میگو همه آذربایجانو باید اینجا نه. آذربایجان اینجا هسته که کورگر سترویکا کور میکنه بیچوره هسته میگه دیگه. لیکن غمشون نمیتین که دولتشون ای پشتشون خیستگیه، یک آدمی خوندگی موندگی در بولوشون. نه گپ شما درسته. گپ شما یک چیز ما باید بخونم در همینجا دوستی عزیز، با صحبت دوام میتیم. التماس بخونین در افیر اکای منوچهر امروز در مکتب میانه در پیش سیرک مکتب بچه ها جنگ کردن، پیش میلیتسی همش برده 1000 سومونی شتراف کده. حتی آدمایی در جنگ خلاصگر بودن حتی هم آدمایی که در جنگ خلاصگر بودن هم 1000 سومونی شترافشون نوشتن. خوب این تا چی قدر راست است یا که تا چی قدر واقعیت داره فردا انشالله در باره میفهمیم. برادر صفا خوش آمدین شما و همه دوستان و همه مهاجران عزیزی که در اینجا تماشا دارین. متاسفانه باید به هر یک کدوم شما خبر بدیم که من برنامه را به انجام میرسونم. حالی پیش از اینکه تلفن تا خاموش کنی دوستی عزیزی که تماشا داری، یک 2 دقیقه گوش کن، بعد انشالله تلفن تا خاموش که برای خواب تا بزن. اولش این که تشکر میگم که در برنامه سوگند به قلم داخل شدین دوستای عزیز. به همه تشکر میگم، به همه میگم که خوش آمدین. واقعا امروز خیلی خدمت کردین، خیلی کوشش کردین. من یک فرزند ملت منوچهر کوهستانی، نوارای من که در یوتیوب هستن تماشا کنین، برنامه ها ما بفهمین، عقیده ما بفهمین و تشکر میگم به تک تک شما که لایک گذاشتین، باز پخش کردین و توانستیم که افیر تا جایی بیاریم که هر یک نفر در اینجا سخن دل خودش بگه، یک چیزی آموزنده باشه، یک شب یک بیگاه خوبی داشته باشیم. و در دوام این 5 ساعت و 25 دقیقه من با شما یک بیگاه خوب، یک شام خوبی داشتم، صحبت کردیم و کسی را ناراحت کرده باشم بخشش.
ما توانستیم که در این صحبت ها همدیگر فهم باشیم و همدیگر فهمی کردیم، همدیگر را احترام کردیم، به همدیگر دشنام نکردیم و نفرایی که در فیسبوک هم لایک گذاشتین، باز پخش کردین، تشکر به شما. واقعا میبینم وقتی خدمت های شما را باز هم احساسم بیشتر میشه. وقتی که میبینم که شما خدمت میکنین احساس میکنم که باز هم بیشتر با مردم صحبت کردن در کار، واقعا یک برنامه درست ریختن در کار که ملت به یک جای برسونه. دیگه قطعی رحمانوف نمیشه و برای همون ما ای پشتی برنامه ریزی میشیم. خوب، برای دوستای شخصی که در اینجا چند تا کامنتار یا نوشته بودن درباره ای که مدیراتورا یا این که دیگر نفرها مردم بند میکنن، خواهش میکنم که همه مردم محکم نکنین و مدیراتورای عزیز باز هم تشکر با خدمت شما، خدمت کرده ایستادین، هر یک نفرت خدمت میکنین، تشکر با شما. مثل همیشه شما در اینجا قریب 5 ساعت زیاد خدمت کردین، من با شما پول نمیدیم، خدا هم با شما برکت میدهد. شما اینو اختیارا میکنین و من هم خوشحال هستم از اینکه شما خدمت میکنین و با اون مدرانی که خدمت میکنن خواب نمیکنن، کوشش میکنن بعد کار خدمت بکنن. امروز هیچ کس فکر نکنه که این ملت همش مردگی است. این ملت همش مردگی نیست. این ملت زیادش زنده است، زناش زنده است، مرداش زنده هستند. سیاست دوام داره، بازی‌های سیاسی دوام دارن. هیچ جا نمردیم، هیچ جا نرفتیم. هم خیلی یک چیز موندگی که رحمان و فای کشور اوسو بریم، بعد انشالله تاجیکتی دیده سیاست جهانی. امید دارم روز شب که ما از منبرهای بزرگ با تمام دنیا صحبت کنیم، ما از اون منبرها صحبت داشته باشیم، در اونجا نام کشور ما همشه یک کشور پیشرفته گرفته شود. امید داریم که در اونجا ما و شما احترام شویم. امید داریم که هر یک نفری که از تاجیکستان به خارج می رود و پاسپورت تاجیکیش را نشان می دهد با او احترام کرده شود. امید دارم که روز تولد فرزند خود را در خانه ببینی و روز کلان شدن و خنده های فرزندت را در خانه ببینی. همین امید رو من برای هر یک این فرد این ملت دارم، از زن تا مرد، یعنی همه شهروندان تاجیکستان. من امید دارم که شما در آینده نزدیک از این ظلم نجات خواهید یافت و امید نیز دارم که هر نفرید که در سفر هستین به خانه خود برسین و با عائله خود، با دوستان و نزدیکان و خویشتبار خود یک جای بنشینید و در آنجا با همدیگر شب و روزهای خوبی داشته باشید. و یک تعلیم دیگر، یک چیز دیگر برای شما بگم دوستای عزیز، یک چیز دیگر برای شما بسیار چیزی مهم است که واقعا اشکاور است. ما وقتی که خورد بودیم، کودک بودیم، در ما خیلی زیاد کتابخوانی میشد، در مسجدها کتاب میخوندن، سمک عیار میخوندن، دیگه نمیفهم یک چیز دیگه، یک تاریخ، یک قصه میخوندن. همین چیزا حاضر در همین نسلی همین حاضر نیست. کوشش بکنین که همین چیزا را پیاده کنین، کتاب بخونین با کودکاتو، درس بخونین با کودکاتو، یک تربیه درست بتین برای فرزنداتون که در آینده آنها هم خدمتگاری ما باشن، هم خدمتگاری ملت و هم خدمتگاری هر یک فرد این ملت. ما یعنی ملت، پدر و مادر. امروز جهان ظلم، از آن جمله ماشین ظلمی که رحمانوف کلیدای رحمانوف در دستش هستند، یا اینکه کلیدای اون ماشین ظلم در دست رحمانوف هستند، هر روز ظلم خود زیادتر میکند و این هم یک واقعی ناگواری نیست. این هر یک دیکتاتور پیش از رفتنش ظلمش دوچند میشود و این هم خودشان هم احساس کرده ایستادن. هر نصیحتی که به شما میکنم همی از دوی عزیز، نصیحت میکنم به اون معنی که خودم کار نکنم. من کمی کم هر روز 4 ساعت در کتاب خوانی یا گوش کردن میگذارم، کمی کم هر روز. یعنی در زندگی من معمولی شده و برای هر یک قدم شما نصیحت میکنم که شما نیز فرزندان خود تربیت کنین که همون اینتلیجنسش رو باز شوه که در آینده بتوانند واقعا فخر پدر و مادر باشن. از آنی که در نصف شب زیاده از 400 نفر تماشا دارین، به همه شما بردباری و روزهای خوب و روزهای پرخنده و روزهایی که در آنجا شما یک شام خوشبخت باشید و با رفیقان و دوستان خود صحبت بکنید و از این غریبی که دیگر احساس میکنه نفر که
آخر نداره. از این غریبی همه ما و شما را خداوند نجات بده. فرزندای پرشکسته تاجیکستان همه ما یک احساس داریم، احساس دوری از وطن، احساس غربت، احساس او که اگر روزی خداوند بیاره که ما و شما در این دنیا نباشیم، آیا حداقل همین مرده ما کشور ما را میدیده باشد. بسیار از جوانای ما جان خود در غریبی دادن، اما وطن ندیدن، خنده مادر ندیدن، خنده کودک ندیدن. و هر یک از ما و شما را میتوانیم یکی از همون جوانایی که به امید خود نرسیدن باشیم. برای به امید رسیدن، برای اینکه هر فرد این ملت خنده بکند، من خنده بکنم، شما خنده بکنید، برادر شما خنده بکند، یگانه راه وجود دارد. راه مبارزه و از بین بردن ظلم و گرفتن بیرق زندگی در دست شخصی مردم. خدا حافظ، موفق باشید همیشه.